يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة، لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، فتظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة، لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون، لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به، حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. خالف هواك وجاهد النفس التي بالسوء تأمر والهوى أغواك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاتر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك،
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين يا رب العالمين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران موحد و خواهران موحده، الله سبحانه و تعالی همه شما را در طول زندگی سرفراز و کامیاب بگرداند. به لطف مرحمت الله سبحانه و تعالی باز هم در خدمت شما قرار داریم. الله سبحانه و تعالی اعمال ما و شما را خالص بگرداند، گفتار ما را طبق کلامش و طبق سنت رسولش صلی الله علیه وسلم عیار بگردانه و از خطاهای ما الله سبحانه و تعالی بیگذره. و هدف ما امیست که دوستای گرامی، بعضی تناقضاتی که در بین برادرها ایجاد شده و میخواهیم که امور اصلاح بسازیم. هدف ما این است که الله نخواسته ما طرف را حقیر بشماریم یا توهین و تحقیر بکنیم. هدف ما روشنگری است. هدف ما این است که آن چیزی که الله و رسولش بازگو کرده او را برای شما بآگاهانیم. هدف ما این است. هدف ما این است که الله نخواسته که ما مثل قبلا که عرض کردم در درسای قبلی، مثل قشتگیری نیست که فلانی را بخوابان و فلانی را بخیزان. به این شکل نیست. دوستای گرامی، دوستای محترم، بسیار زیاد ما و شما مخیر باشیم در اعمالمان. الله سبحانه و تعالی ما و شما را میبینه با علمی، سبحان الله با علمش ما و شما را میبینه و این دو ملائکه اعمال خوب و بد ما و شما را نوشته میکنه و ما مسئول هستیم در روز قیامت در نزد الله سبحانه و تعالی. ما مسئول هستیم. الحمدلله امون قدری که شما هم ترس و بیم داریم، من ترس و بیم دارم، در حضور الله سبحانه و تعالی رفتنی هستیم. الله نخواسته که تابع نفسمان شویم. اگر تکبر و غرور و کبر ما را فرا بگیره هلاک میشیم، در بدر میشیم. قسمی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مهربانی میکنه: من کان فی قلبه من ذره کبر حرمه الله الجنه. کسی که در قلبش یک ذره کبر موجود باشه، وجود داشته باشه، جنت بر از او حرام هست. سبحان الله. برادران محترم، بسیار متوجه باشین در این مسائل دینی، خصوصا در مسائل عقیدتی که خیلی مهم است. در روز قیامت عقیده ما دیده میشه. الله سبحانه و تعالی میبینه که می بندیم در عقیدیش در این دنیا راسخ بوده نبوده، عقیده سالم داره یا نداره. عقیده ما سنجیده میشه. از کافر و منافق و دوجه خود در میزان حسرات در میدان حشر خود طول نمیشه. اونا خود مستقیم میره به طرف جهنم. اما اعمال من و توی مسلمان طول میشه. اعمال من و تو در ترازوی میزان گذاشته میشه که حسنات ما بیشتر است و سیئات ما بیشتر است. این چیزا مورد نظر گرفته میشه. هدف ما اینمی است که ما بتانیم بعضی تناقضایی که وجود داره، بعضی شبه هایی که وجود داره، ما او را چه کنیم؟ او را برطرف بسازیم. هدف ما این است. شما سعی کنین 1.7 میلیارد مسلمان هایی که در کره زمین زندگی میکنن، اگر بگیریم کل اونها را بگوییم که اینا در تمام موارد، چی در احکام باشه چی در عقیده باشه، با اونا ما عذر قائل شیم و بگوییم که فلانی معذور است، حجت را براش اتمام بکنیم. قبول کنیم که 10,000 سال دیگه ما کار داریم، 10,000 سال دیگه هم کار داریم که 10,000 پیغمبر بیاید باز به 7 میلیارد نفوسی که در کره زمین است با اونا تک دین بیان بکنن. دوستای گرامی، اتمام حجت شده، دین بر تمام جهانیان رسیده، احمد و محمود شنیده. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه، از مدینه، از طائف بیرون نرفته. فقط در جنگ تبوک، آخرین غزوه رسول الله صلی الله علیه و سلم است که بیرون برآمد، در غزوه تبوک رفتن. از مدینه امپراتوری اسلام را شروع کردن، در مدینه خلافت اسلام را شروع کردن. از مدینه سبحان الله در اوج اسلام را بر شرق و غرب رساندن.
سبحان الله. بر امپراتوری کسرا نامه نوشت، با کسرا با امپراتوری بیزانس نامه نوشت، در اسکندریه در اوج نامه نوشت، در 19 پادشاه های دنیا نامه نوشت که من محمد رسول الله هستم صلی الله علیه وسلم، که به خاطر راهنمود بشریت آمده. متوجه باشین، یعنی به اونها واجب است که اونها پیگیری بکنن، اونها باید دنبالش بگردن تا بتونن حق را دنبال بکنن. وظیفه اوناست که دنبال حق بگردن. این نیست که رسول الله برون دروازه کسرا رو بزن، او کسرا متوجه باش، او فلان متوجه باش، او هرقل متوجه باش و امثال از مطابق از دوستای گرامی، از عمر دین 1400 سال کم و بیش میگذرم، در تمام جا دین رسیده، نام محمد صلی الله علیه وسلم را شنیده و با اونا ضروری است که دنبال حقیقت و دنبال احکام الهی بگردن که در این رابطه ای که رسول الله آمده برای ما چی میگوید و چی را بازگو میکند. وظیفه اونا است. دوستای گرامی، امروز که رسول الله در بین ما نیست، ما من حیث امتش کنتم خیر امت اخرجت للناس، که الحمدلله عمر بن الخطاب، ابوبکر صدیق، سیدنا عثمان، سیدنا علی، معاویه رضوان الله تعالی اجمعین و تمام خلفای راشدین و تمام خلفای اسلام دین را بر تمام دنیا انتشار دادن. سبحان الله، شرق و غرب را فتح کردن، تمام جا دین را شنید که برام اسلام یک دین آمده، یک پیامبر آمده. دوستای گرامی، ولیکن کسی که در داخل اسلام شده کلمه توحید را بر زبان جاری کرده و این شخص میره با یک کفر خود داخل میسازه، در کفر اکبر و در شرک اکبر. در اینجا او شخص میره یا از قبر استغاثه میجویه یا میره او از یک قبر مدد میخواید، او سجده میکنه. این ظاهرا ما او را مشرک میدانیم، چرا که فعل مشرک در وجودش است، فعل شرک در وجودش است، و چرا که امین نیت را کرده و رفته بالای قبر سجده غیر الله کرده. این ظاهری از او چی است؟ او را ما میتونیم ظاهریش بگوییم که مشرک است، ولو هر کسی، ولو که در داخل اسلام شده، ولو که کلمه شهادتین 10 بار به زبان تکرار کرده و فعل انجام داده. چرا که مشرک، کلمه مشرک بالاش اطلاق میشه، کلمه کفر بالاش اطلاق میشه. حالا تو را چی نام میگذاری؟ قبر پرست نام میگذاری، یا که آفتاب پرست، یا مثلا چی نام میگذاری بالای از؟ و تو بشینید بالا جنگ جنگ کنی که بیا که جمع بالات حجت قائم کنم، بعد دکلت با سوتا دکلت میزنم. نه، به این شکل نیست. یعنی ما ظاهری از او را ما میبینیم که همین عمل شرک را انجام داده و اسم شرک را به او میبریم و بقیشه در آخرت معاملش با الله سبحانه و تعالی است. بر صورت الله سبحانه و تعالی توفیق عمل برای ما نصیب بکنه و ما را در راستای دین مبین اسلام رهیاب بکنه. مهمان امشب ما برادر بزرگوار ابو محمد المدنی حفظه الله، الله عزوجل عمر طولانی به اینها عطا بکنه که وقت خود را به خاطر من و شما صرف میکنه و چندین ساعت در اینجا میشینن صحبت میکنن. دوستایی که موافقین هست و دوستایی که مخالفین هستن متوجه باشین که در کومنتار یک دیگر خود را به حرفای زشت و یا به حرفای رکیک یک دیگر خود را نعوذ بالله دشنام نتین، یک دیگر خود را بدرد نگویین. این در اسلام من است. کسی که قرآن را و سنت را قبول کرد، برش ابلاغ شد، بر از او دیگه ضروری است که باید عمل بکنه، بر از او ضروری است که عمل بکنه، بر از او واجب است. این ما بیان میکنیم، کسایی که میشنون، سامعینی که هستن، برای شما واجب است که عمل بکنید. و یا که میبینید که بعضی تناقضاتی که وجود داره شما تحقیق بکنین، ببینید که اگر حرف ما مطابق قرآن و سنت نباشه او را کنار بگذارید، او را کنار بگذارید. اون چیزی که مطابق قرآن و سنت است او را بگیرید. این هدف ما اینه است که ما بتانیم که یک راه حل را پیدا بکنیم، اما اصل و اساسی که قرآن و سنت و اجماع سلف بنیان گذاشته او را خدمت شما تقدیم بکنیم. موضوع برنامه ما عذر به جهل از دیدگاه قرآن، سنت و اجماع سلف است. گوش شنوا داشته باشین و کوشش بکنین دوستای گرامی بعد از درس سوالاتی داشته باشین. انشالله ما در خدمت هستیم، چه در تکست نوشته میکنین و چه بالا میین. از برادرای تاجیکستانی ما الله جفتشون بکنن در مسکو یا در تاجیکستان جایست، اونا به زبان لاتین نوشته کردن نمیتونن و به زبان فارسی نوشته کردن نمیتونن، اما را ما انشالله از این بعد کوشش میکنیم که به زبان او را در روی اسکرین بیارم، چرا خود شیخ و زبان روسی را میفهمه
ما نیم پنیماج پروسکی چوچو پنیمایم گفتی بعضی دوستا، اما ما خط روسی را خوانده نمیتونم، روسی را نمیفهمم. انشالله بعدا من روی اسکرین میارم، شیخ را مطالعه بکنن و یک از برادرایی که روسی را میفهمن میتونن که بعد از اتمام درس بالا بیاین با ما همکار شون و سوالاتی که میکنن او را بخوانن و برای شیخ بیان بکنن و اونا جوابشان را بده. و دوستای بزرگوار، نهایتا الله سبحانه و تعالی شما را در حفظ پناه خود داشته باشه. الله عزوجل توفیق عمل نصیب بکنه. از شما خواهشم اینمی است که از تکس های بیجای خودداری بکنین، درس را گوش فرمیتیم تا بتانیم که مفهوم خوب از این درس حاصل کرده بتانیم و در زندگی خود عملی بکنیم. از شیخ ابو محمد المدنی تقاضا میکنیم که بیاین و درس را شروع بکنن. ما مایک را میتونم به خدمت شیخ ابو محمد المدنی. حفظك الله اخي الكريم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا. شیخ بزرگوار، صدا را ما نداریم. صدا نیست. اگر دوباره خب تا وقتی که صدا را جور میکنن برادران محترم، انشاءالله که صحبت بنده را شنیدین. خب و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. کم اینجا مشکلی اینترنتی به وجود آمد، والله اعلم، اصلا اینجا نشد. الله یستون شیخ عزیز، بارک الله فیکم. بازم کوشش بکنید که صداتان کمی بلند باشه، بهتر است که بازم این خوب است، منتها فهمیده میشه، منتها صدا کمی پخشتر است. این تمام ان شاء الله کوشش میکنیم که و قبل از اینکه شیخ درس را شروع بکنه از تمام برادران محترم خواهش میکنیم که در اینجا میدان بوسکشی نیست، لطفا آداب را رعایت بکنین. دوستایی که سوال میکنن بیاید بالا. در مورد احزاب، مسائل سیاسی این چیزا را دخیل نسازین، بیاین در مسائل عقیدتی سوال بکنین، ما این مشکل را حل بکنیم و مسائل بگذارین در کنار. انشالله اگر فرصت بود، اگر وقت بود، انشالله ما میتونیم که راجع به با موضوعات سیاسی یک برنامه بگیریم باذن الله سبحانه و تعالی، میتونیم بالایش بحث بکنیم. اما لطفا مسائل عقیدتی است. از تمام برادران خواهش میکنیم که وقتی که سوال میکنن راجع به این موضوعی که ما امشب گذاشتیم راجع به این موضوع صحبت کنن، بهتر خواهد بود. من مایک را خدمت دوست گرامی میگذارم. من خیلی پایین میشم. شیخ مدنی شما شروع بکنید. الان میبینید صفحه من صفحه کتاب رو نشون میده؟ بله صفحه کتاب را نشان میده. بله صفحه را نشان میده. خیلی عالی است. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران موحده، وفقكم الله بكل خير. الله شما را موفق بکند به همه خیر که بهترین خیر و بزرگترین خیر این توحید است و شما را از همه بدی ها نگه بدارد که بدترین و سختترین بدترین چیزها و ظلم اکبر و بزرگترین چیزی که الله سبحانه و تعالی از اون ما را برحذر داشته این شرک است. امروز باذن الله سبحانه و تعالی من به شما به طریق اهل سنت و الجماعت و حجت گرفتن اهل سنت و الجماعت اثبات می نمایم که جهل در شرک اکبر عذر نیست. حجت های ما از میثاق است، دوما از عقل است، سوما از فطرت است، چهارما از قرآن است، پنجما از سنت است، ششما از سخنهای سلف صالح و از چهار مذهب است و هفتما اجماع دهها از علما از مرور زمان است و بالاخره در آخرش اگر که الله سبحانه و تعالی فرصت داد جواب به شبهات ضعیفی این
مرجعه های عصر است. از سخنهای علمایی که اونها آوردند از امام شافعی، ابن العربی القاضی، المالکی، یا که ابن حزم، یا که شیخ محمد بن عبدالبر رحمهم الله جمیعا. پس شروع میکنیم. برادران عزیزم و خواهران بزرگوارم، البته میثاق که الله سبحانه و تعالی در سوره اعراف آیه 172 ذکر کرده است، این دلالت میکند که مردم باید یگانگی الله را بدانند. مقدمتا میگوییم که ما میثاق را همچون حجت به عذاب کشیدن مردم ذکر نمیکنیم. یعنی ما نمیگوییم که این آیت میثاق حجت است که به همین حجت مردم به جهنم میروند. نه، ما میگوییم که همین میثاق دلالت به توحید میکند. الله مردم را بیهوده ترکشان نکرده. مرجعه هایی که آیت میثاق را قبول ندارند به اونها میگوییم که این آیت را شما چی میگویید؟ حکمش را آیا منسوخ میدانید یا که تلاوتش ثابت است و حکمش را قبول ندارید؟ یا که مثل اهل سنت در جماعت میگوید که این آیت ثابت است، تلاوتش و حکمش منسوخ نیست، پس این آیتی واضح است و آشکار است و از محکمات است که به من شما بیان میکند که الله به همه مردم در میثاق توحید را بیان کرد. بارک الله فیکم. در سوره اعراف آیه 172 الله میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذ اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم ذریتهم و اشهدهم على انفسهم الست بربکم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. أدلة ميثاق، علماء إن را حجية ميثاق و أدلة ميثاق گفتند. ميثاق عهد و پیمان، اقرار و شهادت دادن است. الله میگوید که زمانی که رب تو ای محمد صلی الله علیه وسلم از فرزندان آدم، از پشت آدم فرزندان آدم را بیرون کرد، ذریه همه فرزندان آدم را، و به اونها شهادت داد بر این که الستو بربکم، در اینجا استفهام تقریری است، یعنی من رب شما هستم. مردم هم همه اون فرزندان آدم از اول تا به آخر این سخن الله را شنیدند و با آواز و با صدا، خیلی که علمای اهل سنت میگند، گفتند بله شهیدنا، بله ما شهادت میدیم که ای الله تو رب ما هستی. خیلی که در تفسیر امام طبری و در تفسیر قرآن عظیم و در تفسیر بغوی و قرطبی آمده، در اینجا الله سبحانه و تعالی دو عهد گرفت. عهد اول این به توحید است. الله عهد گرفت به توحید که من رب شما یگانه هستم، این توحید است، و به ترک شرک، زیرا هر جایی که توحید ذکر شد در اونجا ترک شرک این ضرورتی یکی از صحت توحید است. بدون ترک شرک توحید به وجود نمیاد. و بعد از این عهد دوم بر همین عهد اول گرفت، یعنی به همین عهد اولی که شما توحید را عهد دادید که موحد میشوید و بعد از این مرا اقرار کردید و ترک شرک را وعده دادید که ترک میکنید، به همین شهادت بدید و اقرار بکنید و نشود که روز قیامت بیاید و بگوید که غافلین. یعنی مشرکین هم در روز قیامت دو حجت داشتند، میرفتند میگفتند که یا غافل بودیم یا که میگفتند که ما مقلد بودیم. او تقولوا انما اشرک اباؤنا، پدرهای ما مشرک شدند، ما به اونها پیروی کردیم. او افتهلكنا بما فعل المبطلون. پس در اینجا الله سبحانه و تعالی آشکار و واضح بیان کرده ایستاده است که این آیت دلالت میکند که همه مردم به اونها رسانیده شده است یگانگی الله. این حجت است بر این که مردم وقتی که شرک را کردند مخالف عهد و پیمان میثاق برآمدند، پس اسم شرک را میگیرند و اینها مشرک گفته میشوند. اما به حجت این آیت ما نمیگوییم که انسان‌های مشرک جاهل عذاب میکشند. این آیت حجت به عذاب انسان‌ها نه، حجت به اسم شرک دادن بر اونها است.
کسانی میگویند که به اونها عهد رسیدگی نیست، حجت رسیده نیست، میگویم که میثاق همین حجت است برای گرفتن اسم در تکفیر اسم. هر کسی که شرک را کرد مشرک است به انمین سوره اعراف و 172. اما چرا؟ به خاطر اینکه مخالف به میثاق، مخالف به عهد و پیمانش برآمده و این آیت محکم است و این آیت حجت است. مرجئه هایی که قبول ندارند این سخن را، پس این آیت را از قرآن بیکار کرده و اونها اعتقاد دارند که بعضی از آیات های قرآن فقط خونده می شود، اگرچه منسوخ تلاوتش یا که بگیم حکمش منسوخ نباشد هم عمل کرده نمی شود. اگر همچنین اعتقادی را کسی بکند البته این کفر است. و باید اعتقاد بکنیم که آیات هایی که منسوخ نشده است تلاوتش و حکمش منسوخ نشده است، پس این محکم است و عمل کرده می شود. البته هست آیات هایی که محکم نیست، متشابه است، اما این محکم است. بارک الله فیکم. پس در زیر این آیت حدیث های زیادی آمده است. خیلی که میبینید از ابن عباس پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره این میثاق حدیث های زیادی را گفتند. ببینید حدیث های صحیح است. چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره میثاق زیاد سخن کردند؟ به خاطر اینکه در حقیقت میثاق این تأثیر دارد در اسم. کسی که شرک را انجام داد پس مخالف به میثاق شده، مخالفت عهد و پیمان کرده و این انسان مشرک گفته می شود. اما به این آیت میثاق بار دیگر میگیم که ما کسی را نمیگوییم که به جهنم به حجت همین آیت می رود. بارک الله فیکم. زیرا مرجئه ها میگویند که این آیت را شما حجت میگیرید و میگویید که به سبب میثاق کسی به جهنم می رود. نه، هیچ کسی به حجت میثاق به جهنم نمی رود، زیرا که الله گفت و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. میثاق در جایش هست، عقل در جایش هست، فطرت هست، اما ما هیچ کسی را عذاب نمیدیم تا اینکه به او حجت نرسد. اما اسم شرک و اسم کفر را میگیرد. بارک الله فیکم. در تفسیرهایش ببینید حدیث های زیادی آمده. از سبب اینکه وقتی ما بارک الله فیکم به نهایت یعنی صحبت ها زیاد است، حجت ها زیاد است، مختصر میکنیم. این حجت اولی ما است. حجت دومی ما این عقل دلالت به توحید میکند. عقل دلالت به توحید میکند. البته من حالا در مسئله عقل بروی لپتوپ به صفحه به شما صفحه رو برآورده نمیتوانم، زیرا که در علاهیده هست. در مسئله عقل ببینید، ما وقتی که میگوییم که عقل دلالت به توحید میکند و دلالت به ترک شرک و بدی شرک میکند، مرجئه ها میگویند که این حجتگیری معتزله ها هست. ما میگوییم که خابوا و خسروا. بار دیگر جهالت خود را نشان دادید. مسئله تقبیح و تحسین العقلی را ذکر میکنند. بله، در این مسئله معتزله ها هم صحبت کرده است، اما بدانید که اشعری و این ماتریدی ها هم صحبت کرده اند و بدانید که اهل سنت هم صحبت کرده اند. در مسئله عقل آیا یک چیز را بد بودنش را میفهمد یا نمیفهمد؟ آیا به عقل ما میتوانیم بگوییم که عقل دلالت به توحید میکرد پیش از آمدن رسول الله هم، یا که به بد بودن شرک میکرد، یا نمیتوانیم؟ سه مذهب وجود دارد. مذهب معتزله ها غلو کردند. معتزله ها، خوارج ها غلو کردند و گفتند که اصل عقل دلالت میکند و بر بالای دلالت کردنش هم بر چی میکند؟ به سبب عقل آدم ها به جهنم میروند. انا این است مذهب معتزله. مذهب معتزله مثل مذهب اهل سنت نیست. یک چیز را از بالای اهل سنت زیاد کرده. معتزله ها میگوید که همون عقل دلالت میکند به بد بودن شرک و به خوب بودن توحید. عقل باید فهمد که توحید الله یگانه است و به همین عقل انسان باید یکتاپرست باشد و کسی که به او حجت نرسیده است، به همون عقلش حجت نرسیده باشد هم جهنمی می شود. این سخنی معتزله ها است. مذهب معتزله ها بدون رسیدن حجت، بدون رسیدن قرآن و سنت و رسول، ابلاغ حجت، انسان را جهنمی میگویند و این مخالف قرآن است، مخالف سنت است
و این نمودی ما مذهب را مذهب معتزله میگوییم و این نمودی حجت گرفتن رو غلو میگوییم. غلو در عقل است، یعنی به سبب حجت بودن عقل جهنم رو هم اینها واجب میدانند. مذهب دوم مذهب اشعری و ماتریدی است که اصلا عقل رو انکار میکنند در همین تحسین و تقبیح. حالا که مذهب اشعری ها کلامی هست، عقل رو پیش میدانند، اما در باب تحسین و تقبیح اشعری ها و ماتریدی ها بارک الله فیکم میگویند که هر کاری که انسان میکند بد بودن او نیک بودن او بعد از قرآن و سنت فهمیده می شود. پیش از آمدن رسول هیچ چیز را بد گفته یا نیک گفته نمیتوانیم. به سبب چی؟ اشعری ها و ماتریدی ها اینها جبری هستند، در باب تقدیر جبری هستند. از همین جهت میگویند که هر کس هر کار را کرد مجبور است، ثواب و گناه به بالای او داده نمی شود. پس بالکل عقل را انکار کردن این مذهبی اشعری ها هست. ای مرجئه ها، مرجئه هایی که عقل را شما در تحسین و تقبیح بالکل انکار میکنید و به مذهبی معتزله نسبت میدید، دانید که نه مذهبی معتزله را شناختید، نه مذهبی اشعری را شناختید و نه مذهبی اهل سنت را. زیرا که مذهبی سوم مذهبی اهل سنت و جماعت است، نه مثل معتزله ها غلو کرده و نه مثل اشعری ها انکار کرده، بلکه در وسط است. میگوید عقل این بیانگری خوب، یعنی نشان دهنده خوبی هست و نشان دهنده بدی هست. پیش از آمدن رسول هم انسان ها میدانستند که چیزهای بد، این چیزهای بد است، به مانند شرک کردن یا به مانند خوب بودن توحید یا که به مانند بد بودن زنا، بد بودن آدم کشی و بد بودن دزدی. این چنین چیزها را بدون آمدن رسول الله، بدون آمدن حجت به عقل میفهمیدند. زیرا که در نظر از نظر اهل سنت و جماعت و سلف این امت، عقل میتواند که خوبی و بدی را بدون آمدن رسول هم بفهمد. اما ببینید اهل سنت از معتزله چی فرق دارد؟ خوب دقت بدهید برادرانم و خواهران موحدم. انا اینجا شما تلبیس این ابلیسان را میفهمید. تلبیس مرجئه این است که میگن شما معتزله. ما میگوییم اهل سنت از معتزله ها فرقشون این است که اگرچه اهل سنت میگویند با عقل توحید فهمیده می شود پیش از آمدن حجت، هم با عقل شرک بد بودنش فهمیده می شود و چیزهای بد فهمیده می شود، اما این فهمیدن حجت نیست به در آمدن به دوزخ. یعنی به سبب عقل کسی را به دوزخ داخل می شود نمیگوییم. به دوزخ داخل شدن حتما البته شرطش قیام حجت است، رسیدن حجت است. باز همون آیت که الله میگه و ما كنا معذبین حتی نبعث رسول، ما هیچ کسی را عذاب نمیدیم تا اینکه رسول به او نرسد. معتزله ها میگویند که به عقل آدم به او حجت نرسد هم جهنمی است. اهل سنت میگن که نه، به دلالت عقل کسی جهنم نمی رود، اما به دلالت عقل کسی را مشرک گفتن یا که کافر گفتن جایز است. خیلی که ابن تیمیه رحمه الله در این مسئله موضوع را بیان کرده اند در کتاب در التعارض بین العقل و النقل و در غیره. عادتا مرجئه ها که گوگلی را صفحه را بینند دوست دارند، به گوگل داخل شوند، تقسیمات شیخ الاسلام را ببینند. شیخ الاسلام مسئله سه مذهبی باطل را ذکر ببینیم، دو مذهبی باطل را ذکر میکند و مذهب اهل سنت را ذکر میکند و میگوید و التقبیح قسمان احدهما كون الفعل ملائما للفاعل نافعا له او كونه ضارا له منافرا، فهذا قد اتفق الجميع على انه قد يعلم بالعقل او قد يعلم بالعقل. همه اتفاق کردند که به عقل چیزهای ضرر رساننده و چیزهای بد فهمیده می شود. در جمله بد بودن شرک و خوب بودن توحید به عقل فهمیده می شود. این روز این مرجئه ها که تمامی منطقه های مسلمان نشین را جهل به عذر می دهند، انسان هایی که در نزدشان علما هست، انسان هایی که تمامی امکانیت را دارند به اونها جهل را عذر می دانند، اینها هم مخالف میثاق برآمده، هم مخالف عقل و هم مخالف فطرت برآمده. زیرا که در مسئله تکفیر اسم گذاشتن فقط عقل و این کافی است که توحید را اونها باید بفهمند. عقل کافی است.
در کتاب محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله وقتی که نظر میکنید میبینید که الله را چگونه شناختی یگانه بودنش را؟ میگوید از دیدن زمین و آسمان، آفتاب و ماهتاب و اون چیزی که در بین زمین و آسمان است. پس به عقل الله سبحانه و تعالی را یکتا بودنش را انسان میداند. و در مسئله تحسین و تقبیح العقلی طرف مقابل ما از این 4-5 نفر آذری ها مذهبشون مذهبی اشعری هست، مذهبی ماتریدی هست، زیرا که اینها عقل را بالکل در مسئله بدی را دانستن یا ندانستن انکار میکنن که مذهبی جبری ها هست. جبریه یعنی کسایی که یعنی مجبوریم در باب قدر میگن. مذهب جهم بن صفوان که جبریه هست. بارك الله فيكم. والثاني كونه سببا للذم والعقاب فهذا هو الذي وقع فيه الخلاف. یعنی ببینید شیخ الاسلام میگوید عقل اثبات میکند که یک فعل بد است یا یک فعل ضرر رساننده بد است یا که یک فعل فایده آورنده خوب است. شرک و توحید را عقل دلالت میکند. اما انا من عقل آیا حجت میشود، آیا سبب میشود که انسان به سبب عقل به جهنم رود؟ نه. وقع فيه الخلاف میگن. خلاف با کی؟ با معتزله ها، با اشعری ها شده. ما میگوییم که کسی که عقل سالم دارد و مشرک است، پس این مشرک است در این دنیا. اگر در حقیقت این در کوه نیپال باشد و به این هیچ چیزی نرسیده باشد، اگر تصور بکنیم که همچنین انسان وجود داشته باشد، پس بارک الله فیکم این چنین انسان یعنی حجت رسانیده می شود و بعد از این جهنمی گفته می شود. تا وی این انسان یعنی مشرک است. هر کسی که شرک اکبر را انجام داد مشرک است، عقلا هم یعنی میثاقا هم عقلا هم. بارک الله فیکم. اما مسئله دیگر، حجت سوم ما این فطرت است و معروف است حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم که کل مولود یولد علی الفطره، هر یک کودکی که تولد می شود با فطرت تولد می شود. فطرت چیست؟ یعنی اسلام میگن. اسلام یعنی چی؟ یعنی یگانه بودن الله را در قلبش دارد و به جانب الله چی است؟ مائل است، به جانب عبادت یگانگی الله مائل است. سبحان الله. اما بعد از کمی بزرگ شدنش این کودک را کی مشرک میکند؟ پدرش و مادرش. شیخ ابو محمد المدنی صدایتان قطع شد شیخ بزرگوار. خب برادران محترم لطفاً منتظر بانین. فکر کنم تاثیر اینترنت است، قطع شد. انشاءالله دوباره ما اینترنتشان ضعیفی کرد، والله اعلم. انشاءالله دوباره برمیگردن. از تمام برادران و خواهران محترمه خواهش می‌کنیم که لطفاً آداب استودیو را در نظر بگیرین، از تکست های بیجای خودداری بکنین. سبحان الله. با خاطر از اینکه مؤمن و کسی که خود را من حیث یک موحد مینامه باید با دیگران باید فرق داشته باشه. اولین چیز برای او مهم اخلاق است، اخلاق حمیده. و کسایی که بدرت میگه اونا را بگذارین. همیشه براتون امیر ذکر میکنم که الله سبحانه و تعالی در کلامش میرواری میکنن لا تستوی الحسنه ولا سیئه ادفع بالتي احسن. ای رسول الله نیکی و بدی رقم نیست. بدی را به بدی جواب ندی، بدی را به نیکی جواب بدی.
دوستای گرامی لطفا از تکست های بیجای خودداری بکنید و کسایی که مخالفین هستن و کسایی که سوالاتی داشته باشن ان شاء الله تعالی بعد از برنامه میتونن که راحت بالا بیان و صحبت های خود ارائه بکنن. در غیر از او از تکست های بیجایی که ما شما بیادب هستیم، در کجا بیادبی صورت گرفته؟ من نمیفهم که یک دوست ما اینجا نوشته کرده که به نام حمید جاهید یوسفی اخلاقتان درست بسازید زشت نباشید و مردم، یعنی که نمیفهم که یعنی هدف شما چی است. در اینجا خود کدام کسی دو دشتم نداده به کسی بدرد گفته باشه در تا حالی که من کنترل دارم استودیو را، والله عالم. بر صورت الله سبحانه و تعالی شما را در حفظ و پناه خود داشته باشه، الله از توفیق عمل نصیب بکنه. این بسیار مهم است این نقطه را در ذهن داشته باشین. الحمدلله ما و شما مسلمان هستیم، کلمه توحید را بر زبان میرانیم، لا اله الا الله. این احکام الهی است، این احکام است. ما باید کوشش بکنیم که این احکام را در وجود خود و در زمین الله سبحانه و تعالی میخوب بکنیم. هدف ما است، این هدف را ما داریم. اگر ما بگیریم که به قول مرجئه ها بگردیم که کسی که اکتفا بکنه که لا اله الا الله و عمل به جوارح نکنه دیگه خلاص مستقیم تو رو به جنت میره، هیچ امکان ناپذیر است. همیش ما قرآن را مطالعه بکنیم، همیش امرای ایمان عمل مترادف است. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات، همیش در قرآن که یا الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، یعنی عمل که نباشه، در عمل اخلاص نباشه، در عملتان یعنی یقین نباشه، او چه قسم پذیرفته میشه؟ در عملت که شرک و کفر و امثال از او باشن، چطور امکان داره که در روز قیامت در حضور الله سبحانه و تعالی شرفیاب شوی یا به او که ما جمله ذلك الفوز العظیم هستیم، یعنی که از جمله کامیابانی بزرگ؟ نه، امکان ناپذیر است. باید یک چیز را انتخاب بکنیم ما و شما، یا کفر را در قلب خود جایگزین بکنیم یا ایمان را. لا یجتمع الکفر والایمان فی قلب امرئ، حدیث صحیح مسلم است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنن کفر و ایمان در یک قلب جای نمیشه. صبر کنیم که شیخ کمی اینترنت ما یک بار قطع شد، تو به وجود آمدنش کمی دوام بیتید، من یک بارش وجود بیاد به شما تماس میگیرم. اینترنت شکلی که یک بار قطع شده همه جو. خب اینترنت از وقت قطع شده، انشاءالله تعالی اینترنتشون جور شد دوباره بالا میایم. دوستای گرامی، هدف ما این است، کدام هدف دیگه ما و شما نداریم. یعنی بعضی از دوستان میاین بدرت میگوین در مقابل یک دیگر، اما این کار نادرست است، این کار ناروا است. حق معلوم است، مثل آفتاب باری، حق معلوم است. اگر ما به می عقیده بریم که ما بگوییم که کسایی که کلمه شهادتین را بر زبان جاری کردن و کل را معذور بدانیم و بریم در خانه یکی که تق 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 بزنیم که آه فلان کی تو این عمل را انجام ندیم، این عمل شرکی است، این عمل فلانی است، این عمل فلانی است، این عمل فلانی است. یعنی ما باید 1.7 میلیارد کم و بیشی که در این دنیا هست، یک 4-5% هم اگر اوسو کنیم یا 5% اوسو بکنیم، یعنی 95% بریم تق تق بزنیم، یک نفر روان بکنیم. این 5% نمیتونه که 95% در ظرف چند سال اونا را به طرف اسلام دعوت بکنه و برایشان بگه که حجت برای شما قایم بکنیم، برایشان بگه که حقیقت دین این است، اون است و فلان است. دوستای گرامی، وقتی که صدای دین را شنیدن، وقتی که صدای دین را فهمیدن، وقتی که فهمیدن که رسول الله آمده، او مردی که و یا او زنی که در داخل اسلام هست و خود را مسلمان فکر میکنه که من مسلمان هستم و کلمه شهادتین را بر زبان جاری کرده، بر از او لازمی است که باید دنبال دین بگرده و دنبال حقانیت بگرده. حداقل نواقص اسلام، نواقص ایمان، واجبات دین را باید بفهمه، باید شروط توحید را بفهمه. این خیلی مهم است. این نیست که کفر و شرک میکس شوه و توحید و شرک نعوذ بالله میکس شوه و بعدا بوی که خلاص یا سلامت در داخلی
جنت میریم. این است. حالا مثلا مبارزه ما به خاطر چیست؟ اگر ما عقیده را داشته باشیم در این صورت روافض هم معذور است، نصیریایی که در سوریه وجود داره اونا معذور هستن، حزب الله که در روی است اونا معذور هستن، صوفیای غلات اونا معذور هستن، یعنی و امثال هم کسایی که عقیده‌ای که مثلا مرجیه و معتزله و جهمیه و امثال از اونا معذور هستن، خواهی یهود و نصاران اینا معذور هستن. خب اینام ضرور نیست دیگه، خلاص اینا معذور هستن، خلاص تو رو مستقیم داخل جنت برو. یعنی ما باید تک تک بکنیم با اونا حجت قایم بکنیم. دوستای گرامی، یک فعل شرک را یک کسی انجام میده، میره قصدش عبادت غیر الله هست و او که فعلش ما میبینیم، سبحان الله، میبینیم که در اونجا عبادت غیر الله را میکنه. خب را چی میکنی؟ او را با کچال فروش خطاب میکنی، او کچال فروش، او مثلا لوبیا فروش، او پیاز فروش، او برنج فروش، همین تو صدا میکنی. اما فعلی را که انجام میده چی صدا میکنی؟ چی برش میگی؟ همین فعلی را که تو انجام میده همین فعل مشرکانه است. همین حالت ظاهری از او را ما میبینیم، با ما حالت ظاهری از او ما چی میکنیم؟ قضاوت میکنیم. ما میگیم که همین فعلی که تو انجام میدی این همین فعل شرکیانه است، این شرک است و این بسیار خطرناک است، تو از دایره اسلام میکشه و در این نقطه تو باید متوجه باش. این حالت ظاهری شما بیان میکنیم. اگر در اصل برسیم ما بگوییم که یک کسی رو ما باطنش نگاه بکنیم، باطن خو امکان نداره که باطن ما نگاه بکنیم غیر حدود شرعی که جاری میشه. حالا مثلا یک مسلمان مرتکب زنا میشه، 4 شاهد عادل پیدا میشه، شهادت میده، عاقل و بالغ است، خواه در اینجا چی میکنی؟ میری تو چرا این کار کردی، این کار غلط کردی، این کار ناروا کردی، حجت را برای قایم میکنی. یک کسی که دزدی میکنه و امثال از او و امثال از او و امثال از او بسیار مثال ها داریم. یک کسی که مرتد میشه، از دین میبره، او را چی فکر میکنی؟ من بدل دینه فقتله، کسی که دین خدا تبدیل کرد او را به قتل برسانید. حکم است. این مطابق از ما باید کوشش بکنیم که بعضی تناقضاتی که وجود داره باید او را از خود بیرون بکنیم. ما میگوییم دین اسلام بر تمام جهانیان رسیده، در همه جا بیان شده، کلمه توحید بیان شده، ابلاغ شده، ولیکن او شخص موظف است او باید دنبال حق بگرده. مثل کی؟ مثل سلمان فارسی. دیاری نمان که سلمان فارسی نگشته باشه، مذهبی نمان که سلمان فارسی نگشته باشه، پرسان نکرده باشه. آخر میآید و حقیقت را در مکه المکرمه پیدا میکنه، حقیقت را در اوجا اخذ میکنه و در اوجا مسلمانی خود اعلان میکنه. این است دوستای گرامی. متاسفانه بعضی سوء تفاهمایی که صورت گرفته باید اینها را بیرون بکنیم. و نقطه دیگه که بسیار مهم است خدمت شما عرض بکنم دوستای گرامی، بین رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و سیدنا عیسی علیه السلام تقریبا 600 سال فاصله است. 600 سال کم و بیش، 600 سال. در 600 سال مکمل دین حنیف، یعنی دین عیسی علیه السلام، سبحان الله، بر تمام بنی اسرائیل، بر تمام اقوام در اونجا گفته شده و کل اکثریشان در ملت ابراهیم بودن. اکثریتشان در زمان عیسی علیه السلام در وقت در ملت ابراهیم بودن، علما موجود بود، علما بودن در وقت. تا زمان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حتی علما در بین عیسی علیه السلام و رسول الله صلی الله علیه و سلم که همین قدر سالی که گذشته اهل فطرت را بسیار اندک ذکر میکنن، بسیار دلایل خیلی مستحکمی را ارائه میکنن. بسیار اندک بود اهل فطره، یعنی اهل فطره او را میگه که در بین دو پیامبر فوت کرده باشه و پیامبر از او نرسیده باشه. ما را در راجع به عذر به جهل با تفصیل بیان کردیم. این اهل فطره.
یعنی حتی علما میگن که در زمان اهل فتره بسیار اندک بوده، یعنی در وقت علما مشایخ و امثال هم بوده و دعوت داده شده. قسمی که در سوره آل عمران در آیه 103 یک باریکی سی را میخوام با خدمت شما عرض بکنم. الله سبحانه و تعالی در سوره آل عمران در آیه 103 مهربانی میکنن: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار و الى آخر الآیه. سبحان الله. این آیه مبارکه در شأن اوس و خزرج نازل شده. تفسیر ابن کثیر است و علامه علوسی در تفسیر روح المعانی هم امیر ذکر میکنه. یعنی یاد بکنین نعمت الله سبحانه و تعالی را وقتی که شما با هم دشمن بودین، اوس و خزرج با هم دشمن بودین، با هم درگیر بودین، یکدیگر را میزدین، یکدیگر را میکشتین، سبحان الله، یکدیگر را به قتل میرساندین. این عداوتی دشمنی، عداوتی که در بین اوس و خزرج بود در اون زمان در هیچ قومی نبود. اینا اینقدر عداوت و دشمنی در مقابل یکدیگر داشتن. الله عزوجل جا بیان میکنن: فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتی اخوانا وکنتم علی شفا حفرة من النار. سبحان الله. یعنی شما که دشمن بودین، پس الله سبحانه و تعالی در دلهای شما الفت، مهربانی را انداخت و با لطف الله سبحانه و تعالی برادر یکدیگر شدین، اوس و خزرج. سبحان الله. یعنی رسول الله را برای شما فرستادم، رسول الله وسیله شد و شما را به دین اسلام سوق داد و به دین اسلام دعوت داد و شما ایمان آوردین و در بین شما الفت و مهربانی پیدا شد. الله اکبر. در وقت شما چه بودیم؟ علی شفا حفرة من النار. شما در لبه جهنم بودین، یعنی در پرتگاه بودین، قریب بود که شما در جهنم بیفتین. یعنی که یکدیگر خود را میکشین، مستقیم به جهنم میرفتین. خب در اینجا علامه علوسی در تفسیر روح المعانی بسیار خوب ذکر میکنن. در 2 در صفحه 20 میگن: کنتم علی طرف النار من مات منكم اوبق في النار فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم فاستنقذكم به من تلك الحفرة. سبحان الله. و ایرم در جامع البیان هم میتونید ببینید در جلد 4 در صفحه 36 میگه که شما در لبه آتش بودین. اگر هر یک از شما در حال میمرد، یعنی در آتش میغلطیدین. میگه پس الله عزوجل رسول الله را برای شما روان کرد و شما را یعنی به سبب رسول مقبول صلی الله علیه و سلم از آتش نجات داد. و امام شافعی رحمت الله علیه در کتاب الرساله در اوجا اونا ذکر میکنند: فكانوا قبل انقاذه اياهم بمحمد اهل الكفر في تفرقهم واجتماعهم والى اخر القول. و اونا میگن که قبل از نجاتشان با وسیله محمد صلی الله علیه و سلم در تفرقه بودن. سبحان الله. این اهل کفر بودن، اونها در کفر خود غرق بودن. بزرگترین مواردی که دور هم جمع کردن عبارت از چی بود؟ اونا کفر به الله داشتن، به وحدانیت الهی سبحانه و تعالی، به توحید الله سبحانه و تعالی. اما الله سبحانه و تعالی رسول الله را فرستاد و اونها را چی کردن؟ اونها را یک جای کرده. یعنی در اونجا چرا که مسیر اونها به طرف چی بود؟ به طرف جهنم بود، در پرتگاه بودن. خب اگر بگوییم که اینا از اهل معذورین بودن، بگوییم که اینا عذر داشتن، سبحان الله. این نص قرآن است، این نص قرآن است با ما شما بیان میکنه. و ابن کثیر هم در جلد 1 در صفحه 349 میرم بیان میکنه. سبحان الله. بنا مطابق قضیه که اینا به خاطر از این ذکر کردم دوستای گرامی، یعنی در اون زمان هیچ عذری به اونها نبوده. یک تقریبا 600 سال کم و بیش میگذره. در اون وقت ورقه بن نوفل و دیگر علمایی که در دین حنیف بودن، در دین ابراهیم علیه السلام بودن، اونا دعوت الی الحق میکردن. در داخل مکه المکرمه دعوت الی الحق میکردن. سبحان الله. یعنی در اون وقت اونها را معذور نمیدانستن. حتی
رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به شخصی گفت، یک شخصی آمد گفت پدرم کجاست؟ گفت در جهنم است. دید که اون نفر ناراحت شد و گفت که خیلی پدر من در جهنم است. الله اکبر و کبیر. پدر من گفت در جهنم است. این پدر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم معذور نبوده، از جمله اهل فطره نبوده. و در حدیث صحیح مسلم با 1000 اصحاب کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین که از یک جنگ، از یک غزوه برمیگردن، میرن به قبر مادرش و در اونجا چیز میکنن، دعا میکنن، استغفار میخواین، الله عز و جل منش میکنه از این حالت. بگریان میشه رسول اکرم صلی الله علیه و حتی 1000 صحابی بگریان شد، اصحاب کرام. بنا مطابق از که با اونا عذر نبوده، این اونا معذور نبودن، از اهل فطره نبودن، من و تو ای مسلمان که 1400 سال کم و بیش میگذرد چرا معذور باشیم؟ خب بگویم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پدرش یعنی حجت اتمام نشده بالای از او، بگویم که برای مادرش حجت اتمام نکرده، این بهانه را پیش بگیریم. بنا مطابق از بعد با خاطر از ما را بیان میکنیم که بعضی شبهاتی که در بین بعضی برادر ایجاد شده ما میخوایم که امور برطرف بکنیم. الله سبحانه و تعالی برای همه ما شما توفیق عمل نصیب بکنه و ما را در راستای دین مبین اسلام کامیاب و سربلند بگردانه. و هدف ما اینمی است که دوستان بعضی تناقضایی که در بین بعضی برادرها وجود داره علتش اینمی است. ما میگوییم که نیت ما، هدف ما، عقیده ما است و اجماع سلف عقیده‌ای است که حتی ابن کثیر رحمه الله و ابن قیم الجوزی رحمت الله علیه در طریق الهجرتین در طبقات مکلفین صراحتا را بیان کردند. حتی علمای معاصر مثل ابن باز، ابن عثیمین، صالح الفوزان، ابن جبرین در کتبهاش، در فتاواش را ذکر میکنه که در حالتی کنونی کسی را معذور نمیدانیم، در اعتقادات، در احکام ما کسی را معذور نمیدانیم. خود صالح الفوزان ما را جمع‌آوری کردیم، هیچ تشویش نکنید، تمام ویدیوهای اونها را جمع‌آوری کردیم، ترجمه میشه انشالله که در آخری برنامه ما علاقات درسی که به اتمام میرسه از شیوخایی که ما اونا را صوتی هایشان، ویدیوهایشان جمع‌آوری کردیم خدمت شما پیشکش میکنیم، بیان میکنیم باذن الله سبحانه و تعالی. بنا مطابق از این دوستای گرامی باید ما و شما مخیر باشیم، بیدار باشیم که اینمی برای امت بهانه جور شده که امروز بالای ما تاخت و تاس، بالای ما ببینیم که از بالا مرمی میریزانند، توپ و تانگ بالای ما و شما هست. سبحان الله، هر روز در هر ممالک اسلامی مسلمان کشته میشه. اگر بگوییم که برو فلانی معذور است، اون که توحید بر از او با آگاهانی و حقیقت را بر از او برسانی و او را از فعل باز داری و تو باز امور دو فعل دوچار میکنی، خب فکر میکنه خب برو خب من عذر به جهل دارم، الله عز و جل امید است که مرا ببخشه. منتظر باشین بان که ابو عمر صلاح الدین بیا و تختخ کنه و بگه که برادر امی کارت خلاف قرآن است. ما با یکی از جماعت تبلیغی بحث میکردیم، ما با زمون تو گفت که امی که جهاد مسلحانه وجود نداره به زبان باید بگی. ما گفتم خیلی در افغانستان خیلی آمریکایی آمده، پیش هر آمریکایی برم ای امریکی جی بایساب مد مارو بیچاره لوگ ہے، افغانی لوگ غریب لوگ ہے، مد مارو پانی دیدو، روٹی دیدو، فلان دیدو. گفته بیشک او با تو بتانگ آمده، او با تو دودی پانی برد میده. مطابق قضیه سبحان الله باید گفتی استاد یاسر رحمت الله علیه که اوی که با بیل و کلنگ می آمدن ما گفتیم بیا خوش آمدید، این خب با تانگ و توپ آمده. به هر صورت دوستای گرامی هدف ما این است که کوشش کنیم در این نقطه این ما به هر کس امی فعل را قائل شویم برش بگوییم که تا که حجت اتمام نشه که ما بالای از او نمیتونیم حکم بکنیم که مشرک است و کافر است. الله نخواسته ما در روز قیامت در نزد الله سبحانه و تعالی ما مسئول هستیم. برادر بزرگوار جوانمرد موحد خوش آمدید.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و علیکم السلام خدا برکاته. شیخ مدنی هم چیزش خراب شد، همین اینترنتشان. خواهی شما که چند دقیقه صحبت بکنین، ما تا که بزرگوار را بیارم ان شاء الله. تشكر أستاذ محترم. مهربانی. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انشاءالله که همه عزیزان صحت و سلامت باشن. الله متعال حفظتان بکنه. استاد گرامی ماشاءالله خیلی برنامه زیبا، نه تنها که مسئله عذر به جهل بیان میشه، تمام موضوعات که ضرور است اونها را بیان میکنه شما. الله متعال در علمتان در عمرتان برکت بیاندازد و الله متعال استقامت نصیب بکنه برای همه برادران موحد و خواهران موحده ما. راه بسیار دشوار است اما مبارزه جدی ضرور است. الله سبحانه و تعالی حفظ کند تمام برادران و خواهران موحد و موحده ما را از شر شیاطین، منافقین و مشرکین. استاد محترم، مسئله عذر به جهل یک مسئله است که این وقتا دامن زده شده و از طرف کسایی میشه که واقعیت خود ما جهل داریم. اگر جهل نداشته باشیم موضوعات دامن نمیزنیم. یک وقتی است که ما باید به دین الله خدمت کنیم، نه ای که از هر طرف مخالفت با علما و دعوتگران بکنیم، در میان خود اختلافات را بیاریم. این مسئله مذهب و مذهب پرستی و اینها چی بود که حال دیر وقتا مسئله عذر به جهل و تمام علما هم اتفاق دارن که عذر به جهل نیست. این مسئله را کشیدین و روز مردم اینمی که پا رفت شده میره بناحق. متاسفانه ما و شما کوشش بکنیم که مردم را در یک عملهای درست اینها راهنمایی کنیم، نه ای که مردم را در اختلافات بندازیم، مردم را بیاییم در گمراهی قرار بدیم که عذر شد، که فلان شد، فلان شد. مسئله عذر به جهل مثل روز روشن است. یک مسلمانی که همه چیز را بدانه و ما و شما با او عذر قائل باشیم هرگز امکان ندارد. اگر ما و شما مثال بدیم در همین نماز خواندن مسلمانان، نمازی که فرض است، بالایش صحبت با الله است، سخن گفتن با الله است، 5 دقیقه در نماز خود استاد نمیشن که با الله سبحانه و تعالی سخن بگوییم. الله سبحانه و تعالی در سوره عنکبوت آیه 45 میفرماید: بسم الله الرحمن الرحیم ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. به تحقیق که نماز انسان از کارهای ناپسند دور می‌سازد. آیا واقعا ما را از این کارهای ناپسند دور ساخته؟ می‌بینیم یک طرف نماز می‌خوانند، یک طرف دیگه غیبت و تهمت و سخنچینی و اختلافات و به ضد یکی دیگر باش، در فکر تخریب یک دیگر باش، یا از یک طرف فتوا می‌دهی و از دیگر طرف و معلوم نیست که کدامش حق است کدامش باطل. مردم در گمراهی قرار می‌گیرند و جوانان ما هم باید کورکورانه پیش نرند، درست تحقیق بکنند، اینطور نکنند که همزمان یک طرف قبول بکنند. همیشه محقق باشند، تحقیق بکنند، ببینند که سخن کدام طرف مطابقت با قرآن و حدیث دارد. از هر طرفی که مطابقت با قرآن و حدیث داشت، حدیث صحیح بود، قبول بکنند، عمل بکنند. اینجاست که کمال کامیابی است. ما نمیتونیم که یک مسلمان بیاید یک عمل شرکی را انجام بده ما بگوییم که چی داره؟ عذر داره. اگر او طور باشه خب مشرکین رسول الله صلی الله علیه و سلم چقدر برشون بیان میکرد، میگفت بگوی لا اله الا الله تفلح، رستگار میشه. قولوا لا اله الا الله تفلح. هر کس کلمه لا اله الا الله را خواند رستگار میشه. اما ما شاهد هستیم که هرچی بر اونها میگفتن با رسول الله دشنام میدادن، توهین میکردن، تحقیر میکردن، بدترین القاب میزدن. و امروز هم چنین هست. عالمی که بیان میکنه این طاغوت هست، این کفر است، این مسئله شرکی، این مسئله کفری است، بر از او تاپه میزنن، تکفیری شد، فلان شد، فلان شد. برادر عزیز،
حق را قبول بکو، از حق هرگز منصرف نشو. اینقدر دنیا پرستی، شهرت پرستی به درد نمیخوره. پشت شهرت، قدرت اینها را الا بتیم، فقط و فقط رضایت الله سبحانه و تعالی را به دنبالش باشیم. هر آنچه که الله و رسول الله تجویز کرده عمل کنیم، از هر آن چیزی که نهی کرده دوری کنیم. کمال رستگاری است. کمال یک مؤمن بودن واقعی است که یک نفر به خاطر الله اعمالش انجام بده، نه به خاطر رضایت مردم. رضایت مردم چی کنیم؟ اگر ما در فکر رضایت مردم باشیم که مردم در هر کار هستین مثل یک گپشان که میزنن، با هر کار آشنا باش، بازم با خدا باش. یعنی شرک هم بکو، کفر هم بکو، برو قبر هم پرستش بکو، به غیر الله سرخ هم بکو، سجده کو، رکوع کو، قیام کو، بازم برو نماز بخون، بازم برو روزه بگی. این چطوری مسلمانی؟ نماز بخون خود زنام بکو، نماز بخون برو به یک خواهر مسلمان دشنام و تحقیر بکو. این چه رقم مسلمانی؟ نماز درست معنیش نمیفهمن، کلمه خود نمیفهمن، همه امورات زندگی را میفهمن. پس به اینها ما چطور میکنیم عذر خواهی شیم؟ همین عقل سلیم امیر قبول میکنه؟ رسول صلی الله علیه و سلم عذر خواهی نشد، نگفت که اینها چیز است. مشرک مشرک گفت، کافر کافر گفت. او خود نگفت که یا معذور هستین یا کلش خیر است یا بیان کردیم. دین زمان بیان شد، هیچ کسی حق نداره بگه معذور است. امروز عصری است که رسانه هاست، میدیا هاست، دعوتگران به هر زبان است، به هر زبان امروز دعوت داده میشن و الحمدلله مفسرین، محدثین همه زحمت کشیم، کتاب های اینها وجود است. بخوان، تحقیق بکو، عمل بکو، برسان پشت اختلافات را، پشت این مسئله که به درد نمیخوره و طرف بینو. باید ما و شما اینی یک چند شودگان اگر در این برنامه داشته باشیم و طرفدار ازی هستم شیخ گرامی که باید یکان برنامه داشته باشیم که موضوعات عقیده‌ای، این موضوعاتی است. الحمدلله موضوعات برنامه ما شما خیلی خوب است که فقط و فقط تنها در مسئله حضور و جهل نیست. شیخ ابو محمد مدنی را الله مطال حفظ کنه، موضوعات را برای مردم به اصطلاح واضح میکنه، بیان میکنه که به درد ما میخوره، یاد میگیریم. نه که سوال و جواب ناحق، ای از او طرف یک گپ بعد بزن و از او طرف گپ بزن، چی معنا میده؟ بیایم یک روز مفهوم کلمه لا اله را برای دوستان بیان بکنیم، دیگر روز بگویم که طاغوت چیست، دیگر روز بگویم کفر به طاغوت چیست. ما یک روز این برنامه ندیدیم که هم بگویم فما یکفر به طاغوت و یؤمن بالله. با طاغوت زمانی که کافر شدی، در حقیقت اینجاست که کمال ایمان است که تو به الله ایمان بیاری. این مسئله بیان نمیشه. هر روز یا طرفداری یا نظام است، اگر روش طرفداری یا نظام میکنه او رو تکفیر میکنه، اگر او نمیکنه این مسئله یار ما او طرف بندازیم، حق حق بگویم، باطل باطل بگویم. کمال خرسندی همیشه اعمال ما را، رفتار ما را، اقوال ما را همیشه طول ترازو بکنیم با قرآن حدیث که واقعیت ما با قرآن حدیث متمسک هستیم یا با سخنهای عالما و دعوتگران. آن چیزی که حالا ببین که علما چقدر شخصیت هستند، میگن اگر گپ ما مطابقت با قرآن حدیث نبود بزنید به دیوار. در صفحه اول کتابشون، در صفحه اول کتب حدیث که مطالعه میکنید، در همین کتاب ها، در همین 6 کتاب بخاری و مسلم و ماجه و ترمذی و ابی داود و نسائی، همه این کتاب ها را میبینی که در اولین صفحه حدیث صحیح هست که رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید انما الاعمال بالنیات. تمام اعمال شما به نیت های شما بستگی دارد. تمام اعمال شما به نیت هایتان بستگی دارد. هم مجاهدتان، هم نمازخوانتان، هم حاجیتان، همه چیزتان. متاسفانه امروز ما این مسئله را بیان نمیکنیم، میایم مردم در گمراهی و الحمدلله شبهات موحدین حل شده. هیچ کسی ان شاء الله که شبهه نداره و همه برای همه معلوم شده، مثل روز روشن است. چی کنیم که بعضی از دوستان هستن که هنوز هم پشت همین مسائل را گرفتین. خب ما به این نظر هستیم که باید همین مسئله را او طرف بندازیم، همه به یک گپ شیم که بسیار وضعیت خراب هست و دشمن هم در همین اسنا کار میکنه. خوش میشه که بان که مسلمان ها در فرقی که دیگر بزنن و ما در فکر کار خود باشیم و جوانان را گمراه بسازیم. علما را دینی کار مندازیم، جوانان را گمراه ساختیم. بیاییم همین مسئله را او طرف بندازیم.
بیایم به خاطر الله متعال یک دیگر را دوست داشته باشیم، دشمنی بکنیم. این کمال ایمان. ما میایم در حقیقت از اون طرف کومنت بازی بکنی، نه کتاب مطالعه میکنن، نه اعمال خوب بینه، فقط روز خود را 6 تا 7 ساعت میان در مسئله او را یک گپ خراب بزن، حق قبول نکو. نه این چقدر این اصلا این بحثا نتیجه نمیده. مثلا شیخ صاحب ابو محمد مدنی حدیث صحیح را میخونه، نفر ایوازی که قبول بکنه رد میکنه. یک کسی که حدیث رد میکنه او حدیث میخونه میگه نی گپش از میگه آیا تو میگه ما بسیاری برادر رو تعقیب کردیم، میگه تو در کدام عالم قبول داری؟ برادر بزرگوار، عالم را سخنش قبول داریم بس مطابق قرآن حدیث. ما سخن از کتاب الله و سنت رسول الله قبول داریم. اگر تو میگه پیرو کدام عالم هستی، ما پیرو هیچ عالمی نیستیم، پیرو هیچ عالم نیستیم. عالم را سخنش میگیریم، طول ترازو میکنیم، به قرآن حدیث مطابقت داشت عمل میکنیم، تحقیق میکنیم، نداشت رد میکنیم. ما را الله متعال چشم داده، عقل داده، گوش داده، همه چیز داده. پس لازم است که تحقیق بکنیم. او عالم هم همینطور انسانی بوده که درس خونده، تحقیق کرده، خود رسونده. مثل ما اینطور نکرده که بیا یک برادر مسلمان تا یک عالم رد بکو به خاطر شهرت، به خاطر موقف، به خاطر مقام. ما بسیاری دوستا را، بسیاری نفرا رو میشناسیم، غیبت نشه، که فقط به خاطر این قدرت و شهرت اینی هستن که امروز ترس برده میرن و هر مسئله رو بیان میکنن. کوشش شوه که همو دوستی ما، برادری ما در این مسئله خراب نشه. هر مسئله که هست حق و باطل باید آشکار باشه، بگوییم که این حق است، این باطل است، از کسی حراس نداشته باشیم. و ما ابو عمر بسیار سخنا دارم، مزاحمت نکنیم. الله متعال حفظتون بکنه. جزاک الله خیرا برادر بزرگوار. الله شما را در حفظ خود داشته باشه. جزاک الله خیرا. انشاءالله مزاحمت نمیکنیم. شبای بعدی انشاءالله در یگان موضوعات گپ میزنیم. حالا تو آمدیم به خاطر از اینکه احوال جویا شیم، گوش بگیریم. نه جزاک الله خیرا، احسن الجزا. خب شیخ مدنی هم آمدن، انشالله اونا رو بالا میگذاریم. خواهش ما رو پایین تا میکنیم انشالله. شیخ درس خود ادامه بدن. و در ضمن از اینکه السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شیخ مدنی بزرگوار آمدن. قبل از اینکه شیخ درس خود شروع بکنن، یک نقطه را خدمت دوستا عرض بکنم. برادران محترم لطفا از کامنت بازی ها خودداری بکنین، متوجه درس باشین. فقط یک نقطه را شیخ صاحب اگر اجازه شما باشه من امیر ذکر کنم. الله سبحانه و تعالی در سوره انعام در آیه 157 مهربانی میکنن: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فمن اظلم ممن كذب بآیات الله وصدف عنها سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا سوء العذاب بما كانوا یصدفون. چه کسی ظالمتر است از آن کسی که آیات الله را تکذیب میکنن و از آن روی میگردانند؟ ما کسانی را که از آیات ما روی بگردانه به سبب روی گشت دادنشان چی میکنیم؟ بعضای بسیار بد گرفتار میکنیم. در اینجا صدف عنها یعنی به معنای روی گردانیدن است. و ابن جریر در تفسیرش هم امیر از عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نقل میکنن چی است صدف عنها؟ این روی گشتانیدن از حق است. از اونا در جامع البیان مهربانی میکنن در جلد 8 در صفحه 95: سیثیب الله الذی یعرضون عن آیاته وحججه ولا يتدبرونها ولا يتعرفون حقیقتها فيؤمن بما دلتهم عليه من توحید الله وحقیقة نبوة نبیه وصدق ما جاء به من عند ربهم سوء العذاب. میگه که الله عزوجل کسایی را که از آیات و حجت های از او روی میگردانه و در آیات از او سعی کنین در آیات از او چی میکنین؟ تفکر نمیکنن، تدبر نمیکنن و حقیقت دنبال حقیقت اونها نمیگردن، حقیقت را نمیشناسن تا اینکه بتانن که حداقل همین توحید را بشناسن، توحید به الله سبحانه و تعالی،
حقیقت نبوت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بشناسن، سبحان الله، از جانب الله سبحانه و تعالی آمده با او ایمان بیارن. اینا میگن اگر تفکر نکنن، یعنی تدبر نکنن در آیات الهی و در احکام الهی، دچار عذاب بدی میشن. بنا به خاطر از اینکه همه آیاتی که ذکر میشه و شخصی که با یک کار زشت، یعنی مثلا شرک، ظلم عظیم گفته شده، با او دچار میشه، او باید تفکر و تدبر بکنه. با یک نود و یک نستعین باید فکر باید بکنه. هدف ما ای از دوستای گرامی، الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. میتیم وقت رو برای شیخ مهربانی میکنه. شیخ فاضل. بار دیگر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیزم که اینجا حضور دارید، البته اولا معذرت خواهی میکنم، این چنین حالت ها بعضا البته که رخ میتید، این تکنولوژی هست و اینترنت و این حالت ها است. بارک الله فیکم. ما تا اینجا سه نمود حجت ها رو به شما بیان کردیم: میثاق، عقل و فطرت. اما هر سه این برادران و خواهران موحدم، این سه نمود حجت به عذاب نمی شود، حجت به فهم الله می شود. یعنی هم میثاق و هم فطرت و هم عقل دلالت می کند که الله یگانه است، الله شریک ندارد و شرک بد است و توحید باید به وجود آید. همین کافرها اگر عقلشون را دیگرها تغییر نمی دادند، فطرتشون را دیگرها تغییر نمی دادند، اونها حقیقت را می فهمیدند یا که به زودی قبول می کردند. بارک الله فیکم. پس اینجا مسئله این است که آیا به حجت میثاق یا به حجت عقل یا به حجت فطرت ما کسی را میگوییم که به جهنم داخل می شود؟ نه، نمیگوییم. این حجت ها برای عذاب نیست، بلکه این حجت ها حجت می شود که توحید را، یعنی میثاق اثبات کرده، فطرت و عقل، و این دلالت می کند که هر کسی که به شرک واقع شد، اگرچه به او حجت نرسیده باشد، ما او را مشرک می دانیم. اما بگوییم که آیا همین روز در عالم اسلامی که بگوییم سرزمین های مسلمان نشین کسایی هست که به اونها حجت نرسیده باشد؟ نه، کسایی نیست که به اونها حجت نرسیده باشد. زیرا که حجت رسیدنی که مرجئه ها میگن، یگان نفر از اهل سنت نگفته. هر کجایی که قرآن رسیده و ترجمه قرآن رسیده، علما دارد، اینترنت دارد، پس حجت رسیده است. اصلا از نظر حجت رسیدن یا نرسیدن هم اگر صحبت بکنیم، بیاید بگوییم که از نظر مرجئه ها بله اگر حجت رسد مشرک میشد، بگوییم هم امروز به همه حجت رسیده است. اما مشکلی اینجاست که مرجئه های غلات زمانه حجت را هم تغییر دادند. حجت را در باب شرک و کفر گفتند به هر یک نفر باید رفته به گوش چپش و راستش بگویی و حجت را تو نه عالم باید بگوید و غیر و غیر شروطی که این شروطشون را از جهم بن صفوان و از جاحظ و از مرجئه های غلات گرفتند. زیرا که اهل سنت و جماعت میگه لانذرکم به و من بلغ، به هر جایی که قرآن به زبان خودش رسید تمام است، او باید کاف بکند، زیرا که امکانیت هست. چخیلی که ما جهل را به شما بیان کردیم که جهلی که امکانیت دارد که بالا نابود کرده شود. انسان ها امروز همه امکانیت نابود کردن جهل را دارند، اما حرکت و به اهمیتی از جانب اونها است، پس به اونها حجت قائم شده. از نظر مرجئه ها هم نظر بکنیم، از نظر مرجئه قدیم حجت قائم شده. پس امروزه مرجئه ها را غلات گفته می شود، زیرا که حجت را هم تغییر دادن. این بود سه حجت ما که به عذاب حجت نمی شود. تکرار میکنیم تا که مرجئه ها غلط نفهمند و برادر ما هم درست بفهمند. اما دلیل اولین ما از قرآن که کسی که شرک را انجام میدهد این کافر است، مشرک است، این مسلمان است. اولین و بزرگترین حجت که هر یکی شما میتوانید که این را بفهمید و این به نهایت حجت قوی است که هر کسی که شرک اکبر را انجام داده کفر بر طاغوت ندارد. حجت چیست؟ الله سبحانه و تعالی در سوره بقره آیه 256 کفر بر طاغوت را پیش از ایمان به الله ذکر کرده. کسی که ایمان به الله دارد کفر بر طاغوت ندارد، این مسلمان نیست. از همین جهت پیش از ایمان به الله کفر به طاغوت ذکر شده. الله میگوید فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقى. کدام انسان ها در حقیقت واقعی به کلمه توحید لا اله الا الله چنگ زده اند
و همین کلمه لا اله الا الله به کیها فایده میدهد؟ به کسایی که دو شرط را به وجود دارند. شرط اول کفر بالطاغوت، شرط صحت است، رکن است، کفر بالطاغوت را و بعد از این ایمان به الله را. این را میگن رکن. رکن چیست؟ از خود لا اله الا الله است. لا اله الا الله بدون کفر به طاغوت به انسان فایده نمیدهد. پس کسی که شرک دارد، آیا لا اله الا اللهش درست است یا نیست؟ آیا کفر به طاغوتش درست است یا نیست؟ نه. پس کسی که شرک دارد ایمان به طاغوت دارد، کفر به طاغوت نورزیده. زیرا که الله میگوید هر کسی که کفر بر طاغوت ورزید و ایمان به الله آورد به تحقیق به لا اله الا الله چنگ زده و مسلمان است. در زیر این آیت نظر بکنید سخن محمد بن عبدالوهاب و سخن دیگر علما را. در کتاب درر السنیه فی العقیدة النجدیه مجله دوم صفحه 121 شیخ محمد بن عبدالوهاب شیخ الاسلام میگویند معنی الکفر بالطاغوت، معنی کفر بالطاغوت چی است؟ اگر حقیقتی شرک رو فهمیدن خواهید که بدون ترک شرک کفر بالطاغوت به وجود نمیاد، باید حقیقت کفر بالطاغوت رو بفهمید. مرجئه ها از کلمه طاغوت هم بیخبرند و از کلمه کفر بالطاغوت هم بیخبرند. کفر بالطاغوت در مرجئه ها فقط ذهنی است، عملی نیست. اما ما میگیم که کفر بالطاغوت عملی است، که علما میگن ان تبرأ من كل ما يعتقد فيه غیر الله. این که براءتت را اعلان بکنی قلبا و عملا از همه اون چیزهایی که اعتقاد غیر الله به او کرده می شود. امروز وقتی که مشرکا به سر قبر می روند اعتقادی غیر الله کردن یا نکردن؟ وقتی که طواف میکنند میلیون ها انسان در سر قبر طنطاوی یا قبر اولیای یا قبر علی در مثلا افغانستان به قبر دیگری، آیا اینها به غیر الله اعتقاد کردند؟ بله اعتقاد کردند. پس ببینید براءت ندارند، زیرا که کفر بالطاغوت این براءت کردن از اعتقاد غیر الله من جنی او انسی، من جنی خواه از جن باشد، خواه از انسی باشد، یا از درخت باشد، یا از حجر باشد او غیر ذلك، یا غیر این چی چیزی که غیر الله است، از این باید براءت اعلام کنید و تشهد علیه بالکفر و بعد از این باید شهادت بدید به کفر بودن همین غیر الله، یعنی به طاغوت بودنش، به کفر بودنش و ضلال و گمراهی بودن این راه. و بعد ببینید غیر الله را که به او اعتقاد کرده می شود، ولو کان انه ابوک او اخوک، گرچه این پدرت یا برادرت باشد. کسی که اعتقاد به غیر الله دارد، اگر پدرت و برادرت باشد باید دور بشی. فاما من قال انا لا اعبد الا الله، اما کسی که بگوید که من بجز الله کسی را عبادت نمی کنم، و انا لا اتعرض الساده والقباب على القبور، و من اهمیت نمیدیم به این قباب ها، به این قبر پرستو، اینا اینقدر اهمیت نمیدیم، من فقط یگانه الله را عبادت میکنم، به من بس است. من درباره مشرکین درباره قبور و شرک کاری ندارم. و امثال ذلك، همچنین سخنها را بگوید فهذا کاذب فی قول لا اله الا الله، پس این دروغگو هست در همون قولش که لا اله الا الله گفته بود. ولم یؤمن بالله، و ایمان به الله نآورده، ولم یکفر بالطاغوت، و کفر بالطاغوت ندارد. حالا که این انسان یگانه الله را عبادت میکنم گفته ایستاده است، اما به سبب به مشرکین رد نزدنش این کفر بالطاغوت ندارد. پس خودی مشرک به اجماع علما ایمان به طاغوت دارد. یگان نفر از اولی آمدن رسول الله تا امروز نگفته است که کسی که شرک اکبر را میکند این کفر بالطاغوت دارد. از همین جهت وقتی که ما به مرجئه ها 4 سوال دادیم و یکیش این بود که کسی که شرک اکبر را انجام میدهد آیا کفر بالطاغوت دارد؟ اگر بگویی که دارد، پس تو آیت الله را داری انکار میکنی، اجماع را داری انکار میکنی که حکمت در نزد خودت معلوم است. اگر بگویی که نه، کسی که شرک اکبر را میکند کفر بالطاغوت ندارد، پس تو ملزم هستی که بگویی کسی که کفر بر طاغوت ندارد پس این مسلمان نیست. انا این است سؤال ما این بود. شیخ عبدالرحمن بن حسن هم در زیر این آیات میگن والآیات فی بیان التوحید و ما ینافیه من الشرك والتندید اکثر من ان تحصى ولا يقدر مبطل ان يعارض آیه منها والقرآن كله اوله واخره يدل على هذا التوحید ونفي الشرك مطلقا وتضمنا والالتزاما. بارک الله فیکم برادرانم و خواهران عزیزم، این حجت قوی ترین است که کسی که از سبب جهل، از سبب تقلید، از سبب تعویل قصد همون فعل را کرد و رفت انجام داد، کفر و شرک بودنش را ندانست، اعتقاد به غیر الله کرد، این کفر بالطاغوت ندارد. کسی که کفر بالطاغوت ندارد رکن اولی لا اله الا الله را ندارد.
کسی که اولی رکن لا اله الا الله رو ندارد، پس این رکن و شرط صحت اولی لا اله الا الله رو به جان آورده، لا اله الا الله به او فایده نمیدهد. سبحان الله. این است سخن علما و این است فهم علما. پس این مسئله بینات خطرناک است و به نهایت این چنین حجتی قوی است. اینجا ببینید ابن القیم الجوزی در کتاب مدارج السالکین مجله 3 صفحه 84 در زیر آیتی که و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفه نفسه، هیچ کسی از ملت ابراهیم روی نمیگرداند مگرم آنی که سفیه است و جاهل است و بی عقل است. میگد که الله خلق را به دو قسم تقسیم نمود، سفیها لا اسفه منه. سفه یک جاهلی که از این دیدن نادان و جاهل و بی عقل وجود ندارد، و رشید و یک آدمی که رشید عقل دارد و حکمت دارد. سفیه کی است؟ من رغب عن ملته الى الشرك، کسی که از ملت ابراهیم به شرک گذشت. این چی است؟ در ملت ابراهیم نیست، این سفه است. رشید کی است؟ من تبرأ من الشرك قولا وعملا وحالا فكان قوله توحيدا وعمله توحيدا وحاله توحيدا ودعوته الى التوحيد. هر کسی که براءت کرده است از شرک با قولش، با عملش و با حالش، قولش توحید است، عملش توحید است، حالش توحید است، دعوتش به سوی توحید است. پس دومین حجت قوی ترین اهل سنت و الجماعت این است که الله امر کرد که در ملت ابراهیم باشید. در ملت ابراهیم بودن موحد بودن مسلمان بودن است. همین ملت ابراهیم ملت محمد صلی الله علیه و سلم است. پس کسی که شرک را انجام میدهد این در ملت ابراهیم نیست. پس اگر در ملت ابراهیم نباشد مسلمان نیست. آیا کسی قادر هست از این مرجعه ها که بیاید و بگوید که کسی شرک اکبر را انجام میدهد به جهل و تقلید و تعویل این در ملت ابراهیم است؟ اگر بگوید قسم به الله به کفر واقع شده و خود الله و رسول را تکذیب میکند، زیرا که الله گفته ایستاده است که ملت ابراهیم این براءت از شرک، براءت از مشرکین است. سوره تحریم آیه 4 ببینید حجت قوی ترین به تکفیر مشرکین جاهل است. الله سبحانه و تعالی میگه قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومه إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. ای مسلمان ها، برای شما ابراهیم و آنهایی که با همراهی ابراهیم هستند، یعنی کسایی که علما میگند یا از امت ابراهیم بوده یا که با همراهی ابراهیم یعنی دیگر رسولانی که در همین راه بودند، اینها الگوی شما هستند. ابراهیم الگوی شما است. در حالتی که چیکار کرد؟ به قومش گفت که این براء منکم، ما براءت خود را از شما اعلام میکنیم. علما حکمت را در زیر همین بیان میکنند، علمای اهل سنت البته، و این چنین نظر بکنید به کلام شیخ الاسلام و این چنین نظر بکنید به کلام ابن القیم الجوزی و دیگر از علمای اهل سنت و جماعت که میگویند در زیر همین آیه اول شروع کردن براءت را از مشرکین، نه از شرک. امروز مرجعه ها خلاف این آیت عمل میکنند. اینها براءت را از شرک کرده اند اما براءت را از مشرکین نکردند. ابراهیم براءت را اول از مشرکین کردند، گفتند این براء منکم، ما از شما بیزار هستیم. براءت چیست؟ تکفیر است. براءت تکفیر است. براءت به کافر کرده میشه. براءت یکی از نشان دهنده های تکفیر است، زیرا که رکن براءت تکفیر است. بدون تکفیر براءت نمیآید. چرا اول مشرک ها را تکفیر کردند و از مشرک ها براءت کردند؟ زیرا که وقتی که از مشرک اول براءت میکنید پس شما یقینا از شرکش هم براءت کردید. اما اگر بعض انسان ها رو میبینیم که از شرک براءت کردند اما از مشرکین براءت نکردند. از همین جهت براءت کردن از مشرکین این اولا هست و افضل است که اول باید شروع بشود به همین ملت ابراهیم است.
اما کسانی که از شرک براءت میکنند و از مشرکین براءت ندارند اینها در ملت ابراهیم نیست. کسی که مشرک را مسلمان بگوید خطری بزرگ دارد. آیا ملت ابراهیم همین بود که ما از شرک براءت میکنیم اما از مشرکین براءت نمیکنیم؟ نه، بلکه اول باید از مشرک براءت بکنیم. ابراهیم گفتن این براء منکم، ما براءت خود را از شما اعلام کردیم. یکم موضع تکفیر، ما شما را تکفیر میکنیم. و مما تعبدون من دون الله، و اون چیزهایی که بجز الله عبادت میکنیم از اونها هم براءت خود را اعلام بکنیم. کفرنا بکم، ما به شما کفر ورزیدیم. در زیر این علی بن خدیر الخدیر و دیگر از علما میگن که این تکفیر اونها است. و بدا بیننا و بینکم العداوه و بدا ای ظهر. ابن جریر تبری میگن ظهر یعنی از همین حاضر آشکار شد بین ما و شما ای مشرکین دشمنی و عداوت تا همان زمانی که ایمان به الله بیارید. مقصد چیست؟ از این وقت حجت و استدلال چگونه گرفته میشود؟ گرفته میشود که ملت ابراهیم این یگانه عبادت کردن الله است. هر کسی که در ملت ابراهیم است این مسلمان است و موحد است. کسی که در ملت ابراهیم نیست پس مسلمان نیست، پس یکتاپرست نیست. هر کسی که شرک را ترک نکرده این هیچگاه و هیچ وقت در ملت ابراهیم نبود و نمیشود. و لا اله الا الله گفتش به او فایده ندارد، زیرا که همون وقت لا اله الا الله فایده میتد که کفر به طاغوت داشته باشد. چخیلی که سوره بقره و 256 به این دلالت میکنه. انا این است فهم اهل سنت و الجماعت. بارک الله فیکم. حجت دوم از آیت قرآن. حجت سوم از آیت قرآن، کسی که جاهل به توحید است، این البته که شرط صحت لا اله الا الله را نآورده و این اسلامش صحیح نیست. به کدام معنا؟ به این معنا که کسی لا اله الا الله را گفته اما یگانه عبادت کردن الله را نفهمیده، اعتقاد دارد که بغیر الله یک کسی دیگر را عبادت کردن جایز است. آیا اسلام همین انسان درست است؟ یک نصرانی و یک یهودی اسلام را قبول کرد، گفت لا اله الا الله، اما اعتقاد دارد که باز نماز میخواند، لا اله الا الله میگه، حج میرود، اما بعضا به کلیسا میرود، بعضا با همراهی یهودها عبادت میکند. این جایز است، تقربا الی الله است. نفهمید، جاهل ماند. آیا این مسلمان شد یا نشد؟ این علما اجماع میکنن که این به اسلام ندارد، زیرا که همان وقت به اسلام میدارد که باید فهمد که بجز الله دیگر باقی مانده معبودها باطل است. همچنین دینی دیگری وجود دارد غیر از دینی یهود و نصارا، دین مشرکین. این دینی که مشرکین قریش ساخته بودند، دینی که اولا قوم نوح ساخته بودند، دین قبر پرستی، هیکل پرستی، که امروز امت محمد صلی الله علیه وسلم به این نمود شرک توده دارند داخل میشوند. جماعه به جماعه ببینید که امروز چقدر میلیون ها انسان به شرک واقع شده، قبر پرست شده. اینها هم چی گفتن؟ لا اله الا الله، ما مسلمانیم، اما معنای لا اله الا الله رو نفهمیده که معنای لا اله الا الله طلباتش و مقتضایش چی است. فقط به زبان گفته، لااقل مثل ابو جهل نفهمیده و اونها رفته قبر پرستی میکنه. پس لا اله الا الله اینها صحیح نیست، اینها مشرک. اگر این جایز می بود ابو جهل از اینها دیده مسلمان تر بود، زیرا که ابو جهل گفت من اگر لا اله الا الله بگویم این الهام با بی استد قبول است، اما اگر لا اله الا الله بگویم و فقط اله یکتا بشود و غیر اله را دیگر عبادت نکنم قبول نیست. از همین جهت اجعل الالهه اله واحده. ابو جهل معنای لا اله الا الله را فهمید و از همین جهت قبول کردن نتوانست که باید دیگر اله را ترک کند. اگر اجازت میشد که نه لا اله الا الله بگو و کم کم از اون عبادت غیر الله هم به تو جایز میشد، همه مشرکین مسلمان بودن. اما نه، ذره ممکن نیست، یک ذره ممکن نیست. پس همین علم داشتن به معنای لا اله الا الله این شرط صحت لا اله الا الله است. حکم رکن و شرط صحت همین است که کسی که رکن لا اله الا الله و شرط صحت را به جا آورد این مسلمان نیست و این به اجماع است. نظر بکنید به مقاله به رساله شیخ سلیمان السحمان که در اینجا نوشته و شروط لا اله الا الله، شروط صحتش این هم قلبی و هم قولی و هم عملی هست و مرجئه های غلات هستند که این را فقط به قلبی میگویند. اعتبار بدید،
پس الله سبحانه این شروط صحت را کی گفته که بدون علم لا اله الا الله قبول نیست؟ کسی که لا اله الا الله بگوید شرک بکند. آیا معنای لا اله الا الله را فهمید؟ نفهمید. پس این آیا مسلمان است؟ نیست مسلمان است، مشرک است. دلیل این است که الله سبحانه و تعالی میگوید الذين يشهدون بالحق وهم يعلمون، آنهایی که شهادت به حق میدهند در حالتی که میدانند. در حالتی که میدانند. اینها میدانند که به چی شهادت داده شدند. شهادت چیست؟ شهادت یک مسئله را فهمیدن، یک موضوع را فهمیدن، دیدن، دانستن و بعد از این به همون اقرار و تصدیق کردن و نطق کردن. انا این است شهادت. یعنی میگید که من این رو فهمیدم، دانستم، شهادت میدید. شهادت درباره توحید و در دیگر شهادت هم همین است که باید علم داشته باشید. شهادت بدون علم به وجود نمیاد. پس کسی که لا اله الا الله گفت علم ندارد، شهادت ندارد. شهادت نداده. از همین جهت الله الذين يشهدون بالحق وهم يعلمون، اونهایی که شهادت میدهند به حق. حق یعنی لا اله الا الله رو شهادت میدن که الله یگانه است، در حالتی که علم دارند به بالای لا اله الا الله. و الله سبحانه و تعالی در آیات دیگر گفت فاعلم انه لا اله الا الله، بدون که نیست معبودی بر حق بجز الله، فاستغفر لذنبک، و بعد از این استغفار بکن. امام بخاری هم در کتاب صحیح بخاری این رو ذکر کرده که العلم قبل القول والعمل، علم داشتن به یگانگی الله پیش از عمل و قول است. استغفاری که میکنی همون وقت قبول است که تو اول بدانی که الله یگانه است. اگر ندانی که الله یگانه است، استغفار تو فایده ندارد. این حجتی قوی ترین سوم است که بارک الله فیکم هر کسی که شرک اکبر رو کرده مشرک است. این انسان مشرک است. ببینید در ملت ابراهیم علیه السلام خوب اهمیت باید بدید. سوره ممتحنه 4 عبدالرحمن بن حسن در زیر این آیه میگوید والذین معهم هم الرسل كما ذكره ابن جریر، یعنی با همراهی ابراهیم که بودن رسولان، یعنی به این معنا که دین همه رسولان همین دین بود که براءت از شرک و مشرکین، براءت از مشرکین و از شرک. و هذه الايه تتضمن جميع ما ذكره شيخنا رحمه الله من التحريض على التوحيد ونفي الشرك والموالاة لأهل التوحيد وتكفير من تركه بفعل الشرك لمنافي له، فإن من فعل الشرك فقد ترك التوحيد فإنهما ضدان لا يجتمعان، فمتى وجد الشرك انتفى التوحيد. الله أكبر. معنای این آیت همین است که شما را به اهمیت دادن به توحید دعوت میکند و ترک شرک را به شما مهم میشمارد و شرک را انکار میکند و به شما این آیت موالات اهل توحید را بیان میکند و تکفیر کردنی کسی که توحید را به جا آورده است همین را بیان. و تکفیر من ترکه، ضمیر باز میگردد به توحید. و تکفیر کردنی کسی که توحید را ترک کرد. به چی ترک کرد؟ توحید را به چی ترک کرد؟ بفعل شرک المنافی له، به فعل شرک. پس هر کسی که شرک را انجام داد توحید را ترک کرد، پس به تو واجب است که تکفیرش بکنی، یعنی مشرک بگویی. زیرا که در دوامش میگن فإن من فعل الشرک، همانو که کسی که شرک را انجام داد فقط ترک التوحید، به تحقیق توحید را ترک کرد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه توحید و شرک دو ضد است به هم دیگر، در یک جا جمع نمی شود. فمتى وجد الشرك انتفى التوحید فإنهما ضدان لا يجتمعان. توحید و شرک در یک انسان هم توحید و هم شرک جمع نمی شود. در هر حالتی که شرک به وجود آمد توحید نابود می شود. انا این است فهم اهل سنت و الجماعت و فهم علمای اهل سنت راسخین. سبحان الله. اما امروز جماعت های آمده اند به حجت رسیده ها باز عذر میدن. اگر به حجت نرسیده ها باشد حالتشون خطرشون کمی کمتر است. اما اینها در عالم اسلام بوده. افغانستان دولت به نامش اسلامی است. افغانستان چند سال است که در درونش مجاهدین جهاد میکنند. چقدر علما دارد. پاکستان، مصر، دیگر منطقه ها که میلیون ها در گرد قبر طواف میکنند. در تاجیکستان
همه مسلمانند، خود را مسلمان میگن، علما دارن، شرایط دارن. وقتی که یک کسی میخواد که به اونها توحید رو برساند میگن که نه، ما تو رو قبول نداریم، تو سلفی هستی. پس به اینها حجت رسیده است. به افغانستان ها حجت کیها رسیده؟ به این عالم امروز مسلمان ها حجت کیها رسیده؟ اینها مشرکند. اینها اگر در همین حالت بمیرند و توبه نکرده بمیرند، جهنمی‌اند. این رو خوب دقت بدید. اما امروز مرجئه ها به این حجت رسیده ها باز میخواند حجت بگویند. این تعطیل اسلام است. این انکار بسیار مسائل مهمی اصول دین است و این اسلام را به خراب کشیدن است. حجت دیگری ما از آیت قرآن، بارک الله فیکم، انا همین سوره بارک الله مؤمنون آیتی 117 است. الله سبحانه و تعالی میگوید و من یدعو مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون. الله نجات نمیدهد کافرها را. بارک الله فیکم. معنای آیت چیست؟ هر کسی که دعا میکند غیر الله را، یعنی میخواند غیر الله را، و من یدعو مع الله، هر کسی که دعا میکند میخواند الله را و با همراهی الله یک چیزی دیگری را، به الله چیزی را شریک میکند، لا برهان له به، حجت ندارد به این عملش، هم فطرت هم عقل مخالف است. پس حساب این انسان در نزد الله است و الله کافران را نجات نمیدهد. الله در اینجا هر کسی که غیر الله را ندا میکند با همراهی الله، یعنی به الله کسی را شریک قرار میدهد، این را کافر گفته شده است. پس آیا این آیت عموم است یا شما مرجئه ها می آید و میگید که این آیت دلالت به کافرها میکند؟ این آیت عموم است. الله در اینجا کلمه صیغه عموم را استفاده برد. و من یدعو، هر کسی نباشد دعا بکند، طلب بکند، شریک را با الله، با همراهی الله کسی دیگری را قرار بدهد، این را الله گفته کافر است، زیرا که در آخر گفته لا یفلح الکافر. این است که جهل عذر نیست. بارک الله فیکم. مسئله دیگر، ما حجت های قوی رو الان داریم ذکر میکنیم. الله سبحانه و تعالی در آیت قرآن موانع التکفیر رو خودش ذکر میکند. موانع التکفیر در آیت قرآن ذکر شده است. موانع التکفیر این سوره نحل آیت 106 است. هر کسی که عقل دارد، خیرات دارد، هر کسی که یک ذره از اصول مذاهب اهل سنت و از علم استدلال و از علم اصول فقه، یعنی کم علم دارد، با علم نظر بکند. الله سبحانه و تعالی در این سوره بیان میکند که بارک الله فیکم ولكن من شرح صدره بالكفر، من کفر، یعنی در اول آیات آمده است من کفر بالله بعد ایمانه، هر کسی که کافر شود به الله بعد از ایمانش، یعنی هر کسی که کافر شد به الله بعد از ایمان داشتنش. این کلمه عموم است و این در این آیت درباره 100% مسلمان ها است. هر مؤمن و هر مسلمانی که کفر اکبر و شرک اکبر را انجام داد، زیرا که کلمه کفر وقتی که تنها آید، شرک هم به این داخل است. این آیا کافر است یا مسلمان است؟ این کافر است. این آدم کافر است بجز یک استثناء. الله استثناء را خودش ذکر کرد، الا من اکره و قلبه مطمئن بالایمان، مگرم یک کسی کافر نیست که یک طائفه کافر نمی شود در حالت کفر و شرک اکبر را انجام دادن که او را اکراه کرده باشند، مکره باشد. مکره کسانی بیاند و او را اکراه کنند، مکره شود، یعنی بزنند و بکوبند و به قتل نزدیک است که برسانند و او را مجبور بکنند که
کفر شرک را انجام میدهد. در این حالت الله گفت که این چنین انسان کافر نمی شود به یک شرط که قلبش پر از ایمان باشد. الا من اکره و قلبه مطمئن بالایمان. همین آدم مکره شده هم همان وقت کافر نمی شود که قلبش پر از ایمان باشد. اگر در حالت اکراه هم به قلبش قصد کرده کفر را انجام بدهد، کفر را قصد بکند، کافر است. هم فعل را بگیم، همون فعل را قصد بکند، نه کفر، همون فعل را قصد بکند، کافر است. چهلی که ابن تیمیه رحمه الله میگن که ما به شما بیان میکنیم. ابن تیمیه میگن و همه علما میگن به خاطر چی انسان، یک انسانی که مجبور کرده اند، زده اند و لطکوب کرده اند، این معذور است در شرک اکبر، کفر اکبر، زیرا که او همین عمل را انجام دادنش را قصد نکرد بلکه ظاهرا کرد و به درونش و به قلبش این عمل را کفر میداند، شرک میداند و انکار میکند، اما از سبب مجبوری به خاطر خلاص شدن انجام داد. از همین جهت به این عذر است. خیلی که عمار ابن یاسر رضی الله عنه را ابو جهل لطکوب کرد و نزدیک به قتل بود که بارک الله فیکم سخنهای ناسزا را گفت و به نزد رسول الله رفت. در نزد رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که معذرت خواهی کرد، رسول الله گفتند کیف تجد قلبک، ای عمار قلبت را چگونه میابی؟ گفت مطمئن بالایمان، مطمئن به ایمان. یعنی من وقتی که گفتم یک سخنهای کفری را، ناسزا را، نه این که من همین را قصد کردم، من با قلبم میدونستم که این کفر است. اما سوال اینجاست، امروزه مشرک هایی که به سر قبر میروند، آیا همون را این شرک است، این کفر است، ما این را بد میبینیم گفته انجام میدهند، یا که میگن که این شرک بودنش رو میگن که این یک عمل خوب است، ثواب است؟ پس اینها انشراح کردند، زیرا که الله در دوام آیت میگه ولکن من شرح بالکفر صدرا فعلیه غضب من الله ولهم عذاب عظیم. هر کسی که به کفر و شرک قلبش را باز میکند، یعنی همون شرک و کفر را حکمش را میداند یا نمیداند لیکن قصد انجام میدهد، پس این منشرح به همون کفر است، قلبش را باز کرده و مشرک است. این حجت بنا قوی است. علمای اهل سنت در جماع ذکر میکنند و ابن حزم هم در زیر این آیت ذکر میکند که کسایی هست که الله استثناء کرده. میگه ابن حزم در کتاب محله الملل و النحل اومده و در کتاب محله اومده، میگه که کسایی هست که الله استثناء داده به مانند انسان هایی که اکراه شده یا که به معنای اکراه شده، زیرا که قصد از اکراه، معنای اکراه در اینجا چیست؟ اکراهی که عذر دارد کدام اکراه است؟ اکراهی که با قلب قصد همون عمل وجود نداشته باشد. این چنین مجنون ها قصد عمل را ندارند، این چنین کودک ها قصد عمل را ندارند. ابن حزم میگه که پس اینها را الله استثناء داده، اما غیر اینها باقی مانده را الله استثناء نداده، پس اونها اگر به شرک واقع شوند مشرکند. برادرم، ای کسی که خرد داری، ای کسی که قرآن و سنت را دعوا میکنی که به فهم سلف صالح میفهمم، آیا سلف صالح نگفتن که لا يجوز تأخیر البیان عن وقت الحاجه؟ جایز نیست که در شریعت، در قرآن و سنت در شریعت جایز نیست و ناممکن است که یک مسئله مهم را در جایی که باید ذکر کرده شود ذکر نکنند و ترک کنند و بگذارند. جایز نیست. ما اعتقاد داریم که الله هر مسئله که در همون جا ضرور است که باید گفته شود گفته است. هر چیزی که باید در وقتش گفته شود پیامبر گفتند. ما نمیگوییم که در اینجا جهلم عذر است، اما الله اینجا ذکر نکرد. هر کسی میگوید که جهل عذر است، اما در سوره نحل آیت 106 ذکر نکرد، پس این اعتقاد دارد مخالف سلف که از این سخنش برمی آید که گویا که الله بیان نکرد و تأخیر در بیان کرد در وقت حاجت، چیزی که همه محتاج هستند باید ذکر کرده شود، الله بیان نکرد. سخن مرجئه همین است. ما وقتی که به مرجئه میگیم که چرا الله در سوره نحل آشکار و واضح گفت که اکراه عذر است، چرا در دوامش نگفت که جهل هم عذر است؟ چرا در یگان جای قرآن آشکار نگفت که جهل عذر است، چرا که اکراه عذر است؟
چرا آشکار ذکر نشد؟ آیا جایز است که الله در حالتی که مردم احتیاج دارند همون مسئله باید آشکار شود؟ الله نگفت. آیا جایز است نگفتنی الله؟ آیا شما قائل هستید که الله در حالت محتاج بودن مردم به یک مسئله الله بیان نمیکند؟ پس نه، بلکه از همین جهت ما میگیم که در وقتی که باید این مسئله بیان میشد بیان نشد، فقط اکراه را الله گفت و همین اکراه هم در حالت قبول است که قلب انکار کند یک کفر را و ظاهرا انجام بدهد، اما به قلب بکند کافر است. الله المستعان. انا این حجت قوی است و سوال هایی که ما اینجا دادیم و پیشنهاد کردیم امیدوار هستم که مرجئه ها یا که بگویم آزری ها یا جاحظی ها کسی نباشند کمی اهمیت میدن. وجه استدلال چی است؟ علما میگن ان هذه الايه قاعده جامعه لموانع الكفر مانعه للاعذار الباطله لان العذر الباطل الجهل والتاويل تفنيه الايه بدلالتها اللفظيه والمعنويه. این آیت وجه استدلالش همین است که یک قاعده جامع است که موانع کفر را ذکر میکنه. موانع الکفر چی است؟ اکراه است، یا به معنای اکراه مجنون، یا که بارک الله فیکم این چنین سبی کودک. و این چنین این آیت موانع باطل را بیان میکنه، باطل بودنش را. سخن من رو خوب دقت بدید. موانع باطل چی است؟ در شرک اکبر و کفر اکبر موانع باطل جهل است، تقلید است، تعویل است. این مانع ها را که موانع تکفیر در کفر اکبر و شرک اکبر ظاهر میگن این باطل است. این سخنی البته مرجئه ها است و این آیت آشکار انکار میکند عذر بودن جهل رو، عذر بودن تعویل رو و عذر بودن تقلید رو. پس جهل و تقلید و تعویل آشکار بیان می شود که عذر نیست، هم به دلالت لفظی و هم معنوی. معنی هم این که الله سبحانه و تعالی ذکر کرد که یگانه اکراه عذر است و کسی که اکراه ندارد و به قصد عمل یک چیز را انجام میدهد، به قصد دل یک چیز را انجام میدهد، مشرک است. بارک الله فیکم. پس من شرح بالکفر صدرا رو خوب دقت بید. علما میگن فهو دلیل على ان المكره اذا قصد السجود للصنم الذي اكره عليه فهو كافر. این دلالت میکند که میگن علما همون آدم مکره هم، همون اکراه شده هم اگر قصد سجده کردن به همون صنم رو داشته باشد در حالت اکراه هم کافر میشود. این سخن ما نیست، سخن شیخ الاسلام است. نظر بکنید به مجموعه الفتاوی که شیخ الاسلام میگوید بارك الله فيكم ولكن من شرح بالكفر صدرا من المكرهين فإنه كافر أيضا فصار كل من تكلم بالكفر كافرا إلا من أكره فقال بلسانه كلمة الكفر وقلبه مطمئن بالإيمان. بارك الله فيكم. یعنی یگانه کسی که عذر دارد قصد قلب نباید داشته باشد. سببی که انسان رو از شرک کفر بعد از واقع شدنش هم موانع میشود و او را مشرک گفته نمیشود، این سبب اساسی نبودن قصد قلب است. یک انسان به قلبش یک عمل رو قصد نکرده باشد. مثال عادی بیاریم. علما میگن بالمثال یتضح المقال. با مثال آوردن سخن واضح میشه. به مانند اینکه یک کسی از خانه اش بیرون شد، مقصدی به بازار رفتن نداشت، مقصدی به کوچه به بیرون برآمدن داشت، اما خود به خود به بازار رفت. یعنی این رو ما میگیم به بازار رفت اما بدون قصد بازار. اما یک کسی از خانه اش بیرون شد و مقصدی رفتن به بازار دارد، پس این قصدی همون عمل رو دارد. این چنین یک مشرک از خانه اش بیرون شد به خاطر قربانی کردن به یک سری قبر تا رفتنش این قصد کرد همون عمل رو، اگرچه حکم عمل رو نمیداند، این مشرک است. پس بارک الله فیکم هر کسی که به شرک اکبر واقع شده به دلالت همه این آیت ها چی می شود؟ این انسان مشرک است. الله اکبر. و این چنین آیت ها بنیاد زیاد است. آیت ها بنیاد زیاد است که ما اگر اون آیت ها رو بگوییم طرف مقابل چی میگن؟ این دلالت به کفر اصلی میکند. ببینید ما در آیت های آینده که الان میگیم یک قاعده رو به اهل توحید ذکر میکنیم که قرآن هر یک آیتش که آمده است منسوخ نشده است و حکمش جاری هست،
این به بالای مسلمان ها هم جاری می شود. ما از این آیات ها حجت می گیریم، حجت گرفته می شود، زیرا که قاعده مجمع علیه داریم که علما میگن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. عبرت به عموم لفظ قرآن است، نه به سبب نازل شوی قرآن. هر تکفیری که الله در قرآن مشرکین یهود و نصارا را یا مشرکینی که قریش بودند کرد، اونها را مشرک گفت، همون تکفیر به بالای کسی که عمل اونها را میکنه جاری میشه. ببینید علما میگن هر کسی که خود را مسلمان بگوید و عمل یهود را انجام میدهد، رود با همراهی یهود عبادت بکند و با همراهی مسلمان ها نماز خواند، ما این را آیا مسلمان میگیم؟ نه، یهود است. و هر کسی که خود را مسلمان بگوید و با همراهی نصارا رود در عبادت هاشون عبادت هم بکند، اعتقاد اونها هم داشته باشد، این هم مشرک است. همون حکمی که تکفیر مشرکین و یهود آمده بود به بالای این کسی که خود را مسلمان میگوید جاری است، زیرا که این اصل دین اونها رو انجام میده. و این چنین هر کسی که خود را مسلمان میگوید و میرود به دین مشرکین، دین قریش و دینی که امروز باقی مانده و قبر پرستی میکند، اگرچه خود را مسلمان بگوید این مشرک است. ما هیچگاه نمیگیم که هر کسی که خود را مسلمان میگوید و به کنیسه‌های کفار میرود با همراهی خریستیان ها عبادت میکند این مسلمان و هم نصرانی نمیگیم. ما هیچ کسی را نمیگیم که هم مسلمان هم نصرانی، هم مسلمان هم مشرک نمیگیم. یا شرک است یا توحید است، زیرا که این قاعده مجمع علیه است. و الله سبحانه و تعالی در قرآن چقدر آیات رو ذکر کرده که پیش از حجت هم مشرکین هستند، پیش از آمدن رسول هم مشرکین هستند. بعد از این قاعده رو خوب فهمیدن، ببینید الله سبحانه و تعالی میگه و این استجارك احد من المشركين فاجره حتى يسمع كلام الله ثم ابلغه مأمنه و این احد من المشركين استجارك ای محمد صلی الله علیه و سلم، اگر یکی از مشرکین از تو طلب امن بکند حتی یسمع کلام الله، تو اینکه کلام الله رو بشنود به او اجازت بده، همون مشرک بیاید کلام الله رو بشنود. در این آیت حجت است که الله یک آدم جاهلی که کلام الله را اصلا نشنیده، رسول الله سخنشون رو نشنیده، قرآن رو نشنیده، این را مشرک گفته شده است، حالا که اینها خود را به دین ابراهیم نسبت میداد. پس این آیت آشکار و واضح دلالت میکرد کسی که به شرک واقع شد مشرک است اگرچه جاهل باشد. در آیت قرآن سوره کهف الله سبحانه و تعالی میگوید هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، نظر بکنید به سوره کهف آیت 103 تا 108. الله میگه هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، آیا من به شما بیان بکنم اون کسایی که خسارت زده شدن در عملهایشون، یعنی عملی زیاد را انجام میدهند اما با وجود اینها نجات نمییابند، کافر و مشرک هستند، خسارت زده هستند. اینا کی هستند؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون انهم يحسنون صنعا، اونها کسانی هستند که گمراه شده اند، عملها را انجام میدهند، گمان میکنند که این راهشون خوب است، گمان میکنند که اینها هدایت یافتگانند، اما در حالتی که اینها کافر هستند و مشرک هستند. در دوم آیت میگه ابن جریر الطبری در زیر همین آیت در سوره کهف در پایانش میگوید که این آیت دلالت میکند خطا و گمراه بودن کسانی رو که میگویند که فقط کفری عناد است، کفر جهر را قبول ندارند. و این آیت آشکار و واضح دلالت میکند که هر کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر واقع شد مشرک است. و یحسبون انهم مهتدون، مشرکای هستند که خودشون رو هدایت یافته میگویند. و در آیت قرآن بسیار است که لا یعلمون لا یشعرون، کافرها نمیدانند، شعور ندارند. و از همین جهت علما میگویند سبب مشرک شدن مشرکان این جهل است. اگر آنها علم داشتند که همین شرک است نمیکردند. ما میدانیم که اونها جاهلند و همین جهل سبب شده که مشرک شدند. این بود آیت های قرآن. و بعد از این البته که من میخواهم به شما حدیث ها را از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان بکنم در مسئله این که کسی که به شرک اکبر واقع شد این انسان مشرک است.
بارک الله فیکم. پس حالا نظر میکنیم به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. البته سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث ها به نهایت زیاد است. من حدیث ها را اینجا جمع کردم از سخن های علما. یکمین حدیث ما این است که پیامبر صلی الله علیه و سلم موانع را ذکر میکنند، موانع التکفیر، یا که انسان ها در کجا عذر دارند یا چی چیزها میتواند عذر بشود، اما جهل را هیچگاه ذکر نکردند. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند إن الله تجاوز لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم يتكلموا أو يعملوا به. إن الله در رواية دیگری إن الله تجاوز لأمتي عما وسوست أو حدثت بها أنفسها ما لم تعمل به أو تتكلم. این روایت رو امام بخاری و مسلم روایت کرده از حدیث ابو هریره است. امام بخاری در باب این روایت در بابش میگذارند که باب الخطأ و النسیان فی العاتق و الطلاق و نحوه. یعنی انسان اگر فراموش بکند و اگر خطا بکند در این حالت معذور است. اما مشکل اینجاست که خطایی که در نزد اهل سنت است و خطایی که در نزد مرجئه هست، ما دیروز در بیان یا یک روز پیش در بیان فرق بین جهل و خطا ذکر کردیم. مرجئه ها خطا را جهل میدانند. ما میگیم که لااقل از لغت با خبر باشید. جهل ضد علم است. خطا آیا ضد علم است؟ خطا ضد علم نیست، خطا ضد قصد است. پس هر عمل شرکی و کفری که بدون قصد به خبر از شما از زبان شما انجام داده شد، این معذور است. چخیلی که در روایت امام مسلم آمده است که یک انسان گفت وقتی که سخت خرسند شد، از نزدش شترش نابود شده بود، یک دید که شتر بازگشته و آب و حیاتش در شتر است، از خرسندی گفت اللهم انت عبدی انا ربک. ای الله تو بنده من هستی، من رب تو هستم. الله خنده کرد و این را بخشید. حالا آنکه کلمه‌اش کلمه کفر واضح است. چرا بخشیده شد؟ زیرا که او در قلبش میخواست بگوید، در قلبش قصد داشت که بگوید اللهم انت ربی. به قلبش میخواست که همچنین بگوید، اما زبانش خطا کرده. پس قصد در خطا، بگیم خطا در قصد، قصد صحیح است اما خطا برآمده. این چنین خطا البته معذور است. یا کسی که فراموش کرده یا کسی که مجنون است و عقل ندارد. این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه حجت می شود؟ مفهوم المخالفه، وجه الاستدلال چگونه است؟ مفهوم المخالفه، پیامبر صلی الله علیه و سلم چیزهایی که عذر می شود ذکر کردند، اما نگفتند که جهل عذر نیست. بارک الله فیکم. این استدلال را علما میگن که حدیث دلالت میکند که بنده مؤاخذ است به عملهای کرده اش از عملهای کفر در حالتی که انجام داد و به قولهای کفرش مؤاخذ است. جاهل کسی هست که عمل را دیده و دانسته انجام میدهد، این پس جاهل مشرک است. بارک الله فیکم. این بود یکی از حدیث ها که امام ابن القیم الجوزی در زیرش میگن در مجال السالکین که رفع المواغضة بالكلام الذي لم يقصده المتكلم بل جرى على لسانه بحكم الخطأ والنسيان او الاكراه وسبق على طريق الاتفاق. یعنی پس ببینید خطا، نسیان، اکراه. خطا، نسیان، اکراه عذر است. همه اش علت است، یک چیز است، هم علت خطا، هم علت بگویم فراموشی و هم علت اکراه، نبودن قصد است، نبودن قصد فعل است. هر کسی که همون فعل رو قصد کرد پس مشرک است. حدیث دوم از ابن عباس مرفوع است که تجاوز الله لی ان امت الخطا و النسیان و ما استکرهوا علیه. پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردند چیزهای اکراه را، در درونش جهل را بیان نکردند. برای چی؟ شما میگید که پیامبر فراموش کردند؟ شما میگید که پیامبر فراموش کردند؟ یا شما میگید که پیامبر چیزی مهم رو در وقت حاجت بیان نمیکردند؟ این تهمت است، یا که این البته طعنه است. بلکه پیامبر چیزی که در شریعت بود گفتند الله از امت من گذشت کرده است در چی؟ در فراموشی، خطا، اکراه.
این عمل هایی که قصد در درونش وجود ندارد، قصد فعل، همش رو یک چیز جمع کرد قصد فعل. به خاطر چی این سخن رو گفتم؟ امام طحاوی میگوید که ابو جعفر الطحاوی فتجاوز الله عز وجل لهم عن ذلك لانهم غیر مختارین لذلك ولا قاصدین الیه. الله این خطا کرده ها، فراموش کرده ها، اکراه شده ها را بخشید به خاطر اینکه اینها همین عمل را به اختیار نکردند و انجام همین عمل را قصد نکردند. بدون اختیار و بدون قصد انجام شد. اما کسی که شرک را میکند به اختیار خودش و همون انجام دادن را قصد میکند اما کفر بودنش را نمیداند، پس این مشرک است. سبحان الله. همه علما در زیر این حدیث سخن کرده، یگان نفرشون کلمه جهل رو نگفتند در زیر این حدیث ها که جهل هم عذر است، تقلید هم عذر است، تعویل هم عذر است. پس همه علما گمراه هستند و 4 مرجعه شاگردان جاحیز داود ابن جرجیس در باب عقل، جبری هایی که این به مذهب اشعری در باب عقل رفتند، اینها حقند و همه گمراهند؟ یا همه این امت خبر نداشت که جهل وجود ندارد؟ یا همه خیانت کردند؟ اگر به صحبت ما مرجعه ها نگریم، تمام اسلام را به زیر سؤال برده می شود. الله المستعان. بارک الله فیکم. حدیث سوم دلیلی که ما میگیریم، ببینید که حدیث از عبادة بن ثابت است رضی الله عنه: بايعنا على السمع والطاعة في منشتنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثرة علينا وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. کی روایت کرده است؟ امام بخاری و مسلم در صحیحینشان. و در روایت دیگر آمده است: عندك تأويله من الكتاب، عندك تأويله في الكتاب. یعنی معنای حدیث همین است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که عبادة بن صامت میگن که ما به پیامبر بیعت دادیم در گوش کردن و اطاعت کردن، در حالت خرسندیمون، در حالت شرایطمون بد بودنش، وزنینیمون، مشقت، آسانی، در همه حالت ما گوش میکنیم و اطاعت میکنیم و ما هیچگاه از بیعت داده امون دست نمیکشیم مگرم همان زمانی که در پیشوای خود یعنی امیر خود چی را ببینیم؟ کفری بواح را ببینیم که از نزد الله ما به همون حجت داریم. این حدیث حجت است. علما ذکر کردن به چی؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا باید میگفتن که یعنی اگر جهل عذر میشد میگفتن که وقتی که میبینید به او خروج نکنید، وقتی که کفری بواح را میبینید، شاید اون جاهل باشد، اول قیام حجت کنید. پیامبر نگفتن که اگر امیر خود را دیدید که یک عملی کفری شرکی بواح را میکند اول حجت رسونید، شاید اون نفهمیده باشد، جاهل باشد، نه، بلکه گفتن کفری بواح را دیدید، حجت دارید، خروج بکنید. در حدیث دیگر گفتن ایلم تروا کفرا بواحا، یا که ما دم یصلی، تو زمانی که نماز میخواند خروج نکنید، نماز نخواند خروج کنید، زیرا که کفرش آشکار است. اما امروز از نظر مرجعه ها و بالخصوص مدخلی ها میگویند این حاکم هایی که به حکم غیر الله حکم میکنند کفرشون بواح است، اینها جهل عذر است، اینها مسلمان هم میگن. به این کافرها خروج کردن جایز نیست، میگه تا زمانی که به این کافرها حجت نرساند. هر کسی که حجت نرساند خوارج است میگه. هر کسی که به همین کافرهای حاکمهای دموکراتی حجت نرساند خوارج است میگه. بلشکرش اگر حجت نرساند، اگر تک کافر بگوید خودش خوارج است میگه. انا همین است سخنهای این مرجعه ها. اما پیامبر گفتند وقتی که حاکم رو دیدید که کفر اکبر رو کرد، پس این چی است؟ این دلالت میکند که خروج میکنید. پیامبر چرا نگفتند که شما روید حجت رسونید؟ او جاهل است، شاید مقلد است، او شاید تعویل است. الله المستعان. پس این حدیث رو چخیلی که دیدید امام بخاری و مسلم روایت میکنند. علما میگن وجه استدلال در این مسئله اوتیه لا تخرج على الامام مسلم الا ان ترى منه كفرا ظاهر. وقتی که کفر ظاهر را دیدید خارج بشید. این دلالت به همین میکند که کفر ظاهر را وقتی که ما دیدیم حکم به کفر میکنه. یعنی عمل به ظاهر است، عمل به ظاهر است. بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم وفات کردن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه میگن در زمانی که رسول الله بودن ما به وحی صحبت میکردن پیامبر و حکم انسان ها رو بیان میکردن، اما بعد از وفات پیامبر حکم مردم ظاهر است.
اگر ظاهرش اسلام باشد اسلام است، اگر ظاهرش کفر اکبر و شرک اکبر باشد مشرک است. این دلالت ها واضح است که هر کسی که کفر و شرک اکبر را انجام داد این را مشرک گفته می شود. هر کسی که کفر و شرک اکبر را انجام داد این انسان را مشرک گفته می شود. الله المستعان. این البته که قولی بناد قوی هست و حدیث دیگر روایت امام مسلم است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگند، از بلتع روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگند من قال لا اله الا الله و کفر بما یعبد من دون الله حرم ماله و دمه و حسابه علی الله. هر کسی که لا اله الا الله بگوید و بعد از این کفر به طاغوت ورزد، بعد از این خون مالش حرام است، در امن و امان است. پس هر کسی که لا اله الا الله بگوید کفر به طاغوت نورزد، چی؟ یعنی شرک را ترک نکنه، چی؟ پس این کافر است و مشرک است. کسی که لا اله الا الله گفت کفر به طاغوت ندارد کافر است و این عین سخن رسول الله است. روایت امام مسلم است. از جابر رضی الله عنه روایت شده است. امام مسلم روایت میکنه. بیایید به صفحه بردارم اینجا ان شاء الله فایده به شما برسد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند جابر رضی الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله ما الموجبتان. جابر رضی الله عنه روایت میکنند که یک مرد به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت ای رسول الله چی است این دو موجب کننده؟ فقال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنه. کسی که بمیرد در حالتی که به الله چیزی را شریک قرار ندهد داخلی جنت می شود. پس شرط جنت رفتن مشرک نبودن است. پس کسی که ببینید این حدیث رو ما چگونه میفهمیم؟ در نزد اهل سنت و جماعت مفهوم المخالفه حجت است، بجز قسمی از مذهب ابی حنیفه که مفهوم المخالفه رو کمی یعنی به اختلاف کشیدن. همه سلف و خلف قبول دارند که مفهوم المخالفه حجت است. یعنی هر کسی که بمیرد در حالتی که شرک به الله ندارد داخل جنت میشه. پس معنای سخن این است که هر کسی که بمیرد در حالتی که شرک به الله دارد داخل جهنم میشه. و این رو خودی پیامبر در دوامش ذکر کرده و من مات یشرک بالله شیئا دخل النار. و هر کسی که بمیرد در حالتی که به الله شرک رو قرار بدهد یعنی مشرک باشد داخل جهنم میشود. پیامبر آشکار و واضح گفته ایستادند که کسی که به الله شرک کند داخل جهنم میشود. کجا است پیامبر چرا نگفتند که اما اگر جاهل باشد نمیشود؟ این مطلق است، زیرا که کسی که به شرک اکبر واقع شود جاهل باشد هم مشرک است. روایت امام مسلم است. از معاذ رضی الله عنه روایت است که قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير فقال يا معاذ هل تدري حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله اعلم. قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. حق الله بر بنده این است که یگانه الله را عبادت کنند و به او شرک قرار ندهند. وقتی که همین کار را کردند و الله را یگانه عبادت کرده شرک را قرار ندادند پس اینها چی میشوند؟ الله اینها را عذاب نمیدهد. و حق العباد الله الا يعذب من لا يشرك به شيئا. روایت امام بخاری. بارک الله فیکم. در اینجا محمد بن عبد الوهاب رحمه الله میگن که من جعل بینه و بین الله وسائط يدعو و يسألهم الشفاعه کفر اجماعا. هر کسی که بین خود و بین الله واسطه میگیرد کافر است به اجماع. اجتمعت الامه على تحریم هذا وعلى كفر فاعله اجماعا ضروريا. عبدالرحمن بن حسن میگن البته این اجماع رو من نمیخوام که همچون اجماع قبول بکنید، زیرا که مرجئه میگن که فقط از علمای نجد ذکر میکنید، ما به شما دیگر علما رو ذکر میکنیم که میبینید و این در زیر این حدیث ها بود که شما باید بدونید. بارک الله فیکم. پس به شما بیان گشت دلیل های قرآن و دلیل های سنت آشکار و واضح که هر کسی که به شرک اکبر واقع می شود این مشرک است. هر کسی که به شرک. شیخ بزرگوار انشالله خلاصه بکنین که نه وقتم شده، خیلی دوستا خسته نشن، خلاصه بکنین انشالله. خلاصه سخن این است. پس
ما امروز قرآن و سنت رو به پای میرسونیم، پس اجماع رو روز آینده ذکر بکنیم شیخ. همچنین اجماع را فردا، اجماع اقوال علما و اجماع سلف را ان شاء الله فردا ذکر میکنیم. اقوال ائمه اربعه، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام شافعی و مالک و امام احمد رحمه الله علیهم اجمعین، ان شاء الله او را فردا ما ذکر میکنیم، چرا که درسم طول این را بگذاریم برای فردا ان شاء الله. باقیش بارک الله فیکم. البته که این بود حجت های ما از میثاق و از فطرت و از عقل و بالخصوص از قرآن و از سنت که ما فقط مختصرا ذکر کردیم. و البته باذن الله شما از این سخن ها فهمیدید و بعضا از سخن های علما رو هم در بیان مفهوم آیات و احادیث ذکر کردیم. فهمیدید که کسی که به شرک اکبر واقع می شود، جهل و تعویل و تقلید عذر نیست، این مشرک است. اگر در حقیقت این انسان جاهل باشد، ما میگوییم که بارک الله فیکم، این در این دنیا مشرک است، خون مالش حرام است و در روز قیامت البته که الله این رو امتحان میکرد. انمین بود مقصد ما که هر کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر یعنی واقع بشود، ظاهر واقع بشود، این مشرک است. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. البته در روز آینده اجماع از صحابگان 4-5 اجماع از صحابگان رو ذکر میکنیم که در نزد ما وجود دارد و بعد از این اجماع سلف صالح رو و 4 مذهب رو و تا زمان ابن عبدالوهاب زیاده از 50 دیگر علما رو که متقدمین و غیره بودند در این باب ذکر میکنیم و شبهات مرجئه ها رو در سخن ابن حزم و دیگر از ابن عبدالبر و غیره امام شافعی جواب خواهیم داد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جزاک الله خیر، احسن و جزا الله سبحانه و تعالی اجری دارین را برای شما نصیب بگردد. الحمدلله مستفید شدیم. برادران محترم و خواهران محترمه، سوالاتی که دارین، کسایی که میخواین که بالا بیاین، لینک را در پایین برادر محترم اگر امور را پین بکنین، برادر بزرگوار بهتر خواهد شد. لینک را پایین میگذاریم ان شاء الله. بیاین بالا، سوالاتی که داشته باشین ان شاء الله در خدمت شما خواهیم بود. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. بسیار مؤدبانه، بسیار به شکل خوب بیاین بالا. لطفا کوشش نکنین چی برادرایی که موافق هستن و چی مخالف هستن نعوذ بالله از ما بوت نسازین، از دیگرها بوت نسازین. لطفا غلو نکنین. از دستی که بنی اسرائیل غلو کردن در حق علمایشان، سبحان الله به کفر دچار شدن. نکنین. ما فقط حق را بیان میکنیم، نام هیچ اشخاص را ذکر نکنین. از او به خاطر ازی میگم که از او یک بوت نسازین، نعوذ بالله. دلیل سریع، دلیل قرآنی ما و شما داریم، مثل که ودع و ثوا و یغوث، یعنی 5 اشخاصی بودن، اشخاص صالح در زمان نوح علیه السلام. حتی او را از دستی که مدح کردن، از دستی که او را عبادت کردن، سبحان الله اونا چی کردن؟ با کفر و شرک مبتلا شدن. نکنین این کارا را لطفا دوستای گرامی. یگام تم یکی اینقدر غلو میکنن، اینقدر غلو میکنن، نعوذ بالله. فقط بگو شخص یعنی نعوذ بالله یعنی خدای دومی در این دنیا باشه، نعوذ بالله، الیاذ بالله. دوستای گرامی، نمازت روزیت باطل میشه، در کفر شرک داخل میشه. لطفا ولو که ما بوده باشیم، یگام دید تو یک شخصیت میته که فلانی که حفظه الله کالله و فالله و فلان و فلان و فلان، فقط بگوی که نعوذ بالله پیغمبر از آسمان آمده. لطفا راجع به موضوع بین سوالاتی داشته باشین، ان شاء الله بنده در خدمت است. لطفا از حد گذری نکنین. الله سبحانه و تعالی ما و شما را از افراط و تفرید نجات بده و ما و شما را توفیق عمل نصیب بکنه. لینک را ان شاء الله ما پایین میگذارم. باشین برادر ما کجاست که رپین میکردن؟ خب به هر صورت من لینک را پایین میگذارم. خب پین شده. خب این لینک را باز پایین میگذارم. دوستایی که سوالاتی داشته باشن ان شاء الله بنده استاد بزرگوار و بنده در خدمت شما قرار خواهیم گرفت. خب بارك الله فيكم.
اینجا شیخ هم که جزاک الله خیرا، جزاک الله خیرا. الله شما را اجر عظیم عطا بکنه. الله شما را حفظ کنه شیخ. تا که دوستان یک چند سوالات، من همین سوالا رو بعضی شبهاتی که وجود داره گرچه در صحبتاتون بیان کردین، بازم یک دوباره تازه بکنین بهتر است. وقتی که ما از قرآن و سنت صحبت میکنیم و بعضی از دوستا اونا میگوین که فلانی آیاتای کفر را برای ما اظهار میکنن، یعنی آیاتایی که در شان کفار است و اونها میایه در شان مسلمان ها صدق میتن. یعنی من تعجب میمانم شیخ بزرگوار، راجع به یک اختصار اگر جواب بتین که بعضی دوستا از همین شک و شبه دور شون. و بسیار من کامنتارها را زیاد دیدم که اینا را نگاه بکنین، آیاتایی که در شان کفار است و در شان مسلمان داخل میکنن. مهربانی. الله المستعان. البته در این مسئله علمای اهل سنت و جماعت زیاد سخن کرده‌اند، زیرا در زمان قدیم هم اهل بدعت میخواستند که با همین طریق و با همین راه، یعنی قرآن را از میدان عمل بیرون بکنند و تعطیل بکنند. این یک نمود انکار قرآن است، خیلی که علما ذکر کرده. بلکه همه علمایی که از علم اهل سنت با خبر هستند و همه علمایی که اصول مذهب اهل سنت را میدانند و اصول فقه را میدانند و اصول تفسیر را میدانند یک قاعده معروف مجمع علیه که العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. عبرت به عموم لفظ قرآن است، نه به سبب نازل شدن قرآن که بقیه نازل شد یا نشد. هر کسی که امروز فعل کفر را بکند، همون حکم الله که در حق کفر بود همون به سر او جاری میشه. یک مسلمان لا اله الا الله بگوید و بعد از این رود الله سه تا بگوید، اعوذ بالله اله سه تا بگوید، پس همون آیتی که در حق او کسای اومده بود که تکفیر الله لقد کفر الذين قالوا ثالث ثلاثه، این آیت به حق همین انسان واقع می شود، زیرا که این سخنی همون ها رو گفت. یا یک کسی بیاید مسلمان خودش رو بگوید و قبر پرستی بکند، همون آیت هایی که در حق مشرکین نازل شده بود به سر او وارد می شود و این معروف است و این بینویت مشهور است. و سخن های علما رو هم ان شاء الله در این مسئله من اگر که خواستند به صفحه بیرون بالا میکنم، ان شاء الله میبینم. بارک الله فیک شیخ. جزاک الله خیر شیخ بزرگوار. در اینجا یک دوست ما به نام سلیمان ابراهیم اینا گفتن که جناب ابو عمر برادر به جناب شیخ حرف ما را برسانید. از چند روز می شود که از جناب شیخ در مسنجر سوال پرسیدم که جواب ما را بدهد. بارک الله فیکم. من نمیفهم که اینا را میشناسید. الله حفظ کند برادرهایی که میشناسیم یا نمیشناسیم، کسانی که در مسنجر به ما خط یا رساله ارسال نمودند. اولا من معذرت خواهی میکنم، زیرا که ببینید این موضوع ها رو مشغول شدن که بیند موضوع باید دقیق و علمی باشد و با شما تا بگیم دیر شب صحبت کردن و بالاخره کمی خستگی از همین جهت بعضا رساله ها رو نظر نکردم، که به اذن الله در روزهای نزدیک ان شاء الله نظر خواهیم کرد برادران. برادر محترم ابو طلحه، برادر بزرگوار، خوش آمدید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و الله و برکاته. خوب هستین جانتون؟ جور بخیر. ماشاءالله کل چیز بسیار جای مفید و الحمدلله بسیار چیزا خوب آموختیم ان شاء الله. سوال من این بود استاد، مثل بسیار انتقاد کننده که میکنن، میگه ما عجله داریم که امت نبی صلی الله علیه و سلم از اسلام بکشیم. سبحان الله، یک بهتان است. یعنی ما عجله میکنیم که مسلمان ها را به کفر، به شرک و به دیگر گناه ها چیز کنیم که از اسلام برن. تنها ما یک چند نفر که درباره توحید گپ میزنه که مسلمان و دیگر کلی کافر. یعنی گفتم این آدم که بسیار بهتان است، میاله در جا روان میباشه که یا میگه هیچ از عجله پس نماندین و بخی میگه ما مردم بسیار فکر میکنن که بخی امی فکریت و ذهنیت کیست که کل مسلمان ها را از اسلام بکشن و تنها خدا مسلمان بگوین و
و دمی بهتانا گفتم یک ذره واضح مردم بگی که ما عقاید و منهج اهل سنت و جماعت. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیرا. خب شیخ راجع به ما هم صحبت کردیم، بسیار صحبت کردیم، واضح و صراحتا عقیده و منهج خود اعلان کردیم و شیخ هم چندین بار را متذکر شدن. خب به هر صورت ان شاء الله شیخ اگر در این باره چیزی گفتنی دارین برادر. بارک الله فیکم برادران و خواهران موحدم. بله در حقیقت وقتی که حق ظاهر شدنی است لشکران باطل هیچگاه آرام نمی نشینند. از همین جهت است که الله گفته است و جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن. به هر یک دعوتگری، به هر یک نبی، به هر یک حقگوی این چنین باطل گویندگان وجود دارند. این باطل محض است. مقصد ما مسلمان را تکفیر کردن نیست و ما همیشه مردم را میگوییم که موحد را باید موحد بگویی، برادرت را باید دوست بداری و موالات در نزد ما که موالات موحدین وجود دارد مرجئه ها ندیده اند و نمیتوانند که بجا بیارند، زیرا مرجئه نه موالات نه براءت را میدانند. موالات را ما میگیم این اصل است که باید از اصل ایمان باشد. موالات مسلمین، دوستداری مسلمین، احترام مسلمین. و اما سخن ما اینجاست که اسلام حقیقی را ما باید بگوییم. سخن در همین جاست که امروز مرجئه ها آمدند و مشرکین و طاغوت ها را موالات کردند و اونها را برادر خواندند و اونها را مسلمان میگویند و اسلام حقیقی را تشدید و سختگیری و مسلمان ها را خوارج میگویند. ما باید پیش راه این راه را بگیریم. یعنی این از صحبت ما درباره این موضوع میرود. بارک الله فیک. پس این سخنشون باطل است، یک به مردم فتنه انداختنی بیش نیست. از ما بترسید. جزاک الله خیرا احسن جزا. خب اینطور است که شیخ بزرگوار الله توفیق عمل نصیب بکنم. یه خو در صدر اسلام این تهمت ها بوده، در صدر اسلام کشمکش ها بوده، ولیکن این تا به روز قیامت ادامه داره. الله سبحانه و تعالی حق را به حقدار بسپاره. دعای ما این است که حق را به حقدار بسپاره و کسایی که تاخت و تاز میکنن و دو دشنام میزنن یا به هر نامی که اونا ما را مسمى میسازن او را به الله عزوجل حواله میکنیم. الله عزوجل ذات عادل است و فیصله کننده، ذات اقدس الهی است، مالک یوم الدین هست. ان شاء الله در روز قیامت میبینیم که ذلک الفوز العظیم کیا هستند، کیا از اهل کامیاب، کیا هستند که در روز ذلک الفوز الکبیر در نزد الله سبحانه و تعالی. همین قدر برای دوستا ما ذکر میکنم، لطفا بحثای علمی بکنین، بیاین بالا نامای فلان فلان کسی تو از او قبلا مرز کردم، لطفا بسیار مدح نکنید که الله نخواسته که او شخص یک دفعه راه خدا گم نکنه که نعوذ بالله دوای خدایی نکنه که من خدای شماست، نعوذ بالله. دیگر در این نقطه بسیار متوجه باشیم. من بعضی اشخاص هم میبینیم یعنی اینقدر سبحان الله اگر واقعا در شان یک مجاهد یک مبارز اینا اگر صحبت نکردن الله عزوجل در صحبتشان در کلامشان برکت میانداخت. سبحان الله. الله رحم بکنه. من دیگر جا صحبت نمیکنم. برادر ابو طلحه جزاک الله خیرا احسن الجزاء. امین برادر. بله بگیم شبهه تفریق کردن بین کفار اصلی و منتسب. یک دو سخن علما رو اگر اجازه بدید ذکر کنم، البته در پاسخ به شبهات علما اینها رو ذکر میکنیم، اما اینجا یک برای بعد از حجت الان می نماید شیخ. بله بله کتاب به شما بله. معلوم میشه کتاب. یک از شبهات مرجئه های زمانه مرجئه زمانه همین است که التفریق بین الکفار الاصلین و المرتدین المنتسبین الاسلام، فرق گذاشتن بین کفار اصلی و مرتدین که خود را به اسلام نسبت میدن و میگویند که هذه الآيات نازله في المشركين وانتم تنزلون في المسلمين. این آیات ها نازل به مشرکین اصلی، کفار اصلی شده است و شما باشید به بالای مسلمان جاری میکنید. این علما رو الله حفظ کند که گویا که همین روزا واقعی ما رو دیده ایستادند. الله اکبر. جوابش رو میگویند از سخن علما. بیاید ما سخن علما رو مختصرا بگوییم. قال ابن تیمیه فی تشنیعه علی ما یقول ذلك. ای کسانی که پیرو ابن تیمیه هستید، ای کسانی که دعوا کردید که ما سلف به ما نگویید، وقتی که ما گفتیم که بیاید سخن سلف رو به ما بگویید شما گفتید ما مقلد ابن تیمیه هستیم. ای مقلدان ابن تیمیه رحمه الله منهج دارد. شما در مذهب باطلتون فقط سخنهای بگویم ساخته خود، کنده خود را از ابن تیمیه میگیرید. ابن تیمیه میگوید در مجموعه الفتاوا مجله 16
انا مرحمت صفحه 148 تبع از هم دیگر شاید فرق داره. کسانی که این سخن رو میگوید به اونها سخت سخنش شدید میگوید و میگوید ذم الكفار لا يدخل فيه الا كفار قریش و نحو ذلك لا يقوله مسلم ولا عاقل. ذم کردن کفار و بدیات کردن کفار و تکفیر کردن کفار رو که آیات ها آمده است در قرآن، کسی بگوید که لا يدخل فيه الا كفار قریش، به این کفار قریش داخل نمیشود فقط کفار اصلی بگوید، این سخن یگان نفر مسلمان عاقل نمیگوید. یعنی کسی که همین خیلی امروز بعضی از جوان ها میگویند پیروی از مرجئه ها میکنند، میگن که این آیات شما فقط به کفار اصلی است، به مسلمان تعلق ندارد، ابن تیمیه شما رو به عقل و حتی گفته است که این سخن رو مسلمان ها نمیگن. یعنی بین از سخن شدید است. امام محمد ابن عبدالوهاب را شما دعوا دارید که مقلد است. شیخ الاسلام محمد ابن عبدالوهاب میگه فتکفیر هؤلاء المرتدین موجود فی القرآن. ببینید فإن جادل منافق بكون الآية نزلت في الكفار أو نزلت في الكفار فنقول له هل قال أحد من العلماء أن هذه الآيات لا تعم من عمل بها من المسلمين؟ تکفیر کردن این مرتدهایی که خود را به اسلام نسبت میدهند موجود است در قرآن. پس یک منافق بیاید و مجادله کند و مشرکان را دفاع بکند و بگوید که این آیات ها به کفار اصلی نازل شده و به مسلمان نازل نشده است، ما به اینها میگوییم که شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب میگه آیا همین سخن تو را یگان نفری از علما گفته است؟ کدام علمای سلف این سخن را گفته است؟ او روایتی که از ابن عمر می آورد که خوارج ها کسانی هستند که آیات ها را که به بالای کفر نازل کرده به بالای مسلمین میزنند، او در مسائل احکام جزیه و غیر است. حالا که آیاتی که به کفار نازل شده بود، علی ابن ابی طالب گفتند که اینها هم دلالت به حروری ها میکند، هم خوارج ها، هم یهود و نصارا هم به خوارج ها میکند. پس باید کمی به سخن علما بازگردید. جهل عاقبتش وای است. عبدالرحمن ابن ابی بطین در سخن شما میگویند اما قول ان الآيات التي نزلت بحكم المشركين الأولين فلا تناولوا من فعل فعلهم فهذا كفر عظيم ويلزم منه أن الحدود المذكورة في القرآن والسنة كانت لأناس وانقرضوا وبطلوا حكم القرآن. كتاب الدرر الثانية مجله دهم صفحه 418 را نظر بکنید. عبدالرحمن ابی بطین این عمل شما را کفر عظیم گفته. میگوید اما سخن کسانی که میگویند که این آیات ها نازل شده فقط به حکم مشرکین اولین آمده است و این آیات ها به امروزه کسایی که به ردت واقع شدند دخالت نمی کند، این آیات ها فقط به کفر اصلی است میگویند، این سخنش کفر عظیم است میگه. فهذا کفر عظیم. و از این سخنش لازم می آید که این سخنش لازم می شمارد که حدود الله را انکار بکنید. پس بارک الله فیکم. این از سخنهای منهج اهل سنت و علما. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیرا. خب برادر بزرگوار می برادر تاجیکستانی ما که در اینجا هستن، نوبت از شماست برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاک الله خیر. و علیکم السلام و الله و برکاته. یک سوال ما درباره که ما در نمازهای جماعت میریم، پیشترهای مسجد به ما گفتن که اجازت است در دولت‌هایی که بغیر از عموما در تمام دنیا اکثریت دولت‌ها حکومت آنها خدمت کردن، خدمت حربی اجازت است، میتونید روید خدمت کنید، ولی از حرام کرده ها مثلا خوراکایی که حرام است مقصد آنها رو استعمال نکنید. گفتن این چه خیلی میشود حرام رو من میکنن ولی شاید مثلا کفر رو اجازه بدی، هم نماز خوندن درست است یا نیست؟ چه خیلی. بارک الله فیک. برادر تاجیکی ما یکی از برادران موحد میگویند، من کمی یعنی مانند به فارسی بکنم به شیخ بفهمانم که امام مسجد داشتن که میگفته است روید به این حربی طاغوت خدمت بکنید، اما از طعام‌های حرامی که در اونجا است احتیاط بکنید. شیخ این برادر میگن که این چگونه است که این امام‌های ما میگن که از حرام‌ها سخت بیستید، اما کفر رو میگن که بروید بوکی نداره. این بله یک نازکی هست که هر کسی نمیفهمد. برادر رو الله برکت بدهد که فهمیدن که امروزه علما بسیاریشون سبب خوری امت شده. علما اصول وقتی که جاهل میمونند فسألوا بغیر علم فضلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا.
یعنی مردم رو بدون علم فتوا میتن و خودشون گمراه و مردم رو گمراه میکنن. از همین جهت میگیم که این فتوا باطل است، بلکه به اختیار خود به خاطر دفاعی و طرفتن این کفر است. این معروف است. اما کسی رو در تاجیکستان مجبوری بردند، ما میگیم که او البته که اکراه دارد، اما به اختیار خود رفتن این کفر است. انسان کفر میشد، لشکری طاغوت است. اما ببینید که اینها خیانتکارها در مسائل توقی سخت میگیرند، در مسائل سنت هایی که کمی چی است سخت میگیرند، اما کفر شرک را نمیدانند. چرا؟ برای اینکه اینا مرجئه اند. اینها کفر ایمان را نمیفهمند و نمیدانند. اینها به دیگر چیزها که از مسائل مستحبات است یا که واجبات است مشغولند، اصول دین را نفهمند. الله خورشون. بارک الله فیک. فتواش باطل است. جزاک الله خیرا. بله. بله سوال دومتون اجازت هست؟ نه، از سوال دوم که از عقب اینها نماز خوندن جایز نیست برادر. بارک الله. یعنی نماز ها رو ما در خونه خونیم خوبترش، برای که اکثریتش نماینده های همین مسجد ها همین فتوا رو اجازت میدن. برادر عزیزم ببینید، حرکت بکنید که یک مسجد اهل سنت رو بیابید. اگر نیابید، همه مسجد ها همچنین باشند. اگر در خونه خونید به شما ضرر نباشد میخونید. یک برادرها جمع بشوید، یک جماعت بکنید. خیر ببینید برادر، حرکت بکنید که در جماعت باشد، اما از پشت امام طاغوت نباشد. بارک الله فیک. خب جزاک الله خیر. السلام علیکم. و علیکم السلام و برکاته. برادر بزرگوار فاروق جمشیدی برادر ما پایین شدن فکر بکنم. خب برادر موحد ما تاجیکستانی، شما اگر خلاص شدین پایین برین که دیگه برادر نوبت برسه. آقای ابو برادر بزرگوار ابو اسماعیل امتی محمد صلی الله علیه و سلم مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام به شیخ بزرگوار و به شما استاد محترم و به همه برادرها و خواهرای ما برسد. ما یک سوال داشتم، بر ما یک کم جالب بود این سوال. آیا آدم دختر دادن یا گرفتن از کسی که میفهمه که عقایدش درست نیست، امی چی جواز داره؟ امیر اگر کوتاه تشریح بدین بر ما هم یک سوال پیدا شد. جزاک الله خیرا. سلام. شیخ صاحب شما جواب میتونید من جواب بدم؟ شما جواب بدین شیخ. بارک الله. در این باب من صحبتی هم دارم راجع به خواستگاری. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنن یک کسی که به خانه شما خواستگاری میآید از دین، اول از چیز از دین و اخلاقش، یعنی راضی بودید دینی که دین و اخلاقش خوب بود، شما دخترتان به او بودین. اگر نتین در دنیا فتنه به اوج خود میرسه. متاسفانه از همین حدیث ما عمل نمیکنیم. بسیار مشکلات ما داریم. و دیگر نکاح به 4 شکل است که قسمی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک خانمی را بر 4 دسته تقسیم میکنه. مثلا یک کسی که در خواستگاری یک خانم میره، یک دختر میره، ثروتمند است، زیباروی است، خاندان بزرگ و کلان است و یا اهل دین است. میگه 3 تایش منفی میکنه و یکیش هم اهل دین را شما انتخاب بکنید. یعنی در 2 حدیث این طرف اگر ما مرور بکنیم، از جوانی که خواستگاری ما اهل دین است و اخلاق خوب داره، و او طرف هم میریم که رسول اکرم صلی الله علیه و آله مهربانی میکنن که عقیده سالم و با دیانت و مؤمنه باشه، شما را در زندگی چی بکنین؟ انتخاب بکنین. اما متاسفانه در شرایط کنونی قبل از اینکه به اخلاق از مرور بکنن، قبل از اینکه به دین از مرور بکنن، فقط به جا و مقام و ثروت و در زیبارویی از مرور میکنن. این بسیار خطرناک است که در جامعه ما خصوصا یعنی به اوج خود رسیده. الله سبحانه و تعالی ما و شما را منع کرده با زنان مشرکه ازدواج کردن. ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمن. الله سبحانه و تعالی صراحتا در آیه مبارکه مهربانی میکنه شما با خانم های مشرکه ازدواج نکنین حتی تا که او مسلمان شوه. یعنی بنا به خاطر از اینکه میبینی که در عقیده از او شرکیات است، کفریات است، از او خود را برحذر بدارین. این افضل و اولاتر است. بنا به خاطر از اینکه در افغانستان ما اهل بدعت و اهل خرافات بیخی زیاد است و مردم هم میرن امو اشخاصی را به ازدواج خود در میارن که جا و مقام وکیل باشه یا قماندان باشه و امثال از او. جزاکم الله خیرا. احسن الجزا. جزاک الله خیرا. ما پانش تشکر.
دیگر سوال دارین؟ استاد من یک سوال دارم. مهربان. یکی از برادران سوال کرده سر شیخ مدنی که میگه یک نفر هست استاد عزیز که در قبر پرستی مبتلا است و او کوشش میکنه که حقیقت بیابه و میبره دنبال حقیقت هم، اما حقیقت برش نمیرسه. میگه آیا این انسان مشرک است یا خیر؟ حقیقت براش نمیرسد برادر عزیزم بارک الله فیک، یعنی مشرک در حالت شرکش است. هم خیلی حقیقت براش نمیرسد و در شرک باقی میماند، اما میخواهد که حقیقت رو بفهمد. بله شیخ، بله. یعنی دنبال حق است دیگه. دنبال حق است اما برش حق نمیرسه. بله. ببینید دنبال حق است دو معنا دارد. کسی که شرک را ترک کرده و دنبال باقی مانده از حق است و کسی که شرک را ترک نکرده اما میخواهد که حقیقت را بفهمد. پس کسی که شرک را ترک نکرده و حقیقت را میخواد بفهمد این اسم شرک را میگیرد. انامین را میگیم که خون مالش حرام است و این را هیچ کسی گفته نمیتواند که اگر بمیرد خالدا مخلدا فی النار میشود، زیرا که در حقیقت این یک جاهلی بود که حرکت داشت، امید داشت و این سخن را ابن القیم الجوزی در کتاب طریق الهجرتین طبقه 17 ذکر میکند، آشکار و واضح ذکر میکند. جزاک الله خیر. دو سوال دیگه هم است که برادر از من یه سوال پرسان کرده که از خودتان بپرسم شیخ صاحب عزیز. و یک سوال دیگه است استاد شما را یعنی به یک حساب قسمی متهم میکنن که گویا این قاعده غلط است شما است که همونطور گفتن که قاعده است که مثال حجت قائم میکنی، مثال بالای امی لشکر مثال طاغوت، مثلا گفته که یک نفر که میبینن مثال طاغوت است، بچه اوکاس یا بچه خالص یا بچه عمه است، گفت اونها را گفت تکفیر، گفت اینها گفت میکنن، اما گفته که تنها میبینیشان در دل خود اونها را کافر گفته بالای از اونها قائم حجت میکنه. اما یک سوال کردن از ما صحیح جوابش نفهمیدیم، سوالش نفهمیدیم، این سوال کردن تو براتون گفتم. سخن شما رو خوب نفهمیدم. یک بار دیگه استاد عزیز صاحب شما سخن رو فهمیدین، ما هم سخن از اون نفهمیدم. به هر صورت یک سوال دیگه خوار پرسیدن استاد عزیز، گفتن یک دانه بچه است پشمه من خواستگاری میان، البته منظور به شیخ مدنی است که چون گازو سوال کردن، یکی از خوارا پرسان کردن که یک بچه است گفت پشمه خواستگاری میه و بچه گفت مقلد است و طبق سنت هم برابر نیست، اما نماز میخونه، مادرش دختر بسیار به اجبار کرده اگر تو بچه رو نگیری من تو را عاق میکنم. میگه اینجا اگه من فرمانی مادر ما بکنم آیا در گناه بددعا چیز شامل میشم یا نمیشم؟ بارک الله فیک. اولا خواهر موحد ما را الله سبحانه و تعالی حفظ بکند و یک شوهر موحد را نصیب بکند. اما در مسئله شوهر کردن و در مسئله زن گرفتن ما ببینید دو نمود مسلمان داریم، مسلمان حکمی و مسلمان عقیدوی. مسلمان حکمی هر یک کسی که میبینیم ظاهرش اسلام است ما اون رو مسلمان میگیم، اما همان وقت ما گوشت این انسان رو میخوریم و همان وقت البته در بالای گوشت اختلاف است، ما سخن محمد ابن ابراهیم و غیره رو میگیریم که گوشت رو هم باید عقیدش رو ببینیم، البته هستن علمایی که نمیبینیم. اما در مسئله دختر دادن همان وقت به این دختر میدهیم به یک مسلمانی که حکمی است و همان وقت به پشت این اقتدا میکنیم که عقیده‌اش آشکار باشد، اگر منطقه اهل سنت نباشد. اما اگر منطقه اهل سنت مشهور باشد ما به پشت همه امام اقتدا میکنیم. به دختری اومده به یک مرد اومده عقیده‌اش که واضح شد تزکیه شد میدیم. پس به خواهر میگویم که بارک الله فیکم، کسی که مقلد است، کسی که به دیگران ببینیم از اهل تقلید و بدعتی است، وقتی که به این شما شوهر کردید سبحان الله این از نظر عقیدوی اهل سنت و جماعت کار خطایی رو انجام میدید، زیرا که علمای اهل سنت و جماعت دخترهای خود رو و دخترهای اهل سنت موحده هیچگاه به اهل بدعت روزی نمیشون و به مقلدین. بارک الله فیک. جزاک الله خیر. والله استاد مسئله دیگه سخوار میپرسه که میگه مادرم اینجا مادر میگه تو قبول نکردی ما تراق میکنیم بعد دعا میکنیم اینطوری. در اینجا آق همان وقت در بالای فرزند نظری شرعیش صادر می شود، حکم شرعی آق پدر و مادر به بالای فرزند که در معروف باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن، پیامبر گفتن لا طاعت لمخلوق فی معصیة الخالق، هیچگاه اطاعت به هیچ کسی نکنید، حدیث عموم است و این پدر و مادرم به این داخل می شود در حالتی که شما رو به معصیت خالق دعوت میکنه. این معصیت است که به یک اهل بدعت شما رو میخوان بدین، به یک مقلدی که شاید مشرک رو مسلمان بدونه، شاید خودش شرک رو بکنه، عقیده‌اش رو ندیده و ندونسته و شما رو مجبور کنند. در این حالت اگر مادر عاق کردن بگوید خودش گناهگار است، بلکه سر شما این عاق مادر کرده
شرعا واقع نمیشه. بارک الله فیک. جزاک الله خیر استاد. جزاک الله خیر احسن الجزا. با همین مشکلات هست دیگه. الله سبحانه و تعالی توفیق اول نصیب بکنن دو طرفین را که همو عقیده سالم داشته باشه، که از اونم که اگر نسلی که با وجود میاین ان شاء الله اهل توحید با وجود میاد باذن الله سبحانه و تعالی. مشکلاتی که ما در افغانستان ما داریم، البته تا تاجیکستان هم به می شکل است که ما می در انتخاب همسر ناکام هستیم اکثریت. حتی بعضی موحدین میگن که ما باید خانم موحده بگیریم، وقتی که میبینه خانم موحده چهرهش مقبول نیست میگه نه برو همو، اگر او خانمی که بدعتی هم باشه یعنی زیبایی باشه خیر است، او من جور میکنم. وقتی خانم میگه همو مثل قصه دیگ و چمچه است دیگه، در کله یک دیگر خود میزنند. این مشکلات هست متاسفانه. الله سبحانه و تعالی ما و شما را از این حالت نجات بده و کوشش بکنیم که در حالت یک برادر ما می سوال کرده بودن از من که خانم یعنی هست یعنی عمل شرکی داره، در شرک غرق است، یعنی فامیلش مگه فامیل خوب هست. وقتی که در اینجا نص قرآن است الله سبحانه و تعالی ما و شما را از این حالت باز می‌داره. گرچه یک قول شیخ الاسلام تیمیه رحمت الله علیه در ذهن ما آمد، الله سبحانه و تعالی مهربانی میکنه که ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن، یعنی شما زنان مشرکه را ازدواج نکنید تا که او مؤمن او مسلمان شود. شیخ الاسلام تیمیه رحمت الله علیه در این باب میگه که اگر یا خانمی که بدعتی باشه، اگر بعضی فعلای شرکی که هم باشه، اگر اخلاق خوب داشته باشه، من این قول پیدا نکردم، یک دوست ما بر من گفت همین قول رو پیدا نکردم، گفت او اصلاح میشه، امید است که الله جو را اصلاح بکنه. اما بعضی خانمایی که بازو که شیشک در اسلام ما میگیم که دیگه اونا بسیار سخت است اصلاح از او. شیخ بزرگوار بارک الله فیک شیخ. شیخ ما همینجا سوال دگان برام اومد که بود ایست که امی مردم کابل، مردم افغانستان خصوصا همین کسایی که یک ذره تحصیل میکنن و در یک فاکولته میرن، پانتون میرن در کابل خصوصا، باز یا زیاد اعتراض میکنن سر دین، سر مسلمانا و همون چیزی که از دین میفهمن یا از پدرشون برشون مانده، چی برالوی، چی صوفی، چی قبرپرست، باز وقتشون برشون امو حجتم که بگی حجتم قبول نمیکنه، میگه تو چیستی، بیار چقدر علم کردی، کجاست نسبت، کجاست بیادر کار، در کدام یونیورسیتی درس خوندی، در کدام دانشگاه درس خوندی. گفتم آیا بعضیا خب ان شاء الله عذر نیست نه؟ بله، به اینو کسایی که اعتراض دارن به اینو هیچ عذری نیست. البته که بارک الله فیک، البته انسانی که موحد است، انسانی که موحد است، این امر الله سبحانه و تعالی که باید یک موحد رو پیدا بکند، موحده رو. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا شیخ المدنی، الله سبحانه و تعالی شما را اجر دارین نصیب بکنن. انشالله اگر دوستا سوالاتی نداشته باشن دیگه میگه یک دوست ما یک سوال کردن، همین سوال امیرم بگیریم دیگه لایف را میبندیم. در همین بالا به نام برادر محترم امیر احمد خان. خب این دوست ما سوال کردن برادر محترم اگر در مورد انتخابات کمی صحبت کنید. کسانی که میگویند اگر دو بد باشد یعنی بد و دیگرش بدتر باشد، بدش را انتخاب کنیم، در این مورد معلومات بدهید خوش میشیم. انشالله منظور را فهمیدین. یعنی دو گروه از دیگه، یکیش بد و بدتر را ذکر کرده. یعنی خب در اصل امیر اگر یک جواب بتین شیخ. بارک الله فیکم. البته سخن برادر در مسئله مصلحه و مفسده هست که بعضی از علما به باب طاغوت زمانه در باب معنوی، طاغوت معنوی ذکر کردن. یعنی ما باید بدونیم که مصلحه و مفسده یعنی بد باشد و بدتر باشد، یا که یکی خوب یکی بد، یا که بد و بدتر. این مسائل مصلحه و مفسده مقاصد الشریعه، در علم مقاصد الشریعه نظر کرده می شود در غیر اصل دین، در مسائلی که احکام باشد یا که در غیر اصل دین باشد. در اون مسائل ما میتونیم که بد و بدتر رو جدا بکنیم، کمی تنازل بکنیم. اما در مسئله اصول دین هیچگاه مصلحه و مفسده اجرا برده و کار برده نمی شود. انمین است مشکلی امروزه بسیار فتوا دهندگانی که فتوا دادند و خطا کردند که علما میگویند به مانند علی ابن خدیر، حمود ابن عقله شعیبی
ذکر میکنم که مشکلی عصری ما میگن شرک زمانه ما مصلحه مفسده شد. در هیچ جای اسلام در یگان جایش جایز نیست که ما شرک را به مصلحه مفسده اجازه بدیم. انتخابات شرک است. این گرفتن به خود رب است، گرفتن یک قانون برار است، گرفتن یک حاکم است که بجز الله حکم میکند و بجز الله حکم کننده را انتخاب کردن این شرک است، انتخاب شرک است. پس در این باب مصلحه و مفسده را وارد کردن، این وارد کردن مصلحه و مفسده به شرک است که این تناقض دارد و این از نظر علوم اسلامی ببینیم، از نظر علوم قاعده اهل سنت و جماعت اصلا جایز است و حرام است. این چنین فتوا حرام است و این یگان قابل قبول یگان از علمای اهل سنت و جماعت در انتخابات های شرکی نیست. بارک الله فیکم. از همین جهت ما میگوییم انتخابات شرک است و نباید کسی به انتخابات فتوا بدهد، اما کسی که حقیقت انتخابات را بفهمد، حقیقت حال انتخابات را و فتوا بدهد بعد از فهمیدن دموکرات و غیره، حالش بیند خراب است. بارک الله فیکم. یعنی اصلش شورای حل و عقد است دیگه، در اونجا تصمیم بگیرن. در سیستم حکومت داری تعیین امیر. بله بله بله. در نظر اهل سنت و جماعت دو راه است. از نظر اهل سنت و جماعت انتخابات نیست، دو راه دارند. راه اول تنصیب است، یعنی یک کسی رو امیر پیش از وفاتش نصب میکند. بمانند اینکه عمر ابن الخطاب رضی الله عنه رو ابوبکر صدیق بعد از پیش از مرگ خود گفتند به امت که انا همین رو من پیشنهاد میکنم. البته بالاخره عمر رو هم چی کردن؟ بعد از پیشنهاد ابوبکر باز مشوره اهل حل و عقد شد و یا خود اساس اهل حل و عقد است که حضرت ابوبکر صدیق رو ببینید انصار و مهاجرین و همه جمع شدن و بزرگان صحابگان اختیار کردند. بارک الله فیکم. اما جزاک الله خیرا، الله شما را اجر عظیم. بارک الله فیکم. انتخاباتی که در اینجا جهلا وجود دارد، مرتدین وجود دارد، مشرکین وجود دارد و هر کس میخواهد که به بالای امت یک کسی رو از خواستش بیارد و انتخابات رو یکی رو مسلمان یکی رو کافر گذاشته و کافر هم حقی تصویت دارند و این رو کفار ساخته که با همین رو مردم مسلمان رو از اسلام دور بکنند و بالاشون طاغوت رو بیارند و حکم الله رو نابود بکنند. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیرا. که برادر عثمان بارگزایی و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته و دیگر برادرایی که تشریف آوردن و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیرا، احسن الجزا. الله شما از شما راضی باشد، از تمام از احمد تمیم عیار برادر، احمد موحد برادر، سیام صافی برادران بزرگوار و تمام برادرایی که و خواهران محترمی که تشریف، الله سبحانه و تعالی شما راضی باشد. قبل از اینکه به برادر در استودیو آمدن، یک سوال دیگر یک برادر ما کردن به نام منهاج زاده. استاد گرامی، ما که در اروپا زندگی میکنیم بسیار مشکل خوراکی داریم. استاد هرچند که ما گوشت های مارک که حلال یعنی نوشته از خریداری میکنیم، آیا اکتفا بر همین مارک حلال درست است یا خیر؟ تشکر. اگر اختصار به من. بله شیخ عزیز، البته خود شیخ ابو عمر در این مسائل و غیر ادرا هستند، لیکن شیخ که میگن برادر بفرمایید، از همین جهت ما به سوال ها جواب میدیم، نه به خاطر اینکه یعنی اینجا یک چیزی دیگری هست. الله همه شما را حفظ بکند. یعنی شیخ رو ما در این روزها کمی عوض میکنیم، دم میتیم تا که کمی راحت باشند و در روزهای دیگر شیخ هم دیگه در خدمت شما هستند، همیشه در بین شما هستند ان شاء الله باذن الله. الله شما را حفظ بکند و این از تواضع شیخ است و ما هم از اول تا امروز همچنین فکر میکنیم که یک شیخ هم کمی راحت بکند. اما بارک الله فیکم، در مسئله گوشت دو مذهب وجود دارد. مذهبی که میگویند اصل همه گوشت ها حرام است و مذهبی میگویند اصل همه گوشت ها حلال است و از همین اصل گوشت حلال است یا اصل گوشت حرام است، بس بعد اختلاف دو مذهب به وجود آمده. هر مذهبی که میگوید اصل گوشت حلال است، پس میگوید اگر اتیکت اونجا بگویم یک نوشته باشد که حلال نوشته، بسم الله بگوید بخورید زیرا که اصل گوشت حلال است. اما مذهب دوم که این مذهب راجح است و مذهب قوی است و من هم در همین مذهب هستم، شاید دیگر برادران در دیگر مذهب باشند و این مذهب رو راجح میدونم و در این مسئله فتوای محمد ابن ابراهیم بنیاد ذکر شده این است که اصل گوشت حرام است مگر هم همین گوشت های حلال است که الله حلال کرده باشد. پس الله حلال کرده رو ما میگوییم کسی که مشرک باشد یا حالش نامعلوم باشد کشته او حرام، بگیم حرام نیست. اولا مشرک کشتهش حرام است، اما یک نامعلوم انسان کشته باشد که نامعلوم است، ما تحقیق میکنیم و بعد از این تناول میکنیم. پس اروپا و روسیه به نهایت مشکلی برادران زیاد است. اگر کسی این حلال نوشته ها رو بخورد،
ما در این مسئله شدیدی سختی نکردیم، اما میگوییم که افضل به این است که مؤمنین و موحدین خودشون یک تشکیلات داشته باشند، حرکت بکنند و لقمه خود را حلال بکنند. زیرا شیخ ابراهیم آل شیخ میگه که قصابی که عقیده خوب ندارد گوشت او را خوردن جایز نیست برای موحدین. حتی قصابی که عقیدهش خوب نیست باید یک آدمی قصابی باشد که یعنی همون ذبح کننده باشد که موحد باشد. شما یقینا بدانید و بشناسید و بعد از مثلا ذبح بینماز، کسی که نماز نمیخوانه او ذبح از او حلال نیست. کسی که بینماز است حرام است، یا که مجهول الحال است، گوشت حلال نوشته مجهول الحال است. اما ما میتونیم بگوییم که پس گوشت کشته یهود و نصارا چیست؟ اگر یهود و نصارا را به شرط و شروطش توانستید که پیدا بکنید حلال است، زیرا که الله گفته فطعموا الذین اوتوا الکتاب حل لکم طعامکم. ابن عباس میگن ای ذبیحتهم، کشته ذبح کرده اهل کتاب حلال است. ذبح کرده اهل کتاب اگر گردنش را بریده باشد، ذبح شده باشد، حرام کشته نباشد، و اگر کشندگان اهل کتاب باشند، نه ملحدین بلکه یعنی اهل کتاب، هم مشرکین باشند هم اهل کتاب باشند، و بر روز عیدشان کشته نشده باشد بلکه به تجارت کشته شده باشد. اگر یقین دانید یک قصاب یهودی رو در بعض حالت اگر کسی بگیرید، در این حالت هم تشدید وجود ندارد، لیکن همیشه افضل است و اعلی است که مسلمان واحد رو پیدا کنید. بارک الله. جزاک الله خیرا. گرچه من خودم مشاهد حال هستم در این قضیه، بالاتر از 20 سال است که در این قضیه من هستم در کشورهای اروپایی. در اینجا اکثری گرچه استاد عبدالظاهر دایی الله جا حفظش بکند و بسیار مقبول صحبت‌های راجع به میداده، گوشت‌های وارداتی که گوشت‌های صادراتی که صادر میشن، در ضمن از این گوشت‌های صادراتی خصوصا از کشور هلند پاکت بندی میشه، خصوصا مرغ دیگه در بالاش حلال نوشته است، فقط پای مرغ است. دوستای محترم در این باید مخیر باشیم، بسیار زیاد متوجه باشین که خصوصا در اینجا بسیاری دکاندارا مثلا ترک ها، عرب ها و دیگر، اونا فقط در سرش حلال می نویسن، میرن از کشورهای مثلا رومانیا و هنگری و مثلا از سلواک از اینجا میارن و پاکت بندی میکنن، او را باز حلال بالاش نوشته میکنن، در صورتی که شواهد عینی وجود داشته و دیده اکثری اینا از امو مارکت ها میگیرن و نام بالاش حلال نوشته میکنن، باز با 10 یورو را میگه 4 دانه مرغ، باز او را میفروشن برای مردم حلال. بسیار متوجه باشیم. شخصا من خودم میرم خودم ذبح میکنم گوسفند را، باز میارم در خانه، یا که در اینجا شناخته است قصابی که اهل توحید است، فقط از امونا ما میگیریم. این مشوره ما است دوست گرامی، شما به مارکدار و حلال نوشته کردن به این اکتفا نکنین. لطفا عقیده مهم است. آیا این کدام مشرک حلال کرده؟ بی نماز از نماز نمیخونه، اینا حلال و درست نیست. اما شما کوشش بکنید که همونجا دکاندارا یا کسایی که مثلا شما اهل توحید است در دیگر شهرام باشه، یا خودتان برین ذبح بکنین، اگر نمیتونین از جای گوشت بگیرین که در اونجا یعنی اهل عقیده بوده باشه. جزاکم الله خیرا. برادر بزرگوار علی توحیدی برادر محترم، شما مهربانی کنین امروز برادر گرچه یک سوال داره و بعدا از علی توحیدی برادر باز شما بفرمایید. علی توحیدی برادر مهربان. جزاک الله خیر استاد عزیز. استاد مدنی، شیخ مدنی بهتون یک بچه به نام معراج پیشتان سوال پرسیده، گفته آیا کسی که بگوید الله سبحانه و تعالی لامکان است و بگوید که الله متعال بالای عرش نیست، حکمش چیست؟ بارک الله فیکم. ما به قصد این انسان نظر میکنیم، زیرا که کلمه لامکان کلمه هست که احتمال به بالایش وجود دارد. الله سبحانه و تعالی در قرآن او را لامکان، یعنی الله لامکان هست یا لامکان نیست نگفته، بلکه معنای لامکان را جهمی ها، اشعری ماتریدی ها، جهمی متأخرین استفاده میبرند در انکار صفت علو ذات الله سبحانه و تعالی. در مسئله علو القدر، علو القهر اینها قبول دارند، اما علو ذات الله را انکار میکنند. یعنی به این معنا که میگویند الله در بالا نیست، الله اصلا در بالا نیست. کسی که همین سخن را میگوید الله لامکان است و معنایش را میداند که مقصدش این انکار صفت علو ذات الله است، یعنی خود الله در بالا نیست میگوید، از نظر مذهب ابو حنیفه رحمه الله و از نظر همه سلف و به اجماع کافر است. امام ابو حنیفه را به سند روایت میکنن شاگردشون ابو مطیع البلخی میگوید که سألت ابو حنیفه، من سوال کردم ابو حنیفه را که یک کسی بگوید که من نمیدونم که الله در کجا است، حکمش چیست؟ ابو حنیفه گفتن که کافر است. فهو کافر بعین، هو انا من آدم کافر است، من آدم معین. اگر بگوید که من میدونم که الله در بالای عرش است اما نمیدونم که الله در کجا است، حکمش چیست؟ او کافر است. به خاطر چی؟ سبب تکفیر در چیست؟ در ملزم قولش است.
الزام مذهبش، یعنی نتیجه سخنش کفر است، زیرا که کسی که الله را در بالا نمیداند او یک چند راه دارد، یا که میگه که الله در همه جا است. این مذهبی انمین جلال الدین مولانا رومی که در افغانستان است، انمین است که این حلولی ها گفته میشه. وحدت الوجود دیگه مو کلاسیک وحدت الوجود، اتحادی حلولی، که اینا وقتی که الله را در همه جا هست میگن، مقصد سخن عاقبت سخنشون همین است که الله سبحانه و تعالی در درون همه است، در همه جا است. از همین جهت حتی مولانا رومی استادش رو، فیروزی رو، کمی اگر اسمش رو والله غلط نکرده باشم، سجده میکرد و میگفت که تو الهی منی، و بالاخره ابن سینا و غیره که علما تکفیرشون کردن. اما این اختیار دوم، اگر بگوید که الله در بالا نیست، اگر سوال کردیم که در کجا است، گفت در همه جا نیست، در کجا؟ در هیچ جا نیست. پس این هم مشرک شد، زیرا که الله رو انکار کرد، یعنی وجود داشتن الله رو انکار کرد. از همین جهت علما رو ببینید چی گفتن، چه که در کتاب ابن بطال آمده است، گفتن المعطله یعبد العدم والمشبهه یعبد الصنم. معطله ها اینقدر الله رو پاک کردند و بالاخره الله رو نابود کردند، یک چیزی نبوده رو عبادت میکنند. و اما کسانی که تشبیه کردند اینقدر تشبیه دادن الله رو که بود ساختند. پس کفر است به کسی که الله رو دیده و دانسته در بالا بودنش رو انکار کند، کافر است. این مسئله به اجماع سلف است. در این مسئله ذکر کردند از امام احمد و در کتاب دیگر سلف هم ذکر شده، در حالتی که معنای کلام رو فهمد، قصد کلام یعنی معناش رو فهمد. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا، احسن الجزا. برادر جزاک الله خیرا. ایمران برادر به شما میشین. علی توحیدی برادر بزرگوار مهربانی کنید. وقتم علی توحیدی برادر ناراحت نشه، وقتم کمی سوالای برادرها را جواب بده، باز انتقاد میکنن. ما وقتم علی توحیدی برادر از خود است دیگه، ان شاء الله اونا ناراحت نمیشن. مهربانی علی توحیدی برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام به شما و جمله بینندگان این برنامه بسیار وزین شما. الحمدلله، جزاکم الله خیر. از برادر عزیز ما، برادر بسیار پرحوصله و با صبر و با استقامت و عالم و دانشمندم، الحمدلله ثم الحمدلله، برادر ابو محمد المدنی حفظ الله دیگه، که این وقت بسیار گرانبای خود در خدمت ما قرار میدن و وقت خود ضایع میسازن به خاطر الله، به خاطر رساندن دین توحیدی. واقعا که توحید امروز یک گوهر نایاب است که متاسفانه بدبختانه که در کشورهای ما بخصوصا در افغانستان و پاکستان این کشورها بسیار بسیار بدندرت پیدا میشه، بسیار کم و کاسی داره که هیچ توحید اصلا ارزش و قدر مردم ما شما ندارن، بسیار پیش پا افتاده است. واقعا که درسای شما الحمدلله یک مدرسه است، یک یونیورسیتی و دانشگاه است. همیشه بین سرشار باشین، با صبر و استقامت و پایداری باشین. الله متعال با شماست. الله متعال شما را حفظ کنه از گزند روزگار، از گزند منافقین، از کسانی که منافق هستند، پلته پیش میکنند، نفاق و شراندازی میکنند. الله متعال ما و شما و جمله دعوتگران راه حق توحید در حفظ امان خود نگاه داشته باشه. و همچنان برادر ابو عمر عزیز و برادر نورستانی و سایر برادرانی که در این برنامه شرکت میکنند، اشتراک میکنند، زحمت میکشند، تکلیف میکشند و میان سوالات خود مطرح میکنند و میخواهند که عقیده توحیدی را پیدا کنند، اسلام و شکل واقعی بدانند، بفهمند که در روز آخرت مؤاخذه نشند. ان شاء الله تعالی خالی از اجر دارای نخواهد به این دعوت شما، این بیدارگری شما، این روشنگری شما. الحمدلله ثم الحمدلله، ما به خاطر الله متعال شما را دوست داره. ما کسی که ما را راهنمایی نیک میکنه به قرآن و سنت محمد صلی الله علیه و سلم برادران حقیقی ما هستند. دیگه ما فقط از اینکه وقت بسیار زیاد برادر ما خسته شدن، الحمدلله بازم بسیار با صبر و استقامت و پایداری که الله متعال به برادر ما داده، ما از الله متعال بازم میخوایم که زیادتر و زیادتر برشان صبر و استقامت و پایداری، جان و جوری، صحتمندی در عمرشان، در دعوتشان، در روشنگریشان الله متعال بیفزاید. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ما فقط یک سوال داشتم که همین حدیث چه رقم است برادر عزیزم، که حدیث است که محمد صلی الله علیه و سلم که در نمیدانم که در این واضح به ما معلوم نیست که امت محمد صلی الله علیه و سلم گفته در آخر زمان شب مسلمان می باشه، روز کافر است. این میره اگر بازم برادر ما زحمت نمیشن امیر یک تشریح و توضیح بدن از نظر قرآن و سنت که امروز این مطابقت یا تطابقت با این امت داره. امروز میبینیم که
واقعا مردم ما دمو صحنه و دمی حالت گرفتار هستند. دیگه بازم جزاکم الله خیرا کثیرا. ما انشالله میشنیم این برنامه را میبینیم. بسیار بمو و صحتمندی و جانجوری که الله متعال به برادر ما نصیب ساخته همیشه انشالله خرم و سرفراز باشه. شما جوانا هر کسی که سوالای داره، هر کسی که مشکلی داره، برادرای عزیز ما خواهشمند هستم که به سوالای خدا به طور مانند برادر باره از یک دیگر سوال کنیم بدون از اینکه تعصب داشته باشیم که ما در فردای قیامت باز مؤاخذه میشه. میگه این برادرها در خدمت شما بودن، این شبکه‌ها بودی، فضای مجازی و فیسبوک همه، چرا شما نرسانده عقیده خود نرسانده؟ و همچنان یک پیام، یک سوال دیگه در قسمت ازی است که یک تعداد برادرای ما امروز به نام این آن قوم پرست و زبان پرست و متعصب در اروپا آمدن، امروز 8 ساعت 9 ساعت وقت گرانبهای خود صرف همی چیزهای بیهوده میکنند، منکرات میکنند، شرکیات میکنند. و همی پیام برادر ما ابو محمد المدنی حفظه چی از برای این برادرایی که امروز وقت گرانبهای خود ضایع میکنند دمی چیزهای بیهوده و کفر و شرکیات. بازم جزاکم الله خیرا کثیرا. امیدوار هستم که ناراحت از چیز سوالای من نشده باشه. ان شاء الله ما در خدمت شما هستیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاک الله خیر. احسن جزا الله شما را جزا خیر. قبل از اینکه به سوال برادر توحیدی بپردازین، همینجا دوست ما منهاج زاده، برادر محترم منهاج، بارک الله فیکم شیخ صاحب، چند بار خودمون ذبح کردیم اما صاحب مال قبل از ذبح کردن امان فایر مغزی را کردن. دوست گرامی جایز نیست، حرام است. وقتی قبل از که شما مال را ذبح بکنین اونا با تفنگچه ما شما در رسول میگیم در فرقش میزنه و او بیخی نیم جان میشه با ذبح. این حرام است، این جواز کلی نداره. لطفا شما در جایی برین که این کار را نکنن، در جایی برین کار را نکنن. این کار اصلا مال حرام است و ایرا تمام اجماع داری باب که به خاطر از که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنه شما اگر مالی را میکشتید یا حیوانی را ذبح میکردید یا مثلا چاقو یا مثلا یا آهنی که او بسیار تیز باشه که اذیت نبینه، ولی اینا با تفنگچه میزنن و در فرقش با چوب میزنن و حیوان را اذیت میکنن. این حرام است، این کار ناروا و کار نادرست است. برادر بزرگوار ابو محمد المدنی مهربانی کنید، دوست ما سوال کردن که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنن که شب کافر و روز مسلمان، راجع به اگر توضیحات بدین. سوال خیلی خوبی هست. بله برادر عزیز ما رو و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. علی توحیدی، الله شما رو هم حفظ بکند و ما هم مثل شما برادران اهل توحید همه شما رو به خاطر الله سبحانه و تعالی دوست می‌داریم و مقصد ما این همه حرکت ما همین علامت ان شاء الله شما فکر بکنید که علامت دوستداری است که می‌خواهیم که از توحید با خبر باشید و وقتی که برادران این مقصد خوبی ما رو به درستی میفهمند ما هم خوشحال هستیم و ما همیشه باز بیان میکنیم که احبکم الله الذی احببتنا فیه، همون اللهی که به خاطرش ما رو شما دوست داشتید شما رو دوست بدارد و البته همه ما رو در بالای توحید جمع بکند و در جنت الفردوس ان شاء الله موحدین یک جا باشیم. اما در مسئله حدیثی که برادر عزیز سوال کردید، حدیثی صحیح است. امام مسلم رحمه الله در کتاب صحیح مسلم روایت میکنند از ابی هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. ابو هريرة روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کردند بادروا بالأعمال، به عمل کردن بیشتابید، کوشا باشید، تنبلی نکنید، فردا نگویید، هر وقتی که وقت پیدا کردید به عمل شتابید، عمل بکنید، بیاموزید. البته که عمل بدون علم به وجود نمی آید، پس علم بیاموزید. خیلی که من بخاری میگن العلم قبل القول والعملی، پس علم بیاموزید و به عمل کردن بیشتابید. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه در روبروی شما، در پیش شما یک فتنه هست به مانند یک قطعه شب تاریک است. این فتنه یعنی فتنه زیاد عجیب است که فتنه چنان شدید است که صبح از خوابش مرد بیدار می شود مؤمن است، موحد است، بیگاه می شود کافر است. این حدیث علی توحیدی الله به شما برکت بدهد یک بیان و یک تنبیه به کسانی هست که اصلا کافر شدن را انکار میکنند.
که بله پیامبر گفتند که موحد پگاهی روز بیگاهی کافر است، یا که بیگاهی مؤمن و موحد در خانه‌اش است، پگاهی روز پگاهی می شود که کافر است. و دینش را اینچنین روزی می آید که مردم دینش را به یک چیزی ناچیز دنیا می فروشد، عوض می کند. پس برادرانم و خواهران بزرگوارم، این فتنه البته فتنه آخر زمان است. امروز این فتنه ها دیده می شود، در درون همه خانه من و شما وجود دارد. این اینترنت ها دعوت های ملحدین، دعوت های کفار و طاغوت ها، دعوت های مرجئه و جهمی، و در درون این البته دعوت اهل سنت است. شما می توانید که به یکی از این دعوت ها واقع بشوید و یکی از این فتنه ها واقع بشوید و دین خود را از دست بدید. از همین جهت زیرک باشید. چگونه که یک طلای خود را حفظ میکنید، بریلیانت خود را حفظ میکنید، دین خود را سخت‌تر حفظ بکنید. اما نصیحتی من به اون برادرانی که در مهاجرت هستند، در اروپا و امریکا و روسیه هستند، و چهلی که برادر علی توحیدی گفتند افغان ها، برادران افغان و این چنین برادران تاجیک ما زیاد هستند در اروپا و در امریکا و در دیگر دولت های کفری. نصیحت ما این است که بدانید این مرگی که شما فکر میکنید که به نهایت دور است، شما جوان هستید، زود است که به سراغ شما می آید و در همان وقت پشیمانی شما دیگر به شما هیچ فایده نخواهد داد. بدانید شما در کدام کنج دنیا نباشید، شما بنده الله هستید، شما مسئول هستید و شما به این دنیا بیهوده آفریده نشده اید. مقصد آفریده شدن شما این است که یگانه الله سبحانه و تعالی را عبادت بکنید. چخیلی که خود الله به شما خبر داد، به رسولش، به علمایش و به قرآنش گفت و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، شما و جنها را من نآفریدم مگرم به خاطر عبادت. مقصد از آمدن شما به این دنیا عبادت است. در کجا نباشید موحد باشید، به عبادت الله مشغول باشید. هیچ کسی من نکرده که دنیا را ترک یا که به دنیا مشغول باشید. ولا تنس نصیبک من الدنیا، اما موحد باش، اما عبادت کننده الله باش. از راه الله دور نشو، بیاموز، فرصت داری بیاموز، موحد باش. ان شاء الله که انمین موحد بودن و انمین توحید در این دنیا و آخرت در کجای نباشی تو را نجات خواهد داد. بارک الله فیک. بله شیخ. جزاکم الله خیرا برادر عزیزم. جزاک الله خیرا بزرگوار. خب علی توحیدی برادر خیر، نوبت اوتیم به طالب برادر خوش آمدیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اوز است؟ بله. جزاکم الله خیرا. همینجا یک سوال داشتم. امام احمد حدیثی که روایت کرده است، ابو هریره رضی الله عنه میگه که سمعت عن رسول الله صلی الله علیه و سلم، شنیدم از پیامبر که گفت از خراسان یک پرچم، یک بیرق سیاه بدر می شود و به سوی طرف شام میکند روان میشوند، یعنی یک جنود ها. همین حدیث گفتم اگر شیخ محمد اگر همین حدیث اگر این باشه یک میگفتی، برای که در چند جا دیدم یک گروه علما میگن که حدیث ضعیفه، یک گروه میگن که مقصد حدیث صحیحه. این مثلا که مکک گمراه شده. من حدیث اگر گذشت باشد میفهمونده. جزاک الله خیر. بارک الله فیک. برادری ما که به زبان تاجیکی صحبت کردن، از همین جهت من پیشتر جواب دادم. شیخ عزیز یعنی سوالشان همو راجع به همو حدیث الرایت تسود من جبال الخراسان هست و حتی روایت های مختلف در باب، تقریبا در باب 3-4 حدیث ما داریم که همو شیخ عبدالله عیدام رحمت الله علیه در کتب فضایل شام غالبا جمع‌آوری کردن. مهربانی کنید شخص بزرگوار. بله کسانی هستند که این احادیث رو با مجموع طرقش که روایت‌های گوناگون ذکر شده، چلی که خود شما شیخ بیان کردید، این کار میکنند. و سبب این کار اینها این است که اگر باز به عقیده اینها نظر بکنید، اینها اصلا
جهاد رو انکار کرده و اصلا تمامی نمود حرکت اسلامی رو که اهل توحید دارن انکار میکنند. این سبب است، نه به سند نه به علم، یا یعنی نصرت از طاغوت میتن. اما وقتی که ما نظر به این احادیث میکنیم، احادیث روایت های گوناگون دارد، طریق های گوناگون دارد. حدیثی که در اون بیرق سیاه اومده، مثلا نظر میکنیم از ثوبان رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم يقتتل عند كنزكم ثلاث كلهم ابن خليفة ثم لا يسير إلى واحد منهم ثم تتلي رايات السواد من قبل المشرق. یعنی پیامبر میگن که در جزیره عرب، در همون جزیره، یعنی فرزندان خلیفه به خاطر یک بویگری که یعنی یک کنزی که در همون جا به وجود می آید، اختلاف به هم دیگر میکنند و جنگ در بین این فرزندان خلیفه به وجود میاد، فرزندان پادشاهی. و در همین حالت یک جماعت از طرف مشرق اینها به وجود می آیند که اینها رایات یعنی بیرق های سیاه دارند. قبل المشرق فیقتلونکم قتلا لم یقتله قوم. و همون بیرق های سیاه رو میگیرند، میبردارند و اونها می آیند به همون عرب ها به نزدشون و اونها رو به نهایت قتل میکنند. یعنی یک اونها رو جماعت توحید گویا که به توحید به همین راه دعوت میکنند. ثم ذکر شیئا لا احفظه. یعنی ببینید این حدیث صحیح است، ابن ماجه و در کتاب مستدرک حاکم ذکر شده و حاکم میگه که هذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین. این حدیث صحیح است به شرط شیخین، به شرط امام بخاری و امام مسلم. 5 شرطی که امام بخاری مونده بود و امام مسلم گذاشته بود. و وافقه الذهبی موافقت کردند به سخن حاکم و گفتند که بله صحیح است. و ابن کثیر میگن که هذا اسناد قوی صحیح، اسناد این قوی است و صحیح است. و قال والمراد بالكنز المذكور في هذا السياق الكنز الكعبه. و امام البته علما کنز رو اختلاف کردن در بین خود و غیره. بالعموم حدیث صحیح است و کسی که این حدیث ها رو بالعموم انکار میکند البته که خطا کرده و باطل است. جزاک الله. حدیث های در باب احادیث متعدد آمده است. یک قسمی که ابو هریره رضی الله تعالی عنه اونا میروانی میکنن. قال النبي صلى الله عليه وسلم يخرج من خراسان رايات سود لا يردها شيء حتى تنصب بإيلياء. ایتو ذکر میشه در اینجا. یعنی امیرم ابو نعیم بن حماد در فتن خود، در کتاب الفتن خود ذکر میکنه و امام احمد هم در مسند خود ایرا ذکر میکنه، ترمذی هم در سنن خود، طبرانی در معجم الاوسط، در اونجا بیهقی هم ذکر کرده، در دلائل النبوه و ابن عساکر در تاریخ دمشق ذکر کرده و بسیار علما گفتم احادیث متعددی در باب آمدگی هست. جزاکم الله خیرا، احسن الجزاء. حیاک الله. دیگر سوالی دارین طالب برادر؟ امین برای که ما که خوندم چنم دوره ای حدیثی که البانی صحیح حدیث رو چکل است چنم دوره ضعیف کده و میگه یه اسنادی اسناد داره میگه حدیثه. من با همین خاطر که مکرد شک در اومد در دیل گفتم تعیین کنیم دیگه سوال نیست. جزاک الله خیرا. اینجا ببینید که برادر عزیزم در مسئله حدیثی که البانی صحیح کردن البانی و ضعیف کردن البانی، البته علمای محدثین دو منهج دارند، منهج متقدمین و منهج متأخرین. البانی به منهج متأخرین است، بسیار حدیث‌های صحیح را هم ضعیف و بسیار حدیث‌های ضعیف را هم صحیح کرده. از اینجا در نظر متقدمین نظر میکنیم. بارک الله فیکم. متقدمین ببینید دوران این رو جزاکم الله خیر. اگر به طرف اون اسم را کنیم میشه ان شاء الله. جزاک الله خیر. ان شاء الله. اما یک شیخ یک چیز هم ذکر کنم، عبدالعظام شهید رحمه الله اونا ذکر میکنه که تا داغستان، یعنی چیچین داغستان تا اینجا چیز هستن، رایا چیز سبحان الله خراسان هست. یعنی در این باب اونا احادیثی که چندین تا خلیفت الله المهدی که و حدیثی که بسیار مشهور است، حدیثی صحیح هست و ذکر میکنن. یعنی امو رایت سود بیرقای سیاهی که از جبال الخراسان میخیزه و اینا میاین و به این شکل ایران، عراق، حتی اینا میان فلسطین را فتح میکنن. یعنی همین جیش است. و یک روایت دیگه هم داریم که به خاطر دفاع و به خاطر شامل شدن در شمول عساکر مهدی از امو خراسان بسیار جوش می، ولیکن اکثریشان در راه میگن به شهادت میرسن تا که با اونها ملحق میشن. البته موضوع بسیار طولانی است. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه.
ان شاء الله اگر یگان وقت اگر فرصت بود در این باب صحبتی می داشته باشیم. جزاکم الله خیرا. بارک الله فیک اخی. دیگر سوالی ندارین طالب برادر؟ خب نه جزاکم الله خیرا. بسیار ندارم. بسیار خوب. ابو اسماعیل برادر مهربانی کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استادای بزرگوار، ما یک سر موضوعی که شما پیشتر صحبت کردین، ما یک کمک چی شدم تو خوفزده شدم و ما میخواستم میره امرای شما هم شریک کنم. استاد بزرگوار و استاد محترم ابو عمر، همین چیزی که ما درباره عقیده میفهمیم این است که چیزی که راجع به الله سبحانه و تعالی در قرآن و در احادیث آمده او را به مو شکل ما قبول میکنیم، به خاطر ازی که یعنی در قرآن آمده این قبول کردن از این بالای ما واجب است، ولی سوال کردن در این مورد بدعت است. ما بعض وقت در بعض پروگرام‌های بعضی کسایی که میرم، بعض استادایی که از هندوستان می باشن یا از دیگه جای، اینا بعض وقت راجع به الله سبحانه و تعالی وقتی که سوال میکنن، اموره که من گوش میکنم بسیار یک قسم چی میشم، اونم گفتار از اونا بسیار وقت فکر ما میاد و از امی چی امی انسان یک قسم وجودش خوفزده میشه استاد بزرگوار، و بمی چی دیگه ما جرأت نکردم که ما برم گفتاری هر رقم مردم گوش کنم. دیگه ما همیشه فهمیدم که ما دارم راجع به الله سبحانه و تعالی همی است که ما اجازه نداریم که زیاد سوال و تحقیق و بعض مسائل بکنیم، به خاطر از اینکه الله سبحانه و تعالی از انسان از چشم انسان پت است. همون قدر که در قرآن و سنت آمده با مو ایمان داریم و از او زیادتر پرسان نمیکنیم. همون قدر گفتار ما بود. جزاک الله خیرا. جزاک الله خیرا. نصر جزا. در این باب حدیث متفق علیه است که رسول مقبول صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنن یهود و نصارا از کثرت سوال کردن هلاک شدند. اونا بسیار سوال میپرسیدن، الا گاو چه رقم است، سرخ است، سیاه، سبز است، رنگش چجوری است، فلان است. حتی میگفتن که ما از من و سلوا سیر شدیم، غذای زمین را برای ما بیار. و حتی که دریا دو نیم شد، با چشم عین الیقین دیدن. قسمی که در قرآن الله جل مهربانی میکنن و اذ قال موسی لقومه یا قوم لم تعذوننی وقد تعلمون انی رسول الله الیکم. ای قوم ما، ای بنی اسرائیل، شما خب با عین الیقین ببینید که من رسول الله هستم. این معجزاتی که برای شما نشان دادم، این دو نیم شدن این دریای نیل، این که 12 چشمه که از این سنگ ها بیرون شدن و من و سلوا آمدن، و این معجزاتی که در مصر انجام دادم در اونجا، الله عزوجل معجزات را که به من داد، این را با عین الیقین دیدین. یعنی چرا مرا آزار میتین؟ میفهمید قسمی که الله مهربانی میکنه فلما زاغوا ازاغ الله قلوب. الله در قلب اینا مهر زدگی است. مهر متوجه هستین؟ این برای ما و شما ضروری است که در بسیار مسائلی که پیچیده و مبهم است زیاد نکنیم. حتی عقیده و یا در اصطلاح خصلت و اخلاق صحابه ای بود که از رسول الله سوال نمیکردن، تا که یک بدوی یک اعرابی می آمدن سوال میکردن، از طریق از اون علم حاصل میکردن. این یک اخلاق داشتن. با متاسفانه که قسمی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مهربانی میکنه که من ربک، میگه شیطان میاره خب رب تو کیست؟ میگه الله. تو را کی پیدا کرد؟ میگه الله. خب باز میگه تو الله را کی پیدا کرد؟ نعوذ بالله. این را باز در ذهن انسان خطرند. اینجا بگیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. آن چیزی که در حدیث و سنت مو مطابق اعمال ما پرسان بکنیم، امور اخذ بکنیم. متاسفانه که امروز حالت رسیده که سبحان الله از این چیزای سوال میکنن، قبول کنه که بنگ سرم میپره که یا رب به اینا چی جواب بدیم. جزاک الله خیرا. شیخ صاحب اگر در این باره چیزی گفتنی داریم مهربانی کنید. شیخ مدنی. بارک الله فیک. کافی است شیخ. سخنشون کافی شد. خب برادر محترم یک ابو طلحه مهربانی کنید. السلام علیکم. مخکم سوال ندارم برادر اومد. مخکم سوال ندارم. عمران برادر سوال ندارین شما؟ استاد یک سوال آمدن تکراری از بازم از استاد میپرسم. استاد عزیز گفتن راجع به خوارج کم داره معلومات بده. چه رقم بودن، از کجا پیدا شدن، چه رقم مردمایی بودن، چی عملا انجام دادن و صفاتش در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره خوارج چی بیان کرده؟ صفات خوارج. جزاکم الله خیر. بارک الله فیک.
البته بارک الله فیکم برادر از ایمران، خوارج ها اولا کلمه خوارج اگر شیخ با معذرت همین اصول خوارج بسیار اختصار، اصول خوارج فقط اختصار که همین دوستا بفهمن که خوارج کی هستن. فقط امیر بعضی دوستای فکر میکنه که خوارج کدام سبزی خوردنی است، همین چی است. حتی بعضی که فتوا میتن میگن خوارج یعنی خارج از دین، یعنی کافر، یعنی بی دین، بی دیانت. سبحان الله. ان شاء الله بسیار اختصار اگر امیر بیان کنید. بله، خوارج ها کسانی هستند که پیامبر صلی الله علیه و سلم از اونها البته که دین داده و پدر خوارج ها ببین بابای اونها در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم به پیامبر سخنی نوصدا گفته و گفته که اعدل ای محمد عدل بکن و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن از فرزند همین فرزندهای میآید و کسی که اونها رو به قتل میرساند البته که اجر میگیرد. و خوارج ها اولین وقتی که به وجود آمدن در زمان عثمان ابن عفان رضی الله عنه و بعد از این همچون یک جماعت مشهور شدن در زمان علی ابن ابی طالب رضی الله عنه که اولین جماعت مذهبی در زمان علی ابن ابی طالب همچون عقیدوی به وجود آمدن. خوارج ها کیا هستند؟ عقیده اونها چگونه عقیده است که ما باید اصل موضوع اینجاست که خوارج رو بشناسیم. اصول خوارج قدیم یک نمود خوارج بود و خوارج زمانه ما یک نمود خوارج است. چگونه که مرجئه القدیم و مرجئه زمانه نمیگن. ما خوارج های زمانه رو اگر ببینیم و خوارج های قدیم هم همچنین اصل رو داشتن که میگن اولین عقیده اونها الاصل فی الناس کفر، اصلی همه انسان هایی که در روی دنیا هستند این کفر است. یعنی هر کسی که در روی دنیا است کافر است. کی او مسلمان می شود؟ همون زمانی که ما عقیدهش رو فهمیدیم که موافق عقیده ما باشد، یعنی خوارج ها میگن موافق عقیده خوارج ها باشد، بعد از فهمیدن بعد او را مسلمان میگن. از نظر خوارج ها یگان مسلمان در روی عالم نیست، زیرا که یک قسمی از خوارج خودشون دیگرها رو نمیدونند و دیگرها اینها رو نمیدونند. بالاخره اصل مردم کافر است و همه کافر است. علامت اسلام این دلالت به مسلمان بودن کس نمیکند و این مخالف به مذهب اهل سنت و جماعت، مخالف به قرآن و سنت است. چخیلی که سوره نساء 92 به این دلالت میکرد، حدیث اسامه به این دلالت میکرد، حدیث سعید بن خدری که قصه ولید در مسئله قلب شکوف کردن و نکردن به این دلالت میکرد. دومین اصل خوارج ها این است که میگویند اگر یک حکومت یا یک دار کفر باشد، یک زمین دارالکفر باشد، همه کسانی که در این زمین زندگی میکنند کافرند. یعنی اذا کفر الحاکم کفر المحکوم، یعنی من حاکمی که کافر بشود همه محکوم کافر است. از نظر اینها امروزه دارالکفری که وجود دارد یا دارالطواری که وجود دارد، یعنی ترکیه باشد یا افغانستان باشد یا پاکستان باشد یا مصر باشد، جای نباشد منطقه مسلمانشین، از نظر خوارج ها همه انسان هایی که در اینجا زندگی میکنند همشون کافرند. یعنی این است دومین اصل اونها. سومین اصل اونها این است که میگویند بارک الله فیکم تکفیر بالعموم، یعنی همون وقت تو مسلمان میشوی که همه رو کافر بگویی و همین میگن ملت ابراهیم که البته این باطل است. و چهارمین اصل خوارج این تسلسل در تکفیر است. مثلا میگن که تو مشرک رو مشرک نگفتی، تو مشرک هستی. سومین انسان رو، چهارمین انسان رو، پنجمین انسان رو، هزارها انسان رو به خاطر یک مسئله که حتی آخرین انسان نمیفهمد که اینجا چی حادثه شده باشد تکفیر میکنه. التسلسل فی التکفیر، تسلسل در تکفیر در نزد اهل سنت و جماعت وجود ندارد. البته مسئله عذر المشرک وجود دارد، لیکن بعد از این دیگر مسائل سوم که کمی علما سخن کرده اما دیگر باقی ندارد. اما خوارج ها هزارها، این است مذهبی البته خوارج. امروزه خوارج هایی که خود را با اهل سنت نسبت میدن، انمین اصولشون است و انمین مصیبتشون است و کسایی که این عقیده رو دارن البته اصول خوارج رو دارن. و ما قاعده داریم اهل سنت که هر کسی که اصول مذهبی یک مذهبی بدعت رو گفت او را به همون مذهب نسبت داده میشه. یعنی چی؟ یک کسی بگوید که اصل مردم کفر است، همه کفر است بغیر از من بگوید، پس این انسان خوارج است، اگرچه در دیگر مسائل خوارج نباشد، زیرا که اصل مذهبی خوارج رو گفت. یک انسان بیاید و بگوید که مشرکا جهل و مشرکا عذر است و اینها مسلمان هستند، پس این مرجئه هست، زیرا که اصل مذهبی مرجئه رو گفت. یک کسی بیاید و بگوید که الله کلامش مخلوق است، کلام الله مخلوق است، امام احمد و دیگر گفتند که این جهمی است، زیرا که اصل مذهبی جهل رو گفت.
بارک الله فیکم. ما پناه میبریم از خوارج‌ها و از این جزاک الله خیرا. استاد عزیز نگفته نمونه کسی که یک برادر مسلمان خدا که صفت خوارج در وجود از او نباشه و او را خوارج خطاب بکنه، حکم از او شخص چیست است؟ بارک الله فیک. باید بله برادر عزیز عمران اشاره خوبی رو دقیقی رو اینجا ذکر کردن که اما افسوس است که امروز دشمنان قرآن و سنت، امروز دشمنان اهل سنت و سلف صالح، دشمنان اهل توحید رو خوارج میگن. کسانی که همه رو مسلمان رو مسلمان میدونن، کسانی که به ظاهر حکم میکنن، کسانی که الله و رسول تکفیر کرده رو تکفیر میکنن، دیگرها رو تکفیر نمیکنن، علامت بگویم اصول خوارج رو انکار میکنن، کسانی که مبارزهشون فقط به کفر بالطاغوت است، مبارزهشون برای حرکت کردن تطبیق حکم الله است، برای زنده کردن توحید است. همین ها رو در باره های مرجعه های حزبی های مدخلی های میآیند و خوارج میگن. این تهمت است و این بهتان است. و اگر این خوارج گفتنشون به مانند مدخلی ها که خوارج میگویند و بعد از این کلاب و نار میگویند و سگ‌های جهنمی میگویند و بعد از این تکفیر میکنند، تکفیر باشد، اینها خوارجند، اینها خودشون خوارجند و تکفیریند و البته که این بهتانشون در نزد الله جواب خواهند داد. من در اینجا بیتی که ابن القیم گفته، ابن القیم ببینید احمد ابن حنبل رو خوارج گفتند، شیخ الاسلام ابن تیمیه رو خوارج گفتند و ابن القیم رو خوارج گفتند، محمد ابن عبدالوهاب رو تا بروز خوارج میگن و دیگر طالب علمان اهل سنت و جماعت توحید رو خوارج گفتند. بدونید که این سخن شما به اونها ضرر نمیرساند و شما در نزد الله خوار و ذلیل خواهید شد. ابن القیم رو خوارج گفتند که ابن القیم شکایت کرده، تهمت آنها رو در نونیه ذکر میکند و میگه من لی بمثل خوارج قد كفروا بالذنب تأويلا بلا إسيان وخصومنا قد كفرونا بالذي هو غاية التوحید والإيمان. یعنی ما چیکار کردیم که ما رو خوارج میگوید؟ به خاطر این ما رو خوارج میگید که ما توحید رو تحقیق کردیم و مشرک رو مشرک نامیدیم. شما به خاطر این که توحید رو تحقیق کردیم میگید ما رو خوارج میگید، اما بدونید که این جاهلانه است و بدون علم است. و بارک الله فیکم. از همین جد میگویم اینها سلیمان العلوان در حق این چنین انسان‌هایی که اهل سنت رو خوارج میگن گفتند هؤلاء مرجئه للطواغیت و خوارج للموحدین. اینها مرجئه هستند در روبروی طواغیت و مبالات میکنن طاغوت‌ها رو. با طاغوت‌ها همه نیکی و خوبی و دوستی رو میکنن، اما در حق اهل توحید خوارجی میکنن و اهل توحید رو به بدی یاد میکنن و این خطری بزرگ دارد. و بدانید که فتوای محمد بن عبدالوهاب است که در زمان خودشان کسایی بود که طرفداری از حکومت عثمانی میکرد، دولت عثمانی شرکی که در همون زمان بود. یک جمله از انسان‌ها رو خود رو اهل سنت میگفتند و دولت عثمانی رو حمایت کرده و محمد بن عبدالوهاب رو خوارج میگفتند. محمد بن عبدالوهاب حکم تکفیر نوران دادن. یعنی این مسئله خطرناک است، مسئله خطرناک است. باید توبه بکنید از خوارج گفتن برادرهای موحدتون، توبه بکنید و خود شما باید مسلمانی حقیقی ربانی که الله گفته که این بدون براءت و بدون کفر بالطاغوت به وجود میاد به این دین حقیقی و ربانی تسلیم بشید. بارک الله فیکم. خاینا به گفته خودشان شیخ سیدنا امام حسین رضی الله تعالی عنه هم خوارج بودند دیگه، عایشه رضی الله عنها اونم خوارج بودند دیگه به گفته اینها. اگر ما اگر مرور بکنیم اینا خیلی کلشان خوارج بودند دیگه، نعوذ بالله. بر صورت الله سبحانه و تعالی توفیق قبل نصیب ببخشه مطلب یک دقیقه. الله اجر عظیم برای ما و شما عطا بکنه. این کسی که این تهمت ها را بالای ما میگذارن ما از اونها مبرا هستیم الحمدلله و هر چی میگوین بگوین، الله سبحانه و تعالی اینا را هدایت بکنه. اینا دیگر وظیفه ندارن دیگه، فقط اینمی خوارج کلاب و نر و تکفیری میگوین اینا سگهای جهنم هستن نعوذ بالله. یعنی ما را میگن که یعنی اینا سگهای جهنم هستن نعوذ بالله. شما فکر بکنین دیگه یکی بزرگایشان این حرف را بزنه خواهد چوچه‌هاش ما چی گله بکنه. الله المستعان. جزاک الله خیرا شیخ. برادرای بزرگوار امی لایف را بسیار اختصار بکنیم دیگه، انشالله شیخ هم خسته شدن و دوستا یادتان نره فردا شیخ من نمیتونم، فردا من مصروف هستم. انشالله اگر روز چهارشنبه اگر پروگرام را بگذاریم بهتر خواهد شد. تمام شیخ، بهترین است. ما موافق هستیم انشالله روز چهارشنبه برادرای بزرگوار. شیخ یک چیز خوش کنم گفتم ببخشید یک دقیقه طالب برادر باز برادرای بزرگوار الله عزوجل
از یک شما دقیقه راضی باشد برادر محترم، برادر بزرگوار، یک دقیقه. انشالله روز چهارشنبه ما و شما درس داریم، ملاقات درسی در مورد عذر به جهل دوام داره باذن الله. و موضوع برنامه بیان اقوال علما، بیان اقوال علما و ائمه اهل السنه راجع به عذر به جهل است. فراموش نکنین. انشالله دوستا در پیج میگذارن. الله سبحانه و تعالی برادرای موحد ما را اجر عظیم عطا بکنه که تلاش میکنن به خاطر پیشبرد دین بوم اسلام. انشالله الله سبحانه و تعالی اعمال اینها را ضایع نمیکنه. ان الله لا یضیع اجر المحسنین. دیگر انشالله برادرها صحبت ها را اختصار بکنین. انشالله مایک لایف را میبندیم. برادر طالب چیزی میگفتین؟ همینجا یک فرمایش شیخ محمد، همینجا در روسیه گروه درستم باشه مثلا قوقاز از شیشان داغستان میگن مقصد ما میگن مردم روسی را همش یعنی که ما میگیم خفی هستند به خاطر چی؟ به خاطر که دولت نصرانی است. به همین سبب میگیم ما همه آنها رو کفر میگیم تا اون زمانی که مسلمان عقیده خودش در پیش ما چیکار کنه صدای دارم قطع وصل مسلمان میدونیم. تا اون وقتی که تعیین نکرده میگه همه را جمیعا کافر میگن. بارک الله فیک برادر عزیزم، من سوال شما رو متوجه شدم. یعنی سوال برادر این است که در روسیه برادران از کاوکاز و از چچن هستند که میگفتند ما در روسیه میگیم که اصل روسیه کفر است تا زمانی که کسی که به ما ظاهر کرد. بله در دارالکفر همین است. ببینید دو دار است، دارالکفر و دارالاسلام، یا دارالطوارئ. سوم دار هم وجود دارد. دارالطوارئ دارهایی که در اصل اسلام بود لیکن به بولاش کفر آمدند و یا که حکم به غیر منزل الله میکنند. بالاخره دارالکفر باشد. ما وقتی که ظاهر اسلام رو دیدیم مسلمان میگیم، ظاهر کفر رو دیدیم کفر میگیم، و اگر یک مجهول الحال آمد به اصل دار میگردانیم، به کفر او رو نسبت میدیم تا اینکه ظاهر بشه. این در علامت دارالکفر است. این منهج اهل سنت و جماعت است. به ظاهر انسان معامله میکنیم. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. آقای طالب ان شاء الله امشب کفایت میکنه. با معذرت میگن مقصد توقی دارن. آقای طالب برادر با معذرت ما همین قدر کفایت میکنه. ان شاء الله باز ما شما چهارشنبه در خدمت شما خواهیم بود. بارک الله فیک مخیل کریم. الله از شما راضی باشد. ابو طلحه برادر بزرگوار شما ان شاء الله باز چهارشنبه در خدمت شما خواهیم بود. خب ابو طالب برادر شما را پایین، من پایین تا میکنم. خیلی شما خیلی چیز بکنه. جزاک الله خیر. خب ابو طلحه برادر مهربانی کنید. من میخواستم یک پوینت همینجا اد کنم درباره خوارج. ما کمی شیخ خشتیم، شیخ شاهد الله شاهد رحمت الله علیه و دیگر شیخ در طرف ما باز دوجا همین شیخ گفت که خوارج در وقت پیغمبر صلی الله علیه و که عثمان علی رضی الله عنهم را تکفیر میکردن و هنوز وجود دارن. در بحرین یک طایفه است که هنوز هم میگن که نعوذ بالله عثمان علی رضی الله در عمان هم هست. در عمان هم هست. بله در عمان و بحرین. در عمان است. در بحرین خونه در عمان است. دولت خوارج عمان است. این بازی ها هست. عمان او مرکزشان عمان است. یک در اصل ما قشلاق میگیم، در اصل یک جای بسیار خرد است اونها. بله اونمو با شیخ به ما گفت که خوارج که است، خوارج امروز واسطن و اما کسایی که مجاهدین خوارج میگه و دیگه چیزای دیگه که میگه یا کس کلش باطل و چیزی است و باز از این لحاظ مثلا الله علم من نمیفهم. خب ان شاء الله شیخ تشریح فقط یک نظر به یک سوال این برادر خیلی پرسیده و خیلی خواهش کرده. کوتاه سوالشون میگه یک دعوتگر باید به چی صفات باید باشه؟ از اخلاق یک دعوتگر چگونه باشه؟ وزیر ما توضیح بدین. ان شاء الله. شیخ در اینجا اقوال اکثر علمای موحدین که در سلولهای زندان و در جاهای دوری قرار دارن، متاسفانه که میدیا امروز در دستی همین مرجعه های غالی افتاده. الله سبحانه و تعالی اینا را هدایت بکنه. اگر قابل هدایت نیست الله امت را شر اونها نجات بدهد. و اکثرشان قائل به می هستن که فعلا خوارج کنونی که صفات خوارجی که بیان شده اونا در عمان قرار دارن و اینا که است قسمی که شما بیان کردین بالعموم امت را تکفیر میکنن. حتی این تو کسایی هست که
یعنی فقط اونم 4-5 تا مسلمان دیگه مسلمان نیست. من برخورد خوردم با این اشخاص ها، بسیار البته تعدادشان کم است. در عمان اینا در جایی که هست نام شهرش یادم رفت که اونا در اونجا زندگی میکنن، تعداد اندک است، اما امی اصول در اصطلاح امی خصلتایی که در خوارج وجود داره این معلوم و آشکار است. ولی من نفهم که در وجود ابو محمد المدنی کدام خصلت خوارج است. یک سوال. سوال دوم، در وجود ابو عمر کدام خصلت خوارج است؟ من خودم حیران میمانم یارا. من هر روز در آینه نگاه میکنم که در پیشانی من خوارج نوشته است. آیا در وجود من من حیران میمانم یارا تو رحم بکن. یعنی در کجا؟ در صورتی که از خوارج ما بیزاری میجوییم. سبحان الله. از خوارج ما دوری میجوییم. یعنی بسیار تعجب آور است. و کسایی که در مقابل کفر میجنگن همشون را خوارج میدانن، میگه کل از یا خوارج است. ولی بسیار جای تعجب است که برادران در اصطلاح کسایی که این دعا را دارن، یعنی لطفا امور ببینین که در پیشانی هم اینا نوشته است کدام افعالی هم خوارج در وجودشان است یا نیست. متاسفانه که میدیا در دست اینها قرار دارن، بلبل باره سخن میگن، اونا میگن که ما هم تواقید را اینجوری و اونجوری و اینجوری میکنیم. اونجوری و اینجوری در اینجا نمیشه، اینجوری و اونجوری در عمل میشه. در پشت تلویزیون اینجوری نمیشه. اینجوری با مو فقط با مو سیف نه که حالت تذیره که ما ذکر میکنیم و بالعموم اونا را خوارج ذکر میکنن. الله المستعان. شیخ مهربانی کنین در این باره اگر در عمان کمینایی که وجود داره اگر شیخ بارک الله فیک، امروز سلطنت عمانی که وجود دارد، نشستگان در بالای این سلطنت اینها یکی از قسم‌های خوارج است، زیرا که خود خوارج‌ها به یک چند قسم‌ها تقسیم شدند. خوارج‌هایی که پیروی از ادراک کردند و ازاریقی میگفتند که اینها غلو کردگان خوارج بودند که سلف تکفیرشون کردند، و قسمی از خوارج بودند که اینها رو اکثر خوارج‌ها رو که اینها رو تکفیر نکردند و خود علی رضی الله عنه اصلا خوارج‌ها رو تکفیر نکردند. اما خوارج‌ها بودن که قاعدین، یعنی گفتن ما با مسلمان‌ها جنگ نمی‌کنیم، بگویم به این بنا مسلمان‌ها همه رو تکفیر کردن، رفتن به همون کنج جزیره. امروز با امارات و با سعودی اینها هم سرحد هستند. همین دولت کاملا اکثرش اینها چی است؟ دولت خوارجی عبازی. اینها به خود دانشگاه دارند و به خود کتاب‌ها دارند، علما دارند و عقیده اینها در باب اسما و صفات بارک الله فیکم جهمی هست. و البته که اینها هم در مسئله این کاری در بالا بودن الله و در اسما و صفات جهمی هستند، اما در باب ایمان خوارجند و اینها وجود دارند. اینها خوارج حقیقی هستند که حکومت دارند، اینها سیاست به خود دارند و از جانب دیگر اسما و صفات جهمی شدند. اما خوارج های هم البته هستند که خودشان اهل سنت و جماعت از جانب دیگر، از جانب نماز، از جانب اسما و صفات، از جانب دیگر، اما فقط در همین 4-5 اصول غلو کرده اند و امروز این چنین جوان ها هم بعضی دیده میشه. اما هستند طالب علمان اهل سنت و جماعت و مردان ربانی که در میدان ها هستند، خیلی که شیخ بیان کردند و مبارز بر ضد کفر و بر ضد مثلا شرک میبرند. این مرجعه ها می آیند نه ایبازی رو بگن که خوارج است. خودشان این مرجعه نمیدونند که ایبازی گفتن خوارج شاید وجود داشته باشه. نه خود خوارجی که خوارجی زمانه از دیگر عقیده های باطله که اینها اصول دارند نمیدونند. اینها مذهب اهل سنت رو خوارج میگن. پس این از کجا به وجود آمده؟ از همون اجدادشون از جاحظ به وجود آمده. از همون اجدادشون جهم بن صفوان به وجود آمده که جهمی ها فقط اهل سنت رو خوارج میگن. خیلی که همه سلف رو احمد ابن حنبل و ابن تیمیه و غیره رو. ما وقتی که خوارج به ما میگن قسم به الله پروایی نداریم، زیرا که ما حجت داریم، دلیل داریم. یگان نفری تا به همین روز هزارها بار دعوت کردیم که بیاید یک حجت بیارید که یک علامت خوارج یا اصولش یا بگویم کوچکش یا جزئیات فروعات داشته باشیم، بگوید نصیحتمون بکنید روبرو به حجت که ما قبول بکنیم که در روز قیامت گریبان شما رو نگیریم. اگر نداشته باشید به خاطر حسد، به خاطر کینه، به خاطر دشمنی، به خاطر دفاع طاغوت و ما زبان درازی نکنید که ما هم الله داریم. ولا تحسبن الله غافلا ولا يحسبن الله غافلا اما يعمل الظالمون. الله غافل نیست و همه شما عملتون نوشته می شود. و بدانید که فسنصبر و عند الله تجتمع الخصوم. ما صبر میکنیم به این تهمت های شما، به این بهتان و گستاخی های شما، به این جرأت هایی که شما دارید و در نزد الله خصومت ما و شما جمع می شود به حاکم ما. الله خواهد بود که در همان روز گریبان شما را خواهیم گرفت. بارک الله فیک.
جزاک الله خیر. همین سوال آخری که مرام برادر کردن که الله هدایت بکنه، به نام حمید جاهد یوسفی، دوست ما اینجا آمدن، نمیفهم که به نمایندگی از کی هست یا نماینده خودش هست یا نماینده دیگر کس است. همین زیاد سوال کردن که صفت یک دعوتگر چه قسم می باشد. اگر امیر یک اختصار اگر جواب بدین که اینا که بسیار سوال کردن که اینا منظور الله المستعان، من دیگر چیزی نمیگم، مهربانی است. بارک الله فیک. صفت یک دعوتگر چگونه باید باشد؟ الله صفت دعوتگر و شروطهای دعوتگر رو در قرآن خودش بیان کرد در دو آیت. آیتی که قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیرة انا و من اتبعنی سبحان الله و ما انا من المشرکین، و در آیت دیگر که ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. اولین صفت دعوتگر این باید علم باشد، علمی که حق رو از باطل جدا بکند، حق رو حق بگوید و باطل رو باطل بگوید. پیامبر صلی الله علیه و گفتند که بگو به همه، به مشرکین به همه بگو که این راه من است، دعوت به سوی الله میکنم. پیامبر دعوتگر. یکمی صفت چی است؟ علی بصیرتین، بصیره، با بصیره. بصیره کلمه ای که باید مرجعه ها دربارش گفت و گو بکنند. بصیره یعنی تمییز، جدا کردن است. بصیره فقط مجرد علم نیست، علم حق، جدا کردن حق و باطل و بیان کردن حق و بیان کردن باطل. خودی بیان کردن حق این کافی نیست، باید حق را حق و باطل را باطل گفته شود، توحید را توحید، شرک را شرک گفته شود، که اولین صفت دعوتگر همین است. هر دعوتگری که خود را لباس زیبا، نظاره های عجیب و غریب، شکل زیبا و خوب، سخنهایی که این طرف و آن طرف و اینجوری و آنجوری، اما حق را از باطل جدا نمی کند، اما پنهان می کند، اما تلبیس ابلیس دارد، این دعوتگر در منهج رسول الله نیست، این یک گمراه بیش نیست. دومین صفت دعوتگر باید پنهان نکند، حق را باید بیان بکند. هر اهل علمی که حق را پنهان میکند در حالتی که میداند هم الله هم ملائکه هم همه لعنت کنندگان اونها را لعنت کرده است. الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب عليهم. دعوتگران احتیاط باشید، شما فقط به همون لقب دعوتگری اینقدر خرسند نشوید که بدانید که اگر شما حقیقت را بدانید و پنهان کنید و پنهان کردن را افضل، سکوت کردن را افضل از بیان حق بدانید، تمام لعنت کنندگان الله و رسول و مؤمنین و دیگر لعنت کنندگان شما را لعنت میکنند، بجز کسایی که توبه کنند، حق را آشکار بکنند، الله اونها را میبخشد. انا این صفت اولین دومین اهل دعوت باشد که بیان کردن حق است، و صفت دیگری اهل دعوت این باشد که حق و باطل را با هم آمیخته نکند و دروغ نگوید. لما تلبسون الحق بالباطل و تکتمون الحق و انتم تعلمون. الله میگه این صفت یهود است که حق و باطل را آمیخته میکنند، به سوی توحید گویا که اینها دعوت دارند و یک نگاه میکنید که میگویند کسی که شرک را جاهلانه میکند اجر میگیرد. این چگونه دعوت به سوی توحید است؟ این یگان اصل دعوت از این بریشه اشنابید شد. بعد از این دیگر باقی مانده از اصولهای از دعوت، از آداب و اخلاق و غیره می آید که پیامبر صلی الله علیه و سلم در دیگر آیات البته بیان کردن که آیت دومی که به شما تلاوت کردم بالحکمت و الموعظه الحسنه، حکمت داشته باشد در دعوتش، موعظه داشته باشد. اما حکمت را اهل بدعت خطا فهمیدن. حکمت را گفتن که یعنی به طاغوت کمی سرخم بکند، حکمت به اهل بدعت تن بدهد، حکمت مرجئه را مرجئه نگوید، حکمت مشرک را مسلمان بگوید. حکمت این نیست. حکمت بیان کردن کفر به طاغوت است، حکمت مشرک را مشرک گفتن است، حکمت موحد را از مشرک جدا کردن است. این است که حکمت است. اما شما حکمت را هم غلط کردید. و موعظه حسنه، موعظه حسنه این توحید است. پس اولین دعوتگر، صفت دعوتگر همین است که به توحید شروع بکنه، به این قومی که خودش از توحید دور است. بارک الله فیک. کمی طولانی کردم مگر. جزاک الله خیرا. یکی معنای حکمت هم علما بیان میکنه قرآن و سنت است. بله. جزاک الله خیرا، احسن الجزا. تشکر برادر احمد موحد. برادر ما شما مشاهده سوالایی میکنین که سبحان الله. خیر الله جل سوال کردم که بعضی خواب ضرور نیست که راجع به
صحبت کنیم. وقت ما کم است. آقای ابو محمد برادر بزرگوار مهربانی کنید. ابو محمد برادر. شیخ، ما سوال داشتم ولی امشب ناوقت شده. روز چهارشنبه انشاءالله سوال خودم میپرسم. خب اگر ضروری است میتونید شیخ. نه خیر، یکی از شبهات است که اگر تفصیل به تفصیل صحبت شود خوب است. انشالله با طوری که اگر سوال تو مهم باشه با تفصیل صحبت شود بهتر است. بله بله. عمران برادر شما اگر چیزی گفتنی دارین؟ استاد دیگه خلاص شد، واقعا سوال نکرده. اگر دلت یخ نشده دلت یخ کمیجه. نه استاد، برادرها مسیج میکردن به خاطر از او در موبایل از خود اساس با سوال. الله عزوجل از تمام شما راضی باشه. واقعا ما جای تاسف است که بعضی دوستا سبحان الله ما را غلط فکر میکنن و امی از طرف بزرگانشان غلط فهمانده شده. این مهم است که باید هر مسلمان وظیفه شخصی خود داره، باید دنبال اعمال خود بگرده. در قبر نه احمد به دردت میخوره و نه محمد و نه مسلم و نه فلان. هر کس گریبان عمل خودش است. بنا به خاطر از اینکه دوستای محترم خودتان حق را دنبال بکنید، دنبال حق بگردین. هیچ دنبال مصلحت پسندی و ماچم که مصلحت پسندی سو دنبال از فلان عالم این رقم است، فلان عالم این رقم است، فلان این رقم است، دنبال از اینا نگردین که هلاک میشین. برادران محترم، هر جای که حق است، اگر حق در ما هست بگیرید، اگر نیست رها بکنید. یکی چلند یاد گفتن و یکی برنامه تکفیری و برنامه خوارج و زیبنده نیست. این زیبنده نیست. واقعا من بعضی پروگرام ها را بعضی دوستا فرستادن، من دیدم یعنی بسیار حرفای رکیکی در مقابل برادرای موحد گفته شده و اینا سبحان الله. حتی تو این ذکر کردن که از یهود و نصارا اینا بدتر هستن و او بزرگایشان قرار ششتا و به مو شکل یعنی ویدیوها هست. یعنی ما بسیار ویدیوها داریم از اینا که یعنی بسیار حرفای رکیکی زدن، حتی از یهود و نصارا بدتر هستن. حتی بعضیا ذکر کردن علما گفتن که اینا کافر هستن. فکر بکنن. یعنی این بسیار خطرناک است و بسیار ویدیوها موجود است، همه چیز موجود است. حتی بعضیا به نام الخوارج کلاب النار، اینا سگای جهنمی هستند. سبحان الله. الله عزوجل هدایتشان بکنه. به هر صورت ما همه چیز را به الله عزوجل واگذار میکنیم. دیگه تشکری میکنیم شیخ ابو محمد المدنی وقت خود را برای ما امشب وقف کردین. البته به خاطر رضای الله سبحانه و تعالی بوده. از علمتان برادران موحد استفاده کردن. الله سبحانه و تعالی توفیق عمل نصیب بکنه. دیگر اگر چیزی گفتنی شیخ اگر در آخر داریم مهربانی، در غیر از اون ان شاء الله ما لایف را میبندیم. در یک دقیقه شیخ عزیز گفتنی هستم که البته من تشکر میگم به شما و سپاسگزاری میکنم و به همه برادران موحدین و خواهران موحدی که اینجا حضور کردند و البته این لطف شما است و ما همه شما رو به خاطر الله سبحانه و تعالی دوست می‌داریم و احترام میکنیم و الحمدلله که ما و شما رو در زیر کلمه توحید جمع کرده و ما و شما رو با هم دوست کرده و برادرانی هستند که اینجا در خدمت هستند. به همه شما هم تشکر گزاری میکنیم و جزاکم الله خیر الجزاء. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا و ایاکم شیخ الکریم. سید فاضل الحق مظلومیار برادر بزرگوار، دیشب راجع به مرجئه سوال شد و شیخ ماشاءالله راجع به جواب دادن. اگر در لایف دیروزی اگر مراجعه دوستا بکنن ان شاء الله در اوجا میتونن که سوالات راجع به مرجئه کرده بودن در اوجا دریافت بکنن ان شاء الله. در اوجا صحبت شده. یک برادر ما نو آمدن به نام سید رانمو وسی است. رحمانوف. بله برادر محترم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام خدا برکت. من گفتم امام علی رحمانوف اینجا آمد. مهربانی. بخشید استاد عزیز. بفرمایید. مهربانی صحبت کنید شما. خیلی دوستان دارم. الله شما را دوست داشته باشد. آمین آمین. از بس که دیر شد سوال ما نمیتونم و میخواستم استاد عزیز از شما یک چک کنم که امشب همی استاد ابو محمد مدنی یک قرآن قرائت میکرده نور علی نور میشید انشاءالله. این خواهش دیگه شما شده بود از استاد.
ما هم دلم بود همین خواهش امروز کنم باید سوره خواه او را بگذاریم با خودشان. آقا برادران عزیز، برادران عزیز، یک سخن دیگه گفتنی بدم. بله بله، مهربانی میشنم. بخشش به خاطر علوم ما گوش کردیم. بسیار ایجاد برادران مسلمانی که در اروپا هستند برای گوشت حلال بسیار تنقیسی میکشند. در اروپا هست شناسایی که گوشت حلال خودشان ذبح میکنن. گوشت گاو هم است، گوشت مرغ هم است، گوشت گوسفند هم است. مقصد اگر که چکنن جمع شوند، این انسان هایی که از دیگر دولت به دیگر دولت گوشت میبرند برای مسلمان را، مقصد بسیارتر، مقصد یک گاوی پره اگر گیرن یا که 3-4 گوسفند گیرن، یک جای گرفته برنشان هم راه ده میتین شو. انشالله. من گفتم در این باره برای دوستا چندین بار من ذکر کردم، در هر کشور، در جرمنی، در آلمان، در هلند، فرانسه، هر جای الحمدلله کشتارگاه وجود داره. برادرای موحدین دکان دارن، این قصاب خانه دارن و میرن از اونجا مالا رو میذبح میکنن. الحمدلله وجود دارن. برادرها تلاش کنن. اما مثلا از خود ما، مثلا در شهری که من زندگی میکنم تقریبا 100 کیلومتر از من دور است. من مجبور هستم 100 کیلومتر با ماشین برم و 100 کیلومتر برگردم. مثلا فرق نمیکند من 500 کیلومتر میرم یا 600 کیلومتر. غذای حلال پیدا کردن این برای ما و شما فرض است. این خیلی مهم است، نه که الله نخواسته که غذای حرام را نوش جان بکنیم. جزاک الله خیرا. خب شیخ ابو محمد المدنی دیگه امشب بالای شما دیگه تیرباران است دیگه. شما بله استاد ما را پیام کنید. شما را پیام. سوره رحمان را خواهش کردم. من فکر میکردم که شیخ ابو عمر حفظه الله تلاوت میکردن، یک کمی ما هر شب دم میگرفتیم. خیر والله اعلم. امشب دم بگیره شما تلاوت بکنید شیخ. امشب اگر شما دم بگیرید من خیر بجای شما من تلاوت میکنم ان شاء الله. فرق نمیکنه. بارک الله فیک. ما هم تلاوت کنم میتونم اگه میخوای باز ان شاء الله. مهربانی کنید. تمام این خیلی باشد تلاوت میکنیم الان سوره رحمان رو ان شاء الله. مهربانی. تو راست که کل ما تلاوت میکنیم، بگذارین کمی شیخ. سوره رحمان. خیلی کمی من فکر میکنم تو آخرش نه کمی کمی بسیار کم، فقط یک بله 4-5 دقیقه باشه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله. جزاك الله خیرا احسن الجزاء. ماشاءالله ماشاءالله، چه یک بسیار پرسوز و بسیار مقبول و بسیار زیبا قرائت کردیم که قلبای ما را شاد کردین. الله سبحانه و تعالی از شما راضی باشد. الله عزوجل توفیق عمل نصیب بکنه. خب ابو طالب برادر، همی شما خیلی سوره فتح دوستا چیز کردن، ام آیه آخریش که هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. از همینجا شروع بکنید، ایره شما قرائت بکنید. خیلی درسته استاد، یک دقیقه صبر کن. صدا دارین؟ صدا هست بله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يوجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. جزاک الله خیرا احسن الجزاء. ماشاءالله، الله شما را حفظ کند. ابو محمد برادر، شما هم تلاوت میکنین؟ شیخ میدونی ما مریض هستم. خب صحیح. خواهیم شب براتون همین سوره صف را، واقعا همین سوره صف را اگر به خاطر برادرای موحدین قرائت کنیم که یک ذره دلشان، اگر سوره صف که من روی اسکرین بیارم، این اینجاست انشالله. خب حالا فکر کنم درست شد، نه یک ذره. خب در روی اسکرین چرا نمیاد امرا؟ انشالله تو تلاوت کن، ما قرآن شریف پیش خود داریم انشالله. خب بله، پیش ما قرآن شریف هست انشالله. جالب اینجاست که چرا یه پایین نمیاد بسار. خب خیر، با خاطر دوستا گفتم اگر بهتر میشد. سوره صف را دوستا باز بکنین، سوره الصف. جزء 28 قرآن است، سوره الصف. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. جزاكم الله خیرا، احسن جزا. الله عزوجل از همه شما راضی باشد. برادران بزرگوار طایق وقت با ما بودین. الله سبحانه و تعالی شما را اجر دارین نصیب بگرداند و الله سبحانه و تعالی حق را به حقدار بسپارد. دعای ما هست
و قلوبهای ما را با نور ایمان منور بگرداند. برادران محترم، قبول کنید در روز قیامت، در حشرگاه، در اون جایی که سبحان الله هیچ چیز به درد کسی نمیخورد، نه پدری، نه مادری، نه اولاد، نه برادر، نه شاه، نه گدا، نه و امثال، هیچ کس که به درد کسی نمیخورد اصلا، نه قدرتی، نه جا، نه مکان، نه منصب، نه پول، نه دارایی، هیچ چیز به درد کسی نمیخورد. در اون وقت فقط همه نفسی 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 گفته فرار میکنن. برادران موحدین، چی خوب باشد که ما اعمال نیکی داشته باشیم در حضور الله سبحانه و تعالی، سرشار، سربلند، شرفیاب شیم. بگه صدا بکنن، صدا بیایه که ابو محمد المدنی، ابو محمد، ابو طلحه، ابو عمر، آصف نظری، صدیق هاشمی، بگه که ابو عمر کاپیتان زاده، بگه که برادر ابو معاذ، صدا بکنه که عمران نورستانی، سبحان الله، صدا بکنه که ای برادران تاجیک، ای برادران افغان، ای برادران فلان فلان فلان، ای برادر محمد یاسین، ای فلان جمشید، ای فلان فلان احمد موحد، ای فلان فلان دهقانیار دوست چوپان برادر توحید علی توحیدی، یعنی صدا بکنه که سبحان الله شما مسیرتان به طرف جنت چقدر خوش خواهد بودیم. الله اکبر. اموت برادروار، شانه به شانه، قدم به قدم، اموت خوشحال، بسیار کتاب علیین در دست من شما باشه، به طرف جنت حرکت بکنیم. امیدوار اسم الله سبحانه و تعالی در اونجا همچنین مجالسی می داشته باشیم، در اونجا سبحان الله یکدیگر خود را زیارت میکنیم، میریم به دیدار یکدیگر خود را دعوت میکنیم. حتی در احادیث میآید سبحان الله هر بنده ای که هر احتیاجی که داشته باشه برآورده میشه. حتی خانمی که میخواد که حامله میشه، به زودترین فرصت برش طفل به دستش داده میشه. یکی میگه که من چیز کار کشاورزی، برش کشاورزی دهقانی برش آماده میشه. که میگه که من تجارت هم هر آرزویی که من شما داشته باشیم در روز قیامت پورا میشه. در وقت الحمدلله خانه های دیگر میریم، سیر میکنیم، در جنت میریم، سبحان الله در هر جای گشت و گذار میکنیم، مجالس علمی می داشته باشیم. چه خوش باشه الحمدلله، چه خوش باشه. برادران سربکف، اونهایی که جانهای شیرین خود را از دست دادن، دوستای ما، برادران موحد ما، الله عزوجل جنت ها را برایشان نصیب بکنن. هزارها جوانان ما زیر خاک شدن، هزارها جوانان ما سبحان الله به خاطر حفظ جان ما، به خاطر حفظ اولاد ما، به خاطر حفظ دیار ما، جانای شیرین عزیز خود را از دست دادن. سبحان الله انتظارگاه ما هستن که ای برادران، شما در این دنیا بودید که از خون ما دفاع میکردید، شما در این دنیا بودید که از تک خون ما، از ناموس ما شما دفاع میکردید. سبحان الله ما شما را سیما فی وجوههم، سبحان الله از وجوهشان، از سیمایشان نمایان میشه در روزه. ان شاء الله اونها ما را در آغوش خود خواهند گرفتن. برادران محترم، به هر صورت الله سبحانه و تعالی ایمان کامل برای ما نصیب بکنه و ما را جمله همون اشخاصی نصیب بکنه که سبحان الله یک برادر را دیدم با کفش کهنه، کفشی که زیرش بریده شده، الله اکبر، نشان میداد که در کوها، در جاها، در صحراها سبحان الله به خاطر اعلای کلمت الله سبحان الله نبرد میکردن. و امروز کسایی که دنبال اونها حرف میزنن، خوارج مینامن، اونها را تکفیری مینامن، سبحان الله از بهتان شما اونها بری هستن. ان شاء الله در روز قیامت اونها سرفراز و سرشار در حضور الله سبحانه و تعالی شرفیاب میشن باذن الله و از یخنی تو میگیره، ان شاء الله از یخنی تو میگیره باذن الله سبحانه و تعالی و از تو تک تک سوال میکنه، از تو تک تک سوال میکنه که خانم که گذاشتم زیر سکنجه یوغی کفار و استکبار قرار داشتن و تو اونها به نام چوچه خوارج خطاب میکردی، چوچه تکفیری خطاب میکردی، بدرت میگفتی، امروز حقم را از تو میگیرم. الله اکبر و کبیره. ایوازی که در حقش دعا بکنید که یا الله خواهران ما، برادران ما که امروز در هوای سردی، در سلولهای زندان، در زیر چادرها قرار دارن که باران زده و در چادرهاشان باران داخل شده، طفلایشان سبحان الله. دیروز فیلمی را دیدیم در فلسطین، سبحان الله در خود سوریه خواهرایی بودن که داخل خیمه آب رفته بود، بسیار جگرخون شدم. قبول کنید که من در آینه خود را نگاه کردم، ای ابو عمر صلاح الدین قواره تو به مسلمان میماند؟ آیا تو ادعا میکنی که تو مسلمان هستی؟ تو واقعا من خودم رنج میبردم، خودم را خودم میخوردم، رویایم را پرت میکردم، یا رب تو مرا ببخش در حق
این خواهران درق برادران هیچ کاری کرده ما نترسیم. عافیه صدیقی خواهر ما که سالیان سال در سالن‌های زندان قرار دارند، سبحان الله کسی از اونها نمیپرسد. سبحان الله. الله عزوجل همه ما شما را در روز قیامت سربلند و سرفراز بگردانه و ما را از دعایتان فراموش نکنین. برادران محترم، در زندگیتان دعای ما این است که همیشه سربلند، سرفراز، شاداب، کامیاب، خرم و همیشه روسرخ باشین برادران و خواهران محترمه. بر صورت همه شما را به الله منان می سپارم. الله سبحانه و تعالی برای همه ما شما توفیق عمل نصیب بکند. آقای شیخ مدنی اگر چیزی گفتنی دارین، ابو طلحه و ابو محمد برادر مهربانی. جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيك، اللهم يشمر اسمك. اللهم امين. خب برادران محترم، خیلی من لایف میبندم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک وصلى الله تعالى على خيره وخلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.